درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه آوای بوف. فایل 1. avayaboof.com. ترجمه این کتاب را به برادرم حمید که برگردانی دقیق از هاری هالر است و اکنون می‌داند که به جای ستیز با زندگی باید با آن از در آشتی درآمد تقدیم می‌کنم. پیشگفتار. گرگ بیابان نیز چون دیگر اسرار هسه اتوبیوگرافی خود نویسنده است. جزء توصیف هایی که از هاری هالر شده است، از مبتلا بودنش به نقرس و عینکی که به چشم دارد تا عادت او به مطالعه و نظریات سیاسی او از زندگی شخصی هسه مایه گرفته است. در سال 1924 پس از بازگشت هسه از تبعید داوطلبانه خیش به سوئیس، از آنجا که محیط و اجتماعی که به آن بازگشته بود برایش کاملا بیگانه می نمود، نام وحشی بیابانها را برای خود انتخاب کرد و در 1926 اشعاری که وصف حال خودش بود زیر عنوان خاطرات منظوم گرگ بیابان منتشر نمود. با انتخاب اصطلاح گرگ بیابان کوشش هسه بر این بود که وضعیت خاص خیش را تشریح نماید. وضعیت آدمی که احساس می‌کرد از دنیا و مردم عادی خیش بریده و چون گرگی در میان بره‌های اجتماع بورژوازی رها شده است و شکی نیست که حضور این گرگ تهدیدی برای ایدئال‌ها، عقاید و شیوه‌های زندگی اجتماعی آن عصر بود. گرگ بیابان پدیده عادی عصر ماست. تراژدی مردم خردمندی است که دچار نومیدی می‌شوند. هاری هالر خردمند 48 ساله که زندگی را فقط به این خاطر تحمل می‌کند که به عیش خودکشی در سال روز 50 سالگی خیش نائل شود، نمونه افراطی از این آدم‌های زمانه است. ولی او نیز بر سر همان دوراهی قرار گرفته که خیلی ها دچار آن هستند. برای آنهایی که از این تردیدهای شکنجه‌بار اصلا خبر ندارند، گرگ بیابان چیزی غیر قابل فهم است و چون بسیاری از خوانندگان این اثر چیزی به جز مدح و ستایش لذات جسمانی در آن نمی‌یابند، از جمله مجله تایمز در مارس 1947 انتقادی ناآگاهانه از این اثر نمود و آن را چیزی تنفرآور و کهنه و بیمارگونه توصیف کرد. هسه در بسیاری از نامه‌هایش و در نوشته‌ای کوتاه که برای چاپ 1941 این نوبل نوشت، از اینکه این کتاب بیش از سایر آثارش تولید سوء تفاهم نموده است اظهار تأسف نمود. ولی به هر حال زبان گرگ بیابان زبان بسیاری از خردمندان قرن 20 اروپا است. خطابی است به آدم‌های دیوانه‌ای که خود را فدا کرده‌اند، به آنهایی که آموخته‌اند هرج و مرج درون خیش را تأیید کنند، آنهایی که آموخته‌اند به زندگی با دید فناناپذیران بنگرند، بدون آنکه درباره ارزش این ایدئال پرسشی مطرح نمایند. از نظر هسه انسان در دوزخی میان دنیا و ایدئالی والاتر سرگردان است. از هر دو سهمی دارد اما در هیچ یک موطنی ندارد. راه حل این سرگردانی برای افرادی چون هاری هالر که قادر به تفوق یافتن کامل به این دنیا نیستند یک چیز است و آن خوشخلق بودن و روحیه طنز داشتن است.
زندگی کردن در دنیایی که انگار دنیایی نیست، توجه داشتن به قانون و در عین حال بی‌اعتنا بودن به آن، دارایی و تملک داشتن و در عین حال اندیشیدن که تملکی در بین نیست، پرهیز کردن و پنداشتن که پرهیزی وجود ندارد، همه خواسته های متداول و فرموله شده عقل و درایت عالی دنیای خاکی است که فقط در قالب طنز جامعه تحقق می پوشد و بس. گرگ بیابان با آن که بازگو کننده بیماری آشنا و معمول زمانه و سند قرن و عصر ماست، اما آموزشی برای صبر و بردباری و تحمل مصائب است. فرق نمی کند این یادداشت‌ها چقدر کم یا زیاد از زندگی واقعی در خیش پنهان داشته باشند. در هر صورت سعی دارند خود بیماری را در هیئت واقعی خود جلوه‌گر سازند. در ظاهر قصدشان مسافرتی است به درون جهنم، مسافرتی که گاه هولناک است، گاه رشادت آمیز، مسافرتی از میان بلوا و آشوب به دنیایی که آدمهایش در تاریکی ساکنند، مسافرتی که هدفش رفتن از این سر به آن سر دوزخ است، سفری که به جنگ با آشوب برمیخیزد و شکنجه را تا آخرین نفس تحمل می کند. هاری هالر مرد آگاهی است که بر نفس خیش معرفت یافته و تمامی افتضاحاتی که در زیر بارشان مصیبت می کشد در همین اشراف به وضع خیش نهفته است. می داند که موجود فلک زده است که در فریبندگی های پرزرق و برق تمدن و شهرهای پرجمعیت چون مگسی در تار عنکبوت اسیر شده است و به چشم خیش می بیند که چگونه سرنوشت درباره‌اش تصمیم می گیرد. با این وجود مایوس نمی شود و در عین حال که در تنگنا افتاده است می خواهد از لحظات استفاده کند. مطمئن بودم که اگر کسی فقط و فقط با لحظات حال زندگی کند و با علاقمندی کامل به هر گلی که در سر راهش است نگاه کند و هر درخششی را که بر روی هر لحظه می‌گذرد گرامی دارد، آن وقت است که زندگی در برابرش خلع سلاح شود. هاری هالر از زندگی عذاب می‌کشد و جهان خاکی برای او برزخی است که او را در بوته آزمایش گذاشته و گاه گاه چنان مایوس و سرخورده می شود که از خودکشی و تیغ صورت تراشی صحبت به میان می آورد. ولی هرگز دچار یأس و ناامیدی نمی شود و به صورتی خودش را با اوضاع تطبیق می دهد. در 50 سالگی تمرین رقص می کند و با آنکه خود در موسیقی استاد است و از موزیک جاز تا حد تنفر بیزار، ولی به صورتی ولو به ظاهر آن را تحمل می کند، زیرا به قول خودش زندگی جز مصالحه چیز دیگری نیست. توصیف او از ناکامی و عدم توفیق خیش در زندگی خانوادگیش توصیفی است از زندگی ملالتبار و پریشان بسیاری ازدواج‌های نافرجام که دست خیانت تقدس خانوادگی را به پوچی و ابتذال می‌کشاند. علی‌رغم همه کمبودهای زندگی، اعتماد و اطمینان من به او تا آخرین روزی که کمر به مخالفت با من بست و بدون کوچکترین اطلاعی به چنگ بیماری روحی و جسمی رهایم کرد از دست نرفته بود و حالا که واپس می نگرم می بینم که عشق و اطمینان من نسبت به وی به خصوص در مقابل خیانت او که زخمی این چنین کاری و ماندگار بر من وارد آورد واقعاً عمیق بوده است. و این نیز دستاورد این دنیای بی‌بندوباری است که دچار ادبار شده و ارزش‌های معنوی و آنچه که فرهنگ و روح و روان و زیبایی و تقدس نام دارد در آن مرده است و تنها معدود افراد احمقی چون گرگ بیابان آنها را حقیقی و زنده می‌پندارند. قاسم کبیری. یادآوری نویسنده: نوشته شاعرانه می تواند به صور مختلف خوب یا بد فهمیده شود.
در بسیاری موارد نویسنده آنچنان اختیاری برای تصمیم گیری در این مورد که خواننده کجای مطلب را نمی‌فهمد و یا سوء تفاهم از کجا شروع می‌شود ندارد. بسیاری از نویسندگان دریافتند که کار نویسنده برای بعضی از خوانندگان به مراتب روشن‌تر است تا برای خود نویسنده. از طرفی بدفهمیدن هم تحت شرایطی ممکن است مفید باشد. با این وجود آنچه که من دریافتم این است که گرگ بیابان از تمام آثار دیگرم بیشتر، مکررتر و شدیدتر باعث سوء تفاهم شده است. حقیقت این است که اکثر مواقع همین خوانندگان علاقمند و تصدیقگر، نه آنهایی که کتاب را رد کرده اند، بودند که بازتاب‌های عجیب و غریب نشان دادند. شاید هم دلیل این سوء تفاهم تا حدی، البته فقط تا حدی، به این خاطر بوده است که این کتاب که در سن 50 سالگی نوشته شده و مطالب آن در مقابله با مشکلات این سن و سال است، اغلب به دست خوانندگان جوان افتاده است. اما در میان خوانندگان همسن سال خیش نیز به کرات به افرادی برخورده‌ام که با وجودی که تحت تأثیر کتاب قرار گرفتند ولی با کمال تعجب فقط نیمی از آنچه را که من در نظر داشته‌ام فهمیده‌اند. خیال می‌کنم این دسته از خوانندگان خودشان را گرگ بیابان دیده‌اند. خود را در وجود او شناسایی کرده‌اند. غم و غصه‌های او را داشته‌اند و خوابهایی چون خوابهای گرگ بیابان دیده‌اند. اما این حقیقت را نادیده گرفتند که این کتاب علاوه بر صحبت از هاری هالر و مشکلات او از امور دیگر نیز سخن به میان آورده و دنیای دیگری را که والاتر و فناناپذیرتر از دنیای گرگ بیابان است نادیده نگرفته است. آنها نمی‌دانند که رساله گرگ بیابان و تمام نکاتی که در این کتاب در مورد مسائل روح، هنر و فناناپذیران آمده است، به یاری اعتقادات مثبت، جدی، فوق انسانی و بیگانه با زمان به مخالفت با دنیای زجرآلود گرگ بیابان برمیخیزند. بدون شک این کتاب بیانگر مصائب و نیازهاست، ولی با این وجود داستان انسانی سرخورده و مایوس نیست، بلکه حکایت انسانی مؤمن است. البته نه من میتوانم و نه قصد دارم که به خوانندگانم در مورد فهمیدن این داستان طریقی را پیشنهاد کنم. خدا کند هر کس در آن چیزی پیدا کند که تاری از تارهای وجودش را بلرزاند و برایش از جهتی مفید فایده قرار گیرد. اما چه خوب بود که بسیاری از آنان با خواندن آن می‌فهمیدند که داستان گرگ بیابان تصویرگر یک بیماری و یک بحران است، اما داستانی که به مرگ و نابودی منتهی گردد نیست. به عکس داستانی است که به شفا و علاج می انجامد. هرمان هسه 1961. مقدمه. این کتاب شامل یادداشت‌های مردی است که به ما از آدمی به نام گرگ بیابان، یعنی همان اصطلاحی که اغلب خودش به کار میبرد، رسیده است. در اینکه آیا این نوشته احتیاجی به اظهار نظر به صورت مقدمه دارد یا خیر، جای گفتگو است. من به هر حال خیال می کنم که احتیاج باشد چند ورقی به اوراق گرگ بیابان اضافه نموده و سعی نمایم خاطراتی را که از او دارم به روی کاغذ بیاورم. البته آنچه که من راجع به او می دانم کم و جمع است. راستش را بخواهید من در مورد اصل و نسب و زندگی گذشته او به هیچ وجه چیزی نمی دانم. با این وجود اثری که شخصیت او در من باقی گذاشته، علی‌رغم همه اینها اثری ژرف و رقت‌انگیز می باشد. چند سال قبل گرگ بیابان که آن موقع به سن 50 نزدیک می شد به سراغ عمه‌ام آمد و در مورد یک اتاق با اثاثه پرسجو کرد. اتاق زیر شیروانی و اتاق خواب بغلیش را پسندید و 1-2 روز بعد با 2 چمدان و 1 جعبه بزرگ کتاب آمد
و 9 یا 10 ماه پیش ما ماند. او تنها و خیلی آرام زندگی میکرد و اگر به خاطر همجواری اتاقهای خوابمان نبود که فرصت ملاقات گاه را در راهرو و روی پله ها نصیبمان میکرد، واقعا ما با هم ناآشنا باقی میماندیم. آخر او زیاد اهل معاشرت نبود. راستش اصلا معاشرتی نبود. او در واقع آنطور که خودش برای خود اسم گذاشته بود، یک گرگ حقیقی بیابانها بود. یک موجود عجیب، وحشی، خجالتی، خیلی خجالتی از دنیای دیگری سوای دنیای ما بود. و اینکه به خاطر خلق و خوی خود و سرنوشتی که داشت این تنهایی چقدر زندگیش را به بازی گرفته و تا چه حدود هوشیارانه آن را به عنوان تقدیر پذیرا شده بود، چیزی بود که من راستش وقتی به آن پی بردم که یادداشت‌های بر جای مانده‌اش را خواندم. معاذا پیش از آن از صحبت‌ها و برخوردهای گاهگاهمان کم کم با او آشنا شدم و دریافتم که تصویری که او در یادداشت‌هایش از خود رقم زده با تصویری که آشنایی ناقص شخص او به من داده بود در اصل با هم مطابقت داشتند. اتفاقاً همان لحظه‌ای که برای اولین بار گرگ بیابان وارد خانه ما گردید و مستأجر عمه من شد، من آنجا بودم. سر ظهر آمد. سفره هنوز جمع نشده بود و من نیم ساعت دیگر برای رفتن به اداره وقت داشتم. هرگز آن اثرات عجیب و غریب و مغایر همدیگر را که در اولین برخورد در من گذاشت فراموش نمی کنم. به محض آنکه زنگ در را به صدا درآورد، از در شیشه‌دار داخل شد و عمه‌ام در پناه روشنایی کمرنگ راهرو از او پرسید که چه می‌خواهد. اما گرگ بیابان اول از همه پیش از آن که جوابی بدهد یا خودش را معرفی کند، سر از ته تراشیده اش را بالا کرد و با حالتی عصبی اطراف را بو کشید. لبخند زنان گفت: وای چه بوی خوبی می آید. و عمه‌ام خندید. من به خود این طریق معرفی که او از خودش کرد مضحک یافتم و زیاد اثر خوش در من ننمود. او گفت: در هر صورت من برای خانه‌ای که شما می خواهید اجاره دهید آمده ام. من تا آن لحظه که هر 3 نفر به طرف طبقه بالا راه نیفتاده بودیم به او دقیق نگاه نکرده بودم. اگرچه آدم چندان تنومندی نبود ولی حرکاتش شبیه اینجور آدم ها بود. یک پالتو زمستانی راحت و مطابق مد بر تن داشت و اگرچه کمی با بی‌دقتی ولی شیک لباس پوشیده و تمیز اصلاح کرده بود. تک و توک موهای سفید در بین موهای بسیار کوتاه سرش به چشم می‌خورد. طوری حرکت می‌کرد که اول من اصلاً خوشم نیامد. یک نوع خستگی و بی‌تصمیمی در حرکاتش بود که نه با نیمرخ هوشمندانه و نافذ او و نه با لحن کلامش جور در می‌آمد. بعداً دریافتم که وضع مزاجیش تعریفی ندارد و همان قدم زدن مختصر خسته‌اش کرد. با لبخندی خاص که در آن موقع باز هم برای من ناخوشایند آمد، پله‌ها، دیوارها، پنجره‌ها و اشکاف‌های بلند و کهنه روی راه پله را مورد بررسی کامل قرار داد. همه اینها انگار او را خوشنود کرده و ضمناً باعث سرگرمیش شده بود. روی هم رفته آدم را به این خیال وامی داشت که او از دنیای بیگانه و یا احتمالاً از قاره‌ای دیگر آمده بود. تمام این چیزها برایش فریبنده و تا حدی هم عجیب و غریب می آمد. نمی توان انکار کرد که آدمی مؤدب و مهربان بود. فلفور بدون اینکه به شرایط اجاره یا مسئله صبحانه و یا چیزهایی از این قبیل اعتراضی داشته باشد قبول کرد. ولی با این وجود در تمامی حرکات و سکنات این مرد یک نوع بیگانگی یا آنطور که به نظر من آمد یک حالت ناخوشایند و خصومتبار دیده می شد.
او اتاقک زیر شیروانی و اتاق خواب را پسندید و به همه شرایطی که در مورد وسیله گرم کردن، آب، خدمات و مقررات خانه به او گفتند با دقت و مهربانی گوش داد. با همه موافقت و فوری پیشنهاد نمود که قدری پیش کرایه بپردازد. با این وجود گویی سرش توی این عالم نبود. کاری که میکرد به نظرش مضحک میآمد و آن را جدی نگرفته بود. از آنجا که در اصل سرش به امور دیگر گرم بود، این کار اجاره کردن یک اتاق و آلمانی صحبت کردن با مردم برایش تجربه عجیب و غریب و تازه مینمود. تصور من از او کم و بیش چنین چیزی بود و اگر به خاطر چند نمونه کارهای کوچک او نبود که در فکر من تجدید نظر و اصلاح به عمل آورد، تأثیر او در من به هیچ وجه تأثیری نیکو نبود. بیش از هر چیز از چهره او علی رغم قرابتی که داشت خوشم آمد. چهره‌ای بود اصیل، شاید غمزده ولی هوشیار، متفکر، متشخص و عجیب هوشمند. و بعد چیزی که مرا با او آشتی داد رفتار مؤدبانه و مهربانانه اش بود که اگرچه به نظر برایش تا اندازه‌ای دردناک می آمد، ولی نه تنها تکلفی در آن دیده نمی شد، بلکه نوعی گیرندگی خاص و چیزی شبیه استغاثه در آن بود. بعدها من برای آن تعبیری یافتم، اما آن تعبیر هم فوری مرا به جانبداری از او واداشت. قبل از آن که بازرسی اتاقها و ترتیب دادن امور به انجام برسد، وقت نهار من به پایان رسیده و مجبور بودم به سر کار برگردم. خداحافظی کردم و او را به عمم واگذار نمودم. شب که به خانه آمدم، عمه گفت که اتاقها را اجاره کرده و تا 1-2 روز دیگر اسباب کشی می کند. تنها درخواستی که کرده بود این بود که ورودش را به پلیس اطلاع ندهند، زیرا با ضعف مزاجی که دارد انجام این گونه تشریفات و سرپا ایستادن در اتاقهای انتظار ادارات چیزهایی است که از حدود تحمل او خارج است. خیلی خوب یادم هست که این مسئله چقدر مرا متعجب کرد و چطور به عمه در مورد تسلیم شدن به این شرایط هشدار دادم. این ترس از پلیس به نظرم خیلی خوب به آن حرکات مرموز و بیگانه مرد می آمد و شستم خبردار شد که باید آدم مظنونی باشد. به عمه حالی کردم که به خاطر یک آدم کاملا غریبه به هیچ وجه خودش را درگیر کاری شکدار یا به هر صورت وضعی غیرعادی نکند، زیرا امکان آن که آخر و عاقبتی ناخوش به بار آورد وجود دارد. اما بعد معلوم شد که عمه قبلا درخواستش را قبول کرده و در حقیقت گذاشته است که این مرد غریبه او را به کلی جادو نموده و اسیر نماید، زیرا او هرگز نمیتوانست مستاجری بیاورد که با او روابطی انسانی، دوستانه و یا عمه‌بار و بهتر بگویم روابطی مادرانه نداشته باشد. و بسیاری هم از این ضعف او سوء استفاده کرده بودند. هفته‌های اول اوضاع بدین منوال گذشت. من از این مستاجر جدید خیلی ایرادها داشتم که هر بار عمه با دلسوزی جانب او را می گرفت. از آنجا که من از مسئله صرف نظر کردن از اطلاع به پلیس راضی نبودم، لااقل می خواستم بدانم عمه‌ام در مورد او چه چیزهایی فهمیده است، از چه خانواده‌ای است و چه تصمیماتی دارد. و البته با وجودی که پس از رفتن من به سر کار او فقط مدتی کوتاه در خانه مانده بود، عمه یک چیزهایی از او دستگیرش شده بود. مثلا به عمه گفته بود که چند ماهی در شهر ما خواهد ماند که از کتابخانه استفاده کند و از عتیقه های آن دیدن نماید. بگذارید این را هم بگویم که عمه از اینکه اتاق را برای مدتی اینچنین کوتاه اجاره داده بود راضی به نظر نمی رسید. ولی مستاجر علی‌رغم روش تقریباً عجیب معرفی خود پاک و پاکیزه از عمه دل ربوده بود. خلاصه اتاقها به اجاره رفتن و تا من اعتراض کنم کار از کار گذشته بود. پرسیدم
اصلا چرا او پرسید که اینجا بوی خوبی می آید؟ عمه با درونبینی خاص خیش جواب داد من خیلی خوب می دانم اینجا بوی پاکیزگی و نظم و ترتیب، بوی راحتی و احترام می آید. این بود که او خوشش آمد. چنین می نماید که او این روزها از چنین نظم و ترتیبی به دور مانده و دلش هوای آن را کرده است. به خود گفتم بله همینطور است، اما بلند گفتم پس اگر به زندگی منظم و آبرومند عادت ندارد آن وقت تکلیف چیست؟ اگر عادت زشت داشته باشد و همه جا را به کثافت بکشاند یا اینکه شبها مست به خانه بیاید آن وقت چه خواهی گفت؟ عمه گفت تا ببینیم و خندید و من همانجا موضوع را درز گرفتم. حاصل کلام ثابت شد که هراس من بی احساس بوده و مستاجر جدید بگذاریم که راستش خیلی منظم و معقول زندگی نمی کرد ولی نه باعث تشویش و نه ناراحتی ما بود. معهازا من و عمم به خاطر او خیلی به خود دردسر دادیم و باید اقرار کنم که حتی اکنون نیز پس از مدتها او را از یاد نبرده ایم. اغلب شبها خوابش را می‌بینم و وجود محض این چنین آدمی به همان اندازه‌ای که من به او علاقه‌مند شده‌ام اثری کاملا پریشانگر و آرامش زدا در من بر جای گذاشته است. 2 روز دیگر باربری چمدان‌های این غریبه را که اسمش هاری هالر بود آورد. چمدان چرمی بسیار قشنگی بود که در من اثر خوبی گذاشت و یک چمدان بزرگ که نشان میداد از مسافرت‌های دور و دراز آمده است. لااقل پر بود از برچسب هتل‌ها و آژانس‌های مسافرتی کشورهای مختلف و بعضی کشورهای ماورای بخار. بعد سر و کله خودش پیدا شد و از همان موقع من یواش یواش با این مرد عجیب آشنا شدم. خود من که از ابتدا کاری که سبب ترغیب این آشنایی شود نکردم و با اینکه از همان لحظه دیدار به او علاقه‌مند شده بودم، معهازا در خلال 2-3 هفته اول قدمی برای مقابله یا صحبت با او بر نداشتم. از طرف دیگر باید اقرار کنم که راستش از همان ابتدا کمی هم مراقب او بودم و گاهی هم که او بیرون بود حس کنجکاوی مرا به اتاقش میکشاند تا قدری به تفتیش آن بپردازم. قبلا تا حدودی هیئت ظاهری گرگ بیابان را توضیح دادم. از همان نگاه اول دریافتم که آدمی است مهم، غیر عادی و عجیب با استعداد. صورتی هوشمندانه داشت و نمایش فوق‌العاده لطیف و زنده ترکیب صورتش نمایانگر روحی بی حد حساس و حساسیتی عجیب لطیف بود. وقتی کسی با او صحبت می کرد بگذاریم که اغلب چنین موردی پیش نمی آمد. او تکلف را کنار می گذاشت و راجع به چیزهای خصوصی و شخصی حرف می زد که زایده دنیای بیگانه خودش بود. آن وقت شخصی چون من به فوریت فریفته او می شد. او از آدمهای دیگر بیشتر تفکر کرده بود و در مسائل عقلانی یک نوع واقع بینی همراه با متانت و یک نوع اطمینان خاص به فکر و دانش داشت. آنچنان اطمینانی که مردان واقعاً خردمند دارند، خردمندانی که هدفشان خدمت است، آنهایی که هیچ وقت آرزوی درخشیدن ندارند، آنهایی که دیگران را با سخن تحقیر نمی کنند و یا آنهایی که همیشه خود را محق نمی دانند. یک نمونه از این را که مربوط به آخرین روزهای اقامتش در اینجا بود به یاد دارم. اگر بتوان یک نگاه گذرا را که او به من انداخت به عنوان مثالی از آنچه که در دل دارم شاهد بیاورم، و این خاطر مربوط به وقتی است که یکی از تاریخدانان، فیلسوفان و منتقدین نامور، مردی که در تمام اروپا شهرت داشت، خبر داده بود که در تالار اجتماعات مدرسه سخنرانی خواهد کرد
من توفیق یافته بودم که گرگ بیابان را به حضور در این جلسه تشویق نمایم. گو این که اول خودش هم مختصر علاقه به این کار نشان داده بود. با هم رفتیم و پهلوی یکدیگر در سالن نشستیم. وقتی سخنران روی سکو قرار گرفت و خطابه را آغاز نمود، بسیاری از شنوندگان که انتظار پیامبری را داشتند از دیدن ظاهر تقریباً جلف و حالت فیس و افاده استاد دلزده شدند و وقتی استاد با مقدمه چینی و تملق گویی از حضور مدعوین به صورت اجتماعی آنچنان عظیم سپاسگزاری نمود، گرگ بیابان نگاهی سریع به من کرد، نگاهی که انتقادی دو جانبه داشت، انتقاد از گوینده و انتقاد از خود گفتار. این نگاهی فراموش نشدنی و مخوف بود که کتاب‌ها سخن داشت. این نگاهی که استهزایی لطیف و در هم کوبنده داشت فقط به خاطر تنفیذ از سخنران یا در هم کوبیدن این مرد نامور به کار گرفته نشده بود. این کمترین کار این نگاه بود. این نگاه پیش از آن که طعنه‌آمیز باشد غم‌انگیز بود. باور کنید سراپا غرق در غم بود. حکایت از یأسی خاموش می نمود. یأسی که تا حدودی زاییده محکومیت بود و تا اندازه‌ای نیز بستگی به طرز فکری داشت که به آن خو گرفته بود. این نگاه یأس‌آمیز گرگ بیابان نه تنها نقاب از چهره سخنران پرفیس و افاده به کنار زد و با ریشخند موضوع سخنرانی و رفتار متوقعانه حضار و تا حدودی هم عنوان پرکر و فر موضوع مورد بحث را تقطیع نمود، بلکه در تمام عصر ما و فعالیت بیش از حد و اندازه‌اش و در همه کشش‌ها و کوشش‌ها و اباطیل آن و تمامی این نمایش ظاهری خردمندی سطحی و خودخواه نفوذ کرد. و ای افسوس که این نگاه نفوذی عمیق‌تر از این داشت. در قعر کاستی‌ها، نواقص و ناامیدی‌های عصر ما و خردمندی‌ها و همین فرهنگ کذایی‌مان نیز نفوذ نمود و درست از قلب تمامی انسانیت سر درآورد و در فقط یک لحظه از نومیدی یک متفکری که از تمام ارزش‌ها و معناهای زندگی بشری با خبر بود، سرگذشتی شیرین نقل نمود. این نگاه می گفت ببین ما چه بوزینه هایی هستیم. آدمیزاد یعنی این. و یک مرتبه تمامی آوازه ها، تمامی فضایل روح، تمام پیشرفت های به سوی مراتب عالیه، بزرگی و شکیبایی از وجود آدمی زائل شد و به صورت نوعی لودگی و دلقک بازی درآمد. برخلاف قصد و هدف حقیقی خود با این حرفها که زدم، آنچه را که از این آقای هالر فهمیده بودم برایتان بازگو نمودم. در حالی که هدف اصلیم این بود که در ضمن آن که در مورد جریان آشنایی تدریجی با او برایتان صحبت می کنم، از تصویر این مرد نیز کم کم پرده برگیرم. و حالا که تا اینجا پیش رفتم دیگر مجبور نیستم درباره بیگانگی معما مانند هالر حرف بزنم و یا به تفصیل بگویم که چطور من به مرور با حدس و گمان به علل و معنای این بیگانگی، این تنهایی هراسناک خارق العاده پی بردم. اینطوری بهتر است، برای اینکه میخواهم تا جایی که امکان دارد واقع‌گرا باشم و پای شخصیت خود را به میان نکشانم. نمیخواهم اعترافات خود را بنویسم، داستان بگویم یا مقاله‌ای درباره روانشناسی به تحریر درآورم، بلکه میخواهم صرفاً به عنوان یک شاهد عینی چیزی به تصویر این فرد عجیب که این جزوه گرگ بیابان را بر جای نهاده اضافه نمایم. در همان اولین برخوردی که پس از وارد شدنش به خانه عمه داشتم،
از همان وقتی که گردنش را چون پرنده‌ای دراز کرد و از بوی خانه تعریف و تمجید نمود، حالت قرابت او ناگهان مرا به تعجب واداشت و اولین بازتاب طبیعی من تنفر بود. گمان بردم که همینطور هم عمه‌ام که به عکس من آدمی باهوش است گمانی خیلی شبیه به این مرد برد. گمان بردم که این مرد دردی دارد. از یک جهتی روح او و یا طبیعت و سیرت ذاتیش درد می کشد و من که از نظر غریزه از آدمهای سالم به حساب می آمدم از او مشمئز شدم. با گذشت زمان این اشمئزاز از جایش را به نوعی غمخواری داد که ناشی از دلسوزی بود. دلسوزی برای آدمی که آنچنان طولانی و عمیق زجر کشیده بود. آدمی که تنهایی و مرگ درونیش را من خود شاهد بودم و به مرور زمان بیشتر و بیشتر به این نکته هم پی بردم که این غمزدگی از هیچ گونه نقص ذاتی ناشی نمی شد، بلکه علتش وفور استعدادها و قدرتهایی بود که با هم مطابقت نداشتند. می دیدم که حاضر نابغه زجر کشیدن است و اینکه او به همان تعبیر که در بسیاری از گفته‌های نیچه هست و با نبوغ غریبی که داشت در درون خیش استعدادی نامحدود و هراس انگیز برای پذیرش درد آفریده بود. ضمناً دریافتم که منشأ این بدبینی از خوار شمردن دنیا نیست، بلکه از خوار شمردن خیشتن است. برای اینکه هر چقدر هم که او احتمالاً دستگاه‌ها و اشخاص را با حرف میکوبید، خودش نیز مصون نمی‌ماند. همیشه خودش اولین و مقدمترین فردی بود که هدف تیر انتقاد زهرآلود واقع میشد. همیشه خودش اولین و مقدمترین فردی بود که مورد تنفر و انزجار قرار می گرفت. در اینجا به ناچار باید پای اظهار نظر روانشناسی را به میان بکشم. اگرچه من از زندگی گرگ بیابان خیلی کم می دانم، با این وجود دلایل بسیاری می دارم که خیال می کنم او به وسیله پدر و مادر و معلمینی فداکار اما خیلی سختگیر و پارسا بزرگ شده که اساس تعلیمات آنان در همکوبیدن اراده و سنگ بنای تعلیم و تربیت از آن ساختن بوده است. به علت سرسختی، غرور و دلاوری بیش از حد او، کوشش‌های آنها برای در هم کوبیدن شخصیت و خرد کردن اراده او قرین توفیق نبوده است و آنها نیز پس از این شکست تخم تنفر از خیشتن را در وجودش کاشتند و خود او به خاطر معصومیت و نجابتش در تمام عمر همه دار و ندار خیالات واهی خود و تمامی افکارش را بر علیه خود شورانده بود و اجازه داده بود که تمامی انتقادات نیشدار و همه خشم و نفرتی را که در دل داشت بر سر خیش خالی نماید. و با وجود همه اینها او یک عیسوی حقیقی و یک شهید واقعی راه عقیده بود و اما در مورد دیگران و دنیای دوروبرش با تلاش و جدی قهرمانانه می‌کوشید و از عشق ورزی و عدالت و کمک فروگذار نمی‌کرد. زیرا عشق به هم نوع آنچنان در وجودش ریشه کرده بود که نفرت از خیشتن و بدین گونه با توجه به اینکه نفرت از خیشتن هم در اصل چیزی جز همان عشق به خیشتن نیست، تمام زندگیش سرمشقی بود از آنکه عشق به هم نوع بدون عشق به خیشتن امکان ندارد و حاصل کار نیز پروبال بخشیدن به همان تنهایی و نومیدی بیرحم بود. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه آوای بوف. ادامه مطلب.
در هر حال اکنون وقت آن رسیده است که افکار خیش را کناری بگذارم و به حقایق بپردازم. آنچه که اول درباره روش زندگی هالر فهمیدم قدری از راه جاسوسی های خودم بود و قدری هم از اظهارات عمم. خیلی زود برایم روشن شد که روزهایش را با خیالات خیش و کتابهایش می‌گذراند و به دنبال هیچ شغل و حرفه سودمندی نیست. تا دیر وقت می‌خوابید تا نزدیکی های ظهر. وقتی که بیدار می‌شد اکثراً با همان لباس خواب از اتاق خوابش یک راست به اتاق نشیمن می‌رفت. اتاق نشیمن اتاقی بود بزرگ و راحت با 2 پنجره و بعد از چند روز شکل و شمایلش به کلی تغییر کرد و دیگر شباهتی به آن وقت که در دست مستاجرین دیگر بود نداشت. هرچه که زمان پیش می‌رفت پر و پرتر می‌شد. روی دیوارها عکس و نقاشی آویزان کرد و گاهی هم تصاویر بریده شده مجلات که به کرات تعویض می شدند. همینطور هم دورنمایی از جنوب. عکس‌هایی از یک بخش روستانشین آلمان که ظاهراً زادگاه هالر بود و لابلای آنها تعدادی نقاشی‌های آبرنگ با رنگ‌های براق و روشن که بعدها فهمیدیم خودش نقاشی کرده بود. همچنین عکس‌هایی از زن یا دختری جوان. مدتی طولانی تصویری از بودا کارسیام روی دیوار آویزان بود که بعداً نقاشی شب اثر میکلانج جایش را گرفت و بعد هم پورتری از مهاتما گاندی. قفسه کتاب‌هایش پر از کتاب بود و جاهای دیگر هم مثل روی میز، گنجه، کاناپه، روی صندلی، کف اتاق پر بود از کتاب‌هایی که داخل آنها یادداشت‌هایی گذاشته بود که مرتب عوض و بدل می‌شدند. کتاب‌ها مرتب اضافه می‌شدند زیرا علاوه بر آن که بغل از کتابخانه می‌آورد، بسته هم به وسیله پست می‌رسید. ساکن خانه به احتمال قوی شخص دانشمندی بود. بوی دود سیگار که تمام زوایای اتاق را پر کرده بود و ته سیگار و خاکستر که همه جا پخش و پلا بود احتمالاً بر این ادعا گواهی میداد. ناگفته نماند که بسیاری از کتابها از نوع کتابهای تحقیقی نبودند. اکثراً آثار شعرای ملیت‌ها و دوره‌های مختلف بودند. مدتی هم هر 6 جلد کتاب مسافرت صوفی از ممل تا ساکسون، کار نیمه دوم قرن 18 روی کاناپه، همان جایی که او تمام روز وقتش را می‌گذراند، افتاده بود. دوره کامل آثار گوته و ژان پاول نیز حکایت از آن داشت که زیاد مورد استفاده قرار گرفته بود. همچنین نووالیس، لسینگ، یاکوبی، لیشتنبرگ هم این چنین وضعی داشتند. از لابلای اوراق کتاب‌های داستایوفسکی نیز یادداشت‌های مدادی بیرون زده بود. روی میز بزرگ بین کتاب‌ها و کاغذها اغلب یک گلدان گل قرار داشت. همچنین یک جعبه کارهای نقاشی که معمولاً غرق در گرد و خاک بود و در میان گله خاکستر سیگار و بطری‌های شراب‌های گوناگون افتاده بودند. یک بطری با جلد حصیری که معمولاً شراب قرمز ایتالیایی در آن بود و از دکه‌ای که از آن حول و حوش تهیه می‌کرد و همچنین یک بطری بورگونی یا مالاگا و یک شیشه کوتاه و قطور براندی گیلاس که من خود شاهد بودم که در زمانی بسیار کوتاه تقریباً ته کشید. بعد هم در زاویه‌ای از اتاق غیبش زد تا برود و بدون آنکه محتوای آن دیگر کاهشی یابد گرد و خاک تناول نماید. سعی ندارم جاسوسی‌های مداوم خود را موجه جلوه دهم و رک و برملا می‌گویم که تمام نشانه‌های این زندگی غرق در غربت هوشمندانه ولی در عین حال کاملا شلخته و بی‌نظم ابتدا در من نوعی
اکراه و عدم اطمینان به وجود آورد. من نه تنها از طبقه متوسط جامعه هستم که زندگی منظمی دارم و به کار و نظم و ترتیب علاقه‌مند، بلکه آدمی هستم پرهیزکار. اهل دود هم نیستم و این بطری‌های مشروب در اتاق هالر بیش از بی‌نظمی‌های هنرمندانه دیگرش مرا ناخشنود کرد. او در مورد خورد و خوراک یومیه‌اش هم همانقدر بی‌نظم و انضباط بود که درباره ساعات خواب و کارش. بعضی روزها حتی از خانه بیرون نمی‌رفت و هیچ چیز به جز قهوه صبحانه‌اش نمی‌خورد. گاهی وقتها عمه در خانه او چیزی که دلالت بر ناهار خوردن او بنماید پیدا نمی‌کرد مگر یک پوست موز، و بعضی روزها هم غذایش را در رستوران می‌خورد. بعضی وقتها در بهترین و لوکس‌ترین رستوران‌ها و گاهی هم در یک میخانه محقر دورافتاده. انگار زیاد سالم نبود. علاوه بر لنگیدن پا که اغلب از پله بالا رفتن را برای او خستگی آور می‌کرد، به گمانم ناراحتی‌های دیگر هم راحتش نمی‌گذاشتند. یک بار به من گفت که سالهای سال است از سوء هاضمه و خواب راحت نکردن رنج میبرد. پیش خود گفتم که این همش تقصیر مشروب خوری است و وقتی بعدها در پاتوق‌هایی که داشت با او بیشتر معاشر شدم، با چشمهای خود دیدم که چطور مشروب میخورد. بگذاریم که نه من و نه هیچ کس دیگر هیچگاه او را واقعاً مست ندیدیم. هرگز اولین برخوردمان را فراموش نمی کنم. ما آن موقع همدیگر را به عنوان دو مستاجری که اتاقهایشان در جوار هم هستند می شناختیم. بعد یک روز عصر از سر کار به خانه آمدم و با تعجب دیدم که هالر روی تخت پاگرد طبقه اول و دوم نشسته. نوک پله نشسته بود و کنار کشید تا من رد شوم. از او حالش را پرسیدم و هالر خواهش کرد تا او را به طبقه بالا برسانم. به من نگاه کرد. در چهرهش خواندم که او را از یک حالت جذبه بیدار کرده بودم. آرام آرام همان لبخند غم‌انگیز کذایی که اغلب مرا لبریز از دلسوزی می کرد بر لبانش نقش بست. بعد از من دعوت کرد که کنارش بنشینم. از او تشکر کردم، ولی گفتم که عادت ندارم پشت در خانه دیگران روی پله بنشینم. باز هم خندید و گفت آه بله، حق با شماست، اما یک لحظه بمان تا برایت علت واقعی این که چرا مجبور شدم کمی اینجا بنشینم بگویم. همینطور که صحبت می کرد به طرف طبقه اول ساختمان که زنی بیوه در آن زندگی می کرد اشاره نمود. در آن فضای کوچک با کفپوش پارکت بین پله‌ها، پنجره و در ورودی شیشه‌دار، یک اشکاف چوب ماهون با تعدادی ظروف مفرقی و قدیمی وجود داشت. در جلوی اشکاف روی زمین دو درخت بود، یک گل آزالیا و یک نهال کاج مطبق که در گلدان‌های بزرگ روی پایه‌های کوتاه قرار گرفته بودند. خیلی زیبا بودند و همانطور که خوشبختانه بارها دیده بودم همیشه آنها را پاک و پاکیزه نگه می داشتند. هالر اینطور ادامه داد: به این دهلیز کوچک نگاه کن، به این درخت کاج و عطر جالبش. خیلی وقتها من نمیتوانم بدون مکسی کوتاه از اینجا بگذرم. همینطور هم از خانه عمه تو. آنجا یک نوع بوی حیرت آور نظم و پاکیزگی بی اندازه حکومت می کند. ولی چرا این دهلیز کوچک با درخت کوچکش اینقدر از تمیزی برق می زند؟ اینقدر گردگیری شده و سابیده و پرداخت شده است. راستی چرا این چنین حسابی تمیز است؟ آنقدر تمیز که واقعاً می درخشد. من هر وقت که از اینجا میگذرم باید یک نفس عمیق بکشم. ببینم تو هم این بو را استشمام میکنی؟ همین عطری را که از بوی کفشور و رایحه تربانتین و چوب ماهون و برگ‌های شسته و تمیز گلها برمیخیزد. همین رایحه نظافت بورژوازی،
رایحه پاکی و بی‌آلایشی و حس وظیفه شناسی و سرسپردگی که در همین امور جزئی به چشم می‌خورد. نمی‌دانم چه کسی اینجا زندگی می‌کند، اما پشت این در بایستی بهشتی از نظافت و پاکیزگی طبقه متوسط، از روش‌های منظم و از خودگذشتگی اضطراب آلودی نسبت به تکالیف و عادات کوچک زندگی وجود داشته باشد. وقتی من در جواب او هیچ چیز نگفتم، ادامه داد: خواهش میکنم یک لحظه فکر نکنید که من دارم مسخره بازی در میآورم. نه قربان، من اگر سرم برود به زندگی بورژوازی نمیخندم. این درست است که خود من در دنیای دیگری سیر میکنم و شاید نتوانم حتی یک روز زندگی در خانه ای را که درخت کاج مطبق در آن است تحمل نمایم. و بگذاریم که من گرگ بیابانی ژنده هستم، ولی به هر حال فرزند مادری هستم و این مادر هم همسر یک مرد از طبقه بورژوا بود و گل می‌پروراند و مرتب بود و مراقب بود که به خانه و کاشانه‌اش برسد و تا حد توانایی آن را پاک و پاکیزه و منظم نگاه دارد. و تمام اینها را این عطر تربانتین و درخت کاج به خاطر من می آورد و من گاه گاه اینجا می نشینم و به این باغ کوچک و خاموش، این باغ نظم و ترتیب چشم می دوزم و از این که باز همچنین چیزهایی وجود دارد غرق در شادی می شدم. می خواست برخیزد، اما برایش مشکل بود و وقتی که خواستم کمی کمکش کنم دستم را رد نکرد. ساکت بودم، اما همانطور که عمه‌ام قبل از من تسلیم او شده بود، من هم تسلیم شدم. تسلیم به نوعی افسون که این مرد گاه گاه از خود نشان میداد. یواش یواش با هم از پله ها بالا رفتیم و رسیدیم به در اتاقش. همانطور که کلید به دستش بود، دوباره با حالتی صمیمی به چشمهای من نگاه کرد و گفت: از سر کار برمیگردی؟ آخر من از این چیزها زیاد سر در نمی آورم. من تا حدی تمایل به کناره‌گیری از امور دارم. میدانید من در حاشیه کارها هستم، ولی به اعتقاد من شما هم علاقمند به کتاب و اینطور چیزها هستید. یک روز عمه‌تان به من میگفتند که دبیرستان را تمام کرده اید و در یونانی دانشجویی ممتاز بوده اید. همین امروز در نووالیس به عبارتی برخوردم. اجازه می دهید آن را به شما نشان دهم؟ می دانم که خیلی خوشحالتان می کند. مرا به اتاق خودش برد. اتاقی که بوی تند توتون می داد و از یکی از بسته های کتابی بیرون کشید و ورق زد و دنبال عبارتی گشت. او گفت: این هم عالی است، بسیار عالی، به آن گوش کن. انسان باید از رنج کشیدن به خویش ببالد. همه رنج ها یادآور مرتبت بالای ماست. عالی است. 80 سال پیش از نیچه، اما منظورم این جمله نبود. یک لحظه صبر کن. این بسیاری از مردم تا نتوانند شنا کنند شنا نمی کنند. راستی این نشانه هوش و ظریف طبعی نیست؟ خب این که معلوم است که شنا نمی کنند. آنها برای زندگی روی زمین خشک آفریده شده‌اند، نه برای آب. همچنین این حکم طبیعت نیست که مردم فکر کنند، زیرا آنها برای زندگی آفریده شده‌اند، نه برای تفکر. بله، و هر کس که فکر کند، یا مهمتر از آن، هر کس که تفکر را پیشه خود نماید، کارش به جاهای باریک می کشد و آن وقت با این کار زمین خشک را با آب مبادله کرده و روزی هم در آن غرق خواهد شد. حالا او مرا تحت تأثیر قرار داده بود و من هم علاقمند شده بودم و مدتی کوتاه پیش او ماندم و بعد از آن هم وقتی که همدیگر را روی پله ها یا توی خیابان می دیدیم اغلب با هم صحبت می کردیم. در این چنین موقعیت ها برداشت اول من همیشه این بود که او با طعنه حرف می زند. اما اینطور نبود. او برای من به اندازه احترامش به درخت کاج احترام قائل بود.
او به انزوای خیش، به شنا کردنش در آب و به ریشه کن شدنش آنچنان آگاه و معتقد بود که نظری اجمالی و گاه گاه به این تسلسل منظم روزانه به چیزهای شبیه وقت شناسی من در مورد ساعات کار اداری یا اصطلاحی که از دهان پیش خدمتی یا کمک راننده تراموای خارج می شد خیلی ساده بدون آنکه اصلاً حس تحقیر او را برانگیزد تحت تأثیرش قرار می داد. در ابتدا همه اینها به نظر من مبالغه‌ای خنده آور، رفتاری تصنعی از نجیب زاده‌ای بیار و حساسیتی همراه با هزل و شوخی می آمد. اما به تدریج متوجه این نکته شدم که از بیغوله‌های خالی گرگی تنهایش عملاً و واقعاً دنیای کوچک بورژوازی ما را به عنوان چیزی قوامدار و امن پذیرفته و بی آنکه از دنیای خود به این دنیا راهی داشته باشد آن را به عنوان خانه و کاشانه و محل آرامشی که باید همیشه دور از دسترس و غیر قابل حصول بماند تحسین می کند و به آن عشق می ورزد. هر بار که خدمتکار خانه این زن با ارزش را می دید با احترامی واقعی کلاه از سر بر می داشت و وقتی که عمه مختصر فرصتی به دست می آورد که ضمن صحبت احتمالاً نظرش را به وصل پینه ملافه هایش جلب نماید یا در مورد دکمه کتش که روی کت لغلق می‌خورد و آویزان بود به او تذکر بدهد با حالی که نشان دهنده توجه کامل و اهمیت بود به او گوش می‌کرد. انگار فقط با تلاش و کوشش بی حد و اندازه می‌توانست راهش را به زور از درون شکافی باریک به دنیای کوچک و پر آرامش ما پیدا کند تا ولو برای 1 ساعت هم شده آرامشی یابد. در همان اولین گفتگویی که در مورد درخت کاج با من داشت خودش را گرگ بیابان خواند و همین نیز خود باعث بیزاری و آشفتگی من شد. عجب اصطلاحی! در هر صورت نه تنها به خاطر عادت به گفتن آن تن در دادم بلکه در مدت کوتاهی چنان شد که دیگر به جز این اسم به فکر هیچ اسم دیگری نیفتادم. همین حالا هم هیچ توصیف دیگری جز آن برایش ندارم. گرگ بیابانی که راهش را گم کرده و در درون شهرها و زندگی‌های گروهی سرگردان شده بود. استعاره‌ای شگفت آورتر از این برای تنهایی و مردم گریزی او در رندخویی، بیقراری، احساس غربت و بیوطنیش نمیشد پیدا کرد. یک بار توانستم تمام شب مواظب حرکات او باشم. در یک کنسرت سمفونی بودیم. با کمال تعجب دیدم که پهلوی من نشسته است. او مرا ندید. اول قدری از آهنگ با شکوه و زیبای هندل زدند، اما گرگ بیابان مستغرق در افکار خیش نشست و نه به موزیک گوش کرد نه توجهی به دور و برش داشت. او جدا از دیگران به صورتی بیگانه‌ای چشمهایش را به زیر انداخته بود و در صورتش حالتی بی‌اعتنا ولی پریشان دیده میشد. بعد از هندل نوبت سمفونی کوچکی از فریدمان باخ شد و من با تعجب دیدم که چطور بعد از نواختن چند ردیف لبخند بر لبان بیگانه آمد و خود را تسلیم پنجه‌های موسیقی کرد. سراپا مستغرق در خیش بود و تا حدود 10 دقیقه‌ای آنچنان در رویای شیرین غرق و از خود بیخود شده بود که من بیش از آنچه که به موسیقی توجه کنم به او متوجه شده بودم. وقتی که آن قطعه تمام شد او از خواب پرید و آماده رفتن شد، اما باز هم در جای خود نشست و به آخرین قطعه نیز گوش داد. واریاسون‌های رگر بود، آهنگی که به نظر بسیاری نسبتاً طولانی و خستگی آور بود. گرگ بیابان هم که اول تصمیم داشت به آن گوش کند دوباره از مرحله پرت شد. دستهایش را در جیب کرد و دوباره در افکار خیش فرو رفت. البته نه آنچنان رویایی و خوشحال مثل گذشته، بلکه با حالتی غمگین. بالاخره هم از جا در رفت. دوباره صورتش خالی و کبود شد. درخششی که داشت خاموش شد و قیافه‌ای پیر و بیمار و ناراضی پیدا کرد.
بعد از کنسرت دوباره او را در خیابان دیدم و پشت سرش به راه افتادم. خود را در پالتو پیچیده بود و خوشحال و خسته راهش را به سوی مأوای ما در پیش گرفته بود. اما جلوی یک میخانه کوچک و قدیمی ایستاد و پس از آنکه با بی تصمیمی ساعتش را نگاه کرد داخل شد. من تحت تاثیر یک انگیزه آنی از او پیروی کرده و به دنبالش به راه افتادم. در اتاق پشت بار پشت یک میز نشست. پیش خدمت‌ها و صاحب رستوران با عنوان یک مشتری سرشناس با او سلام و علیک کردند. من هم به او سلام کردم و پهلویش نشستم. 1 ساعت آنجا نشستیم و ضمن آن که من 2 لیوان آب معدنی خوردم، او حساب یک نیم بطری شراب قرمز را رسیده بود و 1 نیمی دیگر هم سفارش داد. من اظهار داشتم که در کنسرت بودم، ولی اون دنبال موضوع را نگرفت. برچسب بطری مرا خواند و از من پرسید شراب میخورم؟ وقتی من پیشنهاد او را رد کردم و گفتم من هرگز لب به مشروب نمیزنم، آن حالت کذایی و درماندگی در صورتش نقش گرفت. او گفت در این مورد حق با شماست. من هم سالها کارم پرهیز بود. روزه هم میگرفتم، اما الان ستاره اقبال من به برج دلب رسیده است و این ستاره بی‌نور و غمناک است. و بعد وقتی که من با خنده و شوخی به کنایه‌ای که به کار برده بود پرداختم و اظهار داشتم که چقدر برای من باور نکردنی است که بدانم او به طالع‌بینی اعتقاد دارد، به فوریت لحن کلام را بسیار مؤدبانه کرد. همان لحنی که اغلب مرا آزار میداد و گفت حق با شماست. بدبختانه من به آن علم هم نمیتوانم اعتقاد داشته باشم. خداحافظی کرد و رفت. وقتی که به خانه آمد دیر وقت شده بود، اما مثل همیشه قدم بر می داشت و مثل همیشه به جای آنکه مستقیم به رخت خواب برود 1 ساعت دیگر هم در اتاق نشیمن بیدار ماند. از آنجا که اتاقهای ما مجاور هم بود صداها خیلی واضح به گوش من می رسید. 1 شب دیگر را هم فراموش نکردم. عمه بیرون رفته بود و من در خانه تنها بودم که زنگ در را زدم. در را باز کردم. زن زیبای بسیار جوانی را در مقابل خود یافتم که به محض آنکه سراغ آقای هالر را گرفت، از روی عکسی که در اتاق هالر دیده بودم او را شناختم. من در خانه او را به زن جوان نشان دادم و رفتم. به زودی صدای آنها را شنیدم که گرم صحبت و خنده و خیلی خوشحال با هم از پله‌ها پایین می رفتند. تعجبم از این بود که این تارک دنیا معشوقه داشت، آن هم چه معشوقه جوان و زیبا و با وقاری، و مجددا تمام حدسیات من درباره او و زندگیش زیر و زبر شد. اما هنوز 1 ساعت نگذشته بود که دوباره تنها برگشت و با حالتی خرد و خسته با آن طرز راه رفتن غم‌انگیزش خود را به بالای پله‌ها کشاند. ساعتهای بی انتها آرام از این طرف به آن طرف اتاق قدم زد، درست شبیه گرگی در قفس. تمام طول شب تقریباً تا سحرگاه چراغ اتاقش روشن بود. از آن وضع من اصلاً چیزی سر در نیاوردم، ولی این را هم می‌خواهم اضافه کنم که 1 بار دیگر هم من او را در مصاحبت این خانم دیدم. در یکی از خیابان‌های شهر بود. آنها بازو در بازوی هم انداخته بودند و هالر خیلی شاد بود و من مات و متعجب شده بودم که چطور این چهره اضطراب زده گاه حالتی اینچنین فریبنده و حتی کودکانه پیدا می‌کند. این حالت نمایانگر تمایلی بود که این خانم و عمه من نسبت به او داشتند. آن روز عصر هم غمگین و زار مثل همیشه برگشت. جلوی در او را دیدم. بطری شراب ایتالیاییش را همانطور که بارها دیده بودم در زیر پالتوش گذاشته بود و در جهنمی که در طبقه بالا داشت نیمی از شب را با آن بیدار نشست. دلم را غصه دار کرد. وه که با چه زندگی پرمخمسه پریشان و بیچاره‌ای سر می کرد. حالا دیگر به اندازه کافی یاوه سرایی کردم. دیگر لازم نیست نشان دهم که زندگی گرگ بیابان به نوعی خودکشی تدریجی شباهت داشت.
اما به هر حال این را قبول نمی کنم که بعد از آنکه همه بدهی هایش را پرداخت و بدون اینکه حتی کلمه خداحافظی کند یا خبری بدهد از شهر رفت و ناپدید شد. شاید خودکشی کرده باشد. به هر حال دیگر از آن پس هیچ خبری از او نشد و هنوز هم که هنوز است چند نامه‌ای که بعد از رفتن او برایش رسیده بود برایش نگه داشته ایم. او جز این جزوه هیچ چیز از خود به جای نگذاشته است. در ضمن چند خطی همزمیمه آن کرده است که مظنونش آن است که هر کاری که احتمالاً بخواهم میتوانم با آن انجام دهم. من این قدرت را نداشتم که آنچه را که طبق نوشته هالر بر سر او آمده است تصدیق نمایم، ولی شکی ندارم که قسمت اعظم آن داستان‌های ساختگی هستند. البته نه به این معنا که از روی عمد و اراده ساختگی باشند. خیر، اینها حوادثی عمیقاً معنوی و زنده هستند که او کوشش کرده است به آنها شکل تجارب ملموس داده و شرح و توضیحشان را بدهد. وقایعی که در داستان‌های ساختگی هالر تا حدود خیالی هستند، از قرار معلوم حاصل روزهای آخر اقامت او در اینجاست و من بدون شک می‌دانم که حتی اینها به پیشامدهای واقعی نیز متکی هستند. آن وقتها میهمان ما واقعاً چه از نظر رفتار و چه از نظر ظاهر خیلی عوض شده بود. زیاد بیرون میرفت. گاهی تمام مدت شب را کتابهایش همانطور دست نخورده باقی مانده بود. آن روزها وقتی که فرصتهای نادری پیش می آمد و من او را می دیدم از حالت سرزندگی و جوانیش یکه می خوردم. گاهی باور کنید او واقعا خوشحال بود. البته معنی این حرف این نیست که به دنبال این حالت تازه و ناهنجار افسردگی به فوریت به سراغش نمی آمد. خیر، گاهی تمام مدت روز را در رخت خواب دراز می کشید و اشتهایی به غذا نداشت. آن وقتا آن خانم جوان یک بار دیگر هم در صحنه حاضر شد و یک دعوای فوق‌العاده شدید، می توانم بگویم حتی وحشیانه، برپا شد که تمام خانه را زیر و زبر کرد و به خاطر همین هالر از عمه‌ام چند روز معذرت خواست. نه، مطمئنم که خودش را نکشته است. هنوز هم زنده است و در یک جایی خرد و خسته از پله‌های خانه‌های غریبه بالا و پایین می رود. در نقطه‌ای به کف پارکت شده و سابیده‌ای به کاج مراقبت شده‌ای خیره می شود. روزها در کتابخانه‌ها و شبها در میخانه‌ها می نشیند یا روی کاناپه‌ای کرایه‌ای دراز می کشد و به دنیایی که در زیر پنجره او قرار دارد و به نجوای زندگی انسان که می داند او جزء آن نیست گوش می کند. ولی او هنوز خود را نکشته است، زیرا درخششی از یک اعتقاد به او می گوید که مقدر آن است که او این رنج هراسناکی را که در دل دارد تا آخرین درد بنوشد و از همین رنج نیز بمیرد. من به کرات یادش می کنم. او زندگی را برای من سبکتر نکرده است. او این استعداد را که توانایی و خوشی را در درون من پرورش دهد نداشت. وای، برعکس. اما من او نیستم. من زندگی خودم را، زندگی بورژوازی و متعصب اما محکم و استوار و پرمسئولیت خودم را دارم و به این ترتیب هم من و هم عمه‌ام می توانیم با آرامش خاطر و با مهربانی و شفقت از او یاد کنیم. البته عمه‌ام بیشتر از من درباره او گفتنی دارد، ولی آنها را در قلب مهربانش پنهان کرده است. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه آوای بوف. ادامه داستان. و اکنون به یادداشت‌های هالر می‌رسیم، یادداشت‌هایی که هم بیمارگونه‌اند و هم زیبا. باید اعتراف کنم که اگر این خیال بافی‌های متفکرانه شانسی به دست من افتاده بودند و یا اگر نویسنده‌شان را نمی‌شناختم، احتمالاً آنها را با خشم و غضب
دور میانداختم. اما به خاطر آشناییم با هالر تا حدی توانستم آنها را بفهمم و حتی تصدیقشان کنم. اگر می دانستم که در آنها هیچ چیز به جز خیال بافی های بیمارگونه یک فرد تنها و منزوی و بیمار وجود ندارد، از درمیان گذاشتن آنها با دیگران به تردید می افتادم. اما من چیزهای دیگری در آنها می بینم. این جزوه برای من سند قرون و اعصار است، زیرا حالا می دانم که بیماری روحی هالر بیماری غریب و غیر معمول یک فرد نیست، بلکه بیماری خود زمان است. بیماری عصبی همان تسلی است که هالر به آن تعلق دارد. انگار که این بیماری نه فقط ضعفاً و نالایقاً را هدف حمله خیش قرار می دهد، بلکه نیرومندترین افراد از نظر روحیه و مستعدترین افراد از نظر استعداد نیز سر سوزنی از آن در امان نیستند. این یادداشت‌ها فرقی نمی کند که چقدر کم یا زیاد از زندگی واقعی در خیش پنهان داشته باشد، در هر صورت سعی دارند خود بیماری را در هیئت واقعی خود جلوه‌گر سازند. آنها در ظاهر قصدشان مسافرتی است به درون جهنم. مسافرتی که گاه هراسناک است، گاه رشادت‌آمیز، مسافرتی از میان بلوا و آشوب به دنیایی که آدمهایش در تاریکی ساکنند. مسافرتی که هدفش رفتن از این سر دوزخ به آن سر آن است. سفری که به جنگ با آشوب برمیخیزد و شکنجه را تا آخرین نفس تحمل می کند. یکی از اظهارات هالر کلید این تعبیر را به من داد. یک بار وقتی با هم در مورد به اصطلاح وحشت‌های قرون وسطی صحبت می کردیم به من گفت این وحشت‌ها اصلا وجود خارجی نداشتند. آدمی هم که متعلق به آن دوره باشد از تمامی شیوه‌های زندگی امروزی ما بیزار خواهد بود و آن را چیزی به مراتب وحشتناکتر از وحشتناک و بربرانه‌تر از خود بربریت خواهد دید. هر عصری، هر فرهنگی، هر رسم و سنتی اختصاصات خاص خود، ضعف خود، قدرت خود، زیبایی خود و زشتی خود را دارد. رنج‌های معینی را به مثابه امور بدیهی قبول می کند و با شرارت‌های خاصی صبورانه شکیبایی به خرج می دهد. فقط زمانی که دو عصر، دو فرهنگ و دو مذهب با هم تلاقی کنند، زندگی بشر به رنج و جهنم واقعی بدل خواهد شد. اگر بنا میشد آدمی از آدمهای عصر کلاسیک مجبور میشد در قرون وسطی زندگی کند، آنچنان با فلاکت خفه میشد که انسان وحشی در میان تمدن امروزی. و حالا اعصار و ادواری وجود دارند که تمامی نسل آدمیزاد در میان دو عصر و دو شیوه زندگی گرفتار می شود. نتیجه این است که این نسل تمام قدرت خود را برای فهم خویشتن از دست خواهد داد و چیزی به نام معیار، امنیت و رضایت وجود نخواهد داشت. به طور طبیعی همه این را با یک شدت احساس نمی کنند. طبیعتی چون نیچه مجبور بود از بیماری‌های زمان ما بیش از یک نسل جلوتر رنج بکشد. آنچه را که او به تنهایی نفهمید و مجبور به تحملش شد، امروزه هزارها نفر تحمل می‌کنند. هنگام خواندن این یادداشت‌ها اغلب مجبور می‌شدم راجع به این مطالب فکر کنم که هالر به آنهایی تعلق دارد که بین دو نسل گیر افتاده‌اند. آنهایی که آن طرف مرز امنیت و رضایت ایستاده‌اند. او به آنهایی تعلق دارد که تقدیرشان این است که با تمام معماهای سرنوشت انسانی که چون عذابهای جهنمی و خصوصی انسان به اعلی درجه شدت رسیده‌اند دست و پنجه نرم کنند. به نظر من مفهوم این یادداشت‌ها در همین زمینه هاست و به خاطر همین هم بود که تصمیم گرفتم آنها را در دسترس عموم قرار دهم. در مورد بقیه نه تاییدشان می کنم و نه محکومشان. بگذارید خوانندگان به حکم وجدان خیش عمل نمایند. یادداشت‌های هالر، فقط برای دیوانگان. آن روز همانطور گذشته بود که روزهای دیگر می گذرند.
بر طبق روش ابتدایی و خسته کننده خود آن را تلف کرده بودم. 1-2 ساعت را با کار کردن گذرانده و صفحات کتاب‌های کهنه را به دقت خوانده بودم. 2 ساعت هم درد کشیده بودم، از همان دردهایی که مبتلا آدم‌های پیر است، و با خوردن گردی خوشحال شده بودم که درد رضایت داده بود از بین برود. در حمام گرم دراز کشیده و گرمای ملایم آن را جذب کرده بودم. 3 بار پست آمده و نامه‌ها و بخشنامه‌هایی را که میلی به دیدارشان نداشتم آورده بود تا بررسی کنم. ورزش نفس کشیدنم را انجام داده بودم، ولی راحت‌تر دیدم که از ورزش اندیشیدن صرف نظر کنم. پیاده روی 1 ساعتم را انجام داده و به طرح‌های زیباترین ابرهای پرمانندی که به صفحه آسمان رقم زده شده بودند نظر دوختم. چقدر لذت بخش بود خواندن کتاب‌های قدیمی و دراز کشیدن در حمام، ولی روی هم رفته خوشی و لذتی در آن وجود نداشت. از همان روزهایی بود که مدت‌های مدید تقدیر نصیبم کرده بود، در حد متوسط مطبوع و روی هم رفته قابل تحمل و بردباری. یکی از آن روزهای ملالتبار مردم ناراضی و میانسال، از آن روزهایی که فاقد درد، دلواپسی، اضطراب و ناامیدی خاص می باشد. روزهایی که با واقع بینی و بدون وحشت آرام در حیرت فرو می روم که آیا وقت آن رسیده است که من هم از آدالبرت استیفتر پیروی کنم و وقت اصلاح حادثه‌ای به وجود آورم یا خیر. هر کس که روزهایی به غیر از این روزها دیده باشد، روزهای خشمگین حملات نقرس یا روزهای همراه با سردرد نکبتبار که پشت مردمک چشمها ریشه میزند و تک تک عصبهای چشم و گوش را با لذتی شیطانی در طلسم عذاب یا مرگ روح گرفتار می آورد. روزهایی که وجود آدم ناامید است و خالی، وقتی که در این دنیای منحرف، دنیایی که انگلهای مادی خون آن را مکیده و خشکش کرده اند، دنیای انسان با آنچه اصطلاحاً به نام تمدن با زرق و برق بیشرمانه و عوام فریبانه و دروغین یک نمایشگاه به ما پوزخند تمسخر میزند و چون داروی تهوع‌آور دست از تعقیبمان بر نمی دارد. و وقتی که همه ناراحتی ها مرکز توجهشان خیشتن آدم است و انسان را تا سرحد نهایی ناشکیبایی و ناصبوری می کشانند، آن وقت هر کس که روزهای متوسط چون امروز داشته باشد، در مقابل آنچه که از آن روزها دیده است ممکن است واقعا راضی باشد. روزهایی که آدم سپاسگزارانه کنار بخاری گرم می نشیند و همانطور که روزنامه صبح را می خواند شکرگویان به خود اطمینان می دهد که روزی دیگر فرا رسیده، بدون آن که در دنیای سیاست یا اقتصاد جنگی در بگیرد، دیکتاتوری جدیدی برپا شود و یا پرده از روی افتضاحی تنفرآور برداشته شود. سپاسگزارانه تارهای چنگ کپک زده خود را با یک آهنگ ملایم زودگذر لذت بخش و ای بسا با یک سرود روحانی شکرگزاری کوک می کند و با آن آهنگ برای نیمه خدای آرام و کرخ و مدهوش شده رضایت خاطر خیش ملال خاطر می آورد و در هوای گرم و گرفته ملالت خوشنود و حالت بیدردی بسیار مطبوع، قیافه این نیمه خدا و سرتکان دادنهای چون آدمک چینیش با قیافه این انسانی که به نیمه راه عمر رسیده و آوازهای روحانی خود را با صدای گرفته می‌خواند کاملاً به هم شباهت پیدا می‌کند. در مورد رضایت خاطر و بیدردی و در مورد این روزهای قابل تحمل و حلیم، روزهایی که در آنها نه صدای درد رساست و نه صدای لذت و همه چیز فقط نوک پا و نجوا کنان از کنار عمر می‌گذرد، خیلی حرفها دارم. اما بدترین آنها این است که همین رضایت خاطر طاقت مرا طاق کرده است. مدتی کوتاه که می‌گذرد مرا از نفرت و دلاشوبی بی اختیار لبریز می‌کند
به ناچار باید فرار کنم و خود را به مسیر لذت جویی برسانم و یا اگر این امکان وجود نداشته باشد به دامن غم پناهنده شوم. وقتی که نه دردی دارم و نه لذتی، قدری از این هوای بیمزه ولرم روزهای به اصطلاح خوب و قابل تحمل استنشاق می کنم، آن وقت روح کودکانه‌ام چنان آزرده می شود که چنگ کپک زده شکرگزاری را به صورت نیمه خدای خفته رضامندی خرد و خمیر می کنم و ترجیح می دهم که همان جهنم کذایی آتش در درونم بیفروزد تا گرمای این اتاق گرم و راحت. اشتیاقی وحشیانه برای هیجانات و احساسات تند و تیز و خشمی بر علیه این زندگی بی حالت، یک نواخت عادی و بی ثمر، آرام آرام در درونم به جوش می آید. انگیزه‌ای دیوانه‌وار در وجودم رخنه می کند که چیزی را مثل یک فروشگاه یا یک کلیسا و شاید هم خودم را خرد و خاکشیر کنم. تجاوزی بنمایم، کلاهگیس چند بت مورد تکریم را از سرشان بردارم، برای چند بچه مدرسه‌ای آسیب بلیط‌های هامبورگ و آرزوهایش را دارن تهیه کنم، یا یکی دو نفر از نمایندگان این نظام عالم را با کله نگونسار نمایم، زیرا از آنچه که همیشه نفرت و کراهت داشتم و بیش از هر چیز دیگر نفرینش می کردم همین رضایت خاطر بود. این سلامتی و آسایش، این خوشبینی محفوظ مانده، این جوجه های چاق و چله غرق در تنعم طبقات متوسط. پس در چنین حالی بود که این روز قابل تحمل و خیلی عادی را تا وقتی که تاریکی شب فرا رسید به پایان آوردم. طوری آن را تمام نکردم که مطلوب آدم رنجوری است که او را به وسوسه کیسه آب جوشی به رخت خواب می کشاند. ناراضی و متنفر از کاری که کرده بودم یا بدخلقی کفشم را پوشیدم و به خیابانهای تاریک و مه گرفته شهر رفتم تا در آنجا که تابلو کلاهخود پولادین داشت چیزی بنوشم. منظورم همان چیزی است که طبق یک قرار کهن اسمش را یک گیلاس شراب گذاشته‌اند. بنابراین از اتاق زیر شیروانیم بیرون آمدم و از پله ها پایین رفتم. آن پله های دشوار، آن دنیای غریبه، آن پله های کاملا بورژوایی و تمیز جارو شده و پاک و پاکیزه یک خانه 3 آپارتمانه مخصوص خانواده های محترم که پناهگاه من در زیر بام آن بود. راستش نمیدانم چطور می شود که همیشه من گرگ بیابان، من تنها، من متنفر از رسوم و رسم پیش پا افتاده زندگی در خانه های درست شبیه همین خانه لانه می کنم. این یک ضعف قدیمی من می باشد. نه در خانه های کاخمانند زندگی می کنم و نه در خانه های فقرای متواضع، بلکه از روی عمد همین خانه های آبرومند و کسالتبار و پاک و پاکیزه خرد و بورژواها را انتخاب می کنم. همین خانه هایی که بوی تربانتین و صابون می دهند و اگر یک وقتی آدم در را محکم به هم بزند و یا با کفش های کثیف وارد خانه شود بی خودی احساس وحشت می کند. عشق به این محیط بدون شک از روزگار کودکی در من پیدا شده و اشتیاق پنهانی من به چیزی شبیه خانه و کاشانه دائما مرا به همان راه‌های احمقانه کهن می‌کشاند، حتی اگر چندان هم امیدوار کننده نباشد. بعد دوباره به اختلاف نمایانی که وجود تنها، خالی از عشق، آواره و سراپا بی‌نظم من با زندگی فامیلی بورژوازی دارد دلخوش می‌کنم و از اینکه روی پله ها بایستم و عطر سکوت و نظم، عطر پاکیزگی و آبرومندی خانوادگی را استنشاق نمایم لذت میبرم. در این نوع زندگی چیزی وجود دارد که علی‌رغم نفرت من از هرچه که نمایانگر آن است مرا بیشتر تحت تأثیر قرار میدهد. دوست دارم قدم به درون آستانه اتاقم بگذارم، همان جایی که تمامی اینها به یک باره متوقف می شوند.
همان جایی که در عوض خاکستر سیگار و بطری‌های مشروب در میان انبوه کتاب‌ها ریخته و چیزی بجز بی‌نظمی و فراموشی در آن به چشم نمی‌خورد. جایی که همه چیز، کتاب، نوشته، فکر، داغ پریشانی، داغ معضل وجود، داغ اشتیاق به خاطر هدفیابی برای عصری که سرگردان شده است دارد و از آنها آکنده می باشد. و حالا رسیدیم به کاج مطبق. لازم است بگویم که در طبقه اول این خانه پله ها از کنار راهرو کوچکی می‌گذرند که جلوی در ورودی یک آپارتمان قرار گرفته که به اعتقاد من هیچ کدام از راهروهای دیگر اینقدر پاک و پاکیزه تمیز نشده و تزیین نگردیده است. باور کنید که این راهرو کوچک از نوعی کدبانوگری فوق بشری حکایت می‌کند. این زیارتگاهی کوچک از نظم و ترتیب است. در کف پارکت شده، جایی که به نظر من قدم گذاشتن به آنجا بی حرمتی است، دو پایه ظریف روی هر کدامشان یک گلدان بزرگ قرار دارد. در یکی از آنها آزالیا و در دیگری کاج مطبقی با شکوه هرچه تمامتر در حال نمو است. و این کاج مطبق درختی است که خوب رشد می کند و مستقیم بالا می رود و حتی نوک برگ‌های سوزنی انتهایی ترین شاخه های آن از شستشوی دائم با غرور برق می زند. گاه وقتی می بینم کسی مراقبم نیست، این مکان را زیارتگاه خود می کنم. کف پله‌ای بالای کاج می نشینم، دستهایم را به سینه می زنم و قدری استراحت می کنم. به فکر این باغ کوچک نظم و ترتیب فرو می روم و می گذارم که حالت گیرا و تنهایی آن وجودم را تسخیر کند. خیال می کنم در پشت این دهلیز، در سایه‌ای از تقدس، اگر بشود گفت از تقدس، کاج مطبق خانه‌ای پر از میز و صندلی‌های براق چوب ماهون و زندگی وجود دارد پر از صدای احترام، زود از خواب برخاستن، توجه به وظیفه داشتن، گرد همایی‌های محدود ولی شاد، یک شنبه به کلیسا رفتن و زود خوابیدن. با تظاهر به خوشدلی بر روی پیاده رو نمناک خیابان‌های باریک به راه افتادم. چراغ‌های خیابان‌ها که انگار در حجاب فرو رفته و زاری می‌کردند، از میان هوای گرفته و سرد نور می‌پاشیدند و انعکاس خود را از روی زمین خیس آرام می‌مکیدند. سالهای فراموش شده جوانی به یادم آمد. چقدر غروب‌های تاریک و غم آخرهای پاییز و زمستان را دوست داشتم. آنگاه که خود را در پالتو می پوشاندم و نیمی از شب در میان طوفان و باران، در میان مناظر لخت و عریان زمستان پرسه می زدم. چه مشتاقانه حالات تنهایی و افسردگیشان را در می کشیدم. آن موقع هم به حد کافی تنها بودم، اما لبریز از شوق، لبریز از شعرهایی که لبه تختم در پناه نور شمع می نشستم و می سرودم. همه اینها دیگر گذشته بود. جام تهی شده و هرگز دیگر پر نمی شد. اما این مطلبی بود که باید تأسفش را می خوردم؟ نه، من تأسف گذشته را نمی خوردم. تأسف برای حال بود، برای تمامی ساعات و روزهای بیشماری که با بیخاصیتی از دست می دادم و برایم هیچ چیز به همراه نداشتن. حتی از هیچ غفلتی بیدارم نمی کردن. اما خدا را سپاس می گویم که استثناهایی وجود داشت. گاهی اگرچه به ندرت ساعاتی وجود داشت که هشدارهایی مطبوع به همراه می آورد و دیوارها را خراب می کرد و مرا از سرگردانی هایم به دنیایی که در قلب آن تپش زندگی بود باز می گرداند. با حالتی غمگین ولی عمیقاً برانگیخته مجدانه خود را بران داشتم که آخرین تجارب خود را به یاد بیاورم. بله، یک کنسرت موسیقی زیبای قدیمی بود. پس از 2-3 ساعت مضراب پیانو، ناگهان دری به دنیای دیگری به رویم گشوده شد.
با سرعت به آسمان ها بال گشودم و خدا را سرگرم کار دیدم. رنجی مقدس کشیدم، همه مقاومتم را از دست دادم و دیگر از هیچ چیز و هیچ چیز نترسیدم. همه چیز را پذیرفتم و به همه چیز دل دادم، آن هم در مدتی بسیار کوتاه، شاید 1 ربع ساعت، و تمامی آنچه که گذشته بود شب هنگام به صورت رویایی دوباره به سویم آمد و از آن پس در میان این همه روزهای بی ثمر گاه گاه گوشه چشمی به من نمود. بعضی اوقات به مدت 1-2 دقیقه به وضوح آن را می دیدم که چگونه در سراسر زندگی من راهی زرین و خدایی می کشید. با اینکه تقریبا همیشه در لایه‌ای از غبار پوشیده شده بود، اما یک مرتبه با جرقه های طلایی چنان درخششی پیدا می کرد که انگار دیگر از دست رفتنی نبود، ولی باز هم طولی نمی کشید که به کلی غیبش می زد. یک بار همانطور که هنگام شب دراز کشیده بودم، اتفاقی و ناگهانی شروع به سخن گفتن منظوم کردم. ابیاتی چنان زیبا و عجیب می سرودم که حتی جرأت نوشتن آنها را نداشتم، ولی با دمیدن صبح همه از صفحه خاطرم زدوده شدند. با این وجود به صورتی مخفی در وجود من چون هسته‌ای صفر در میان پوسته‌ای کهنه و شکننده و ترد باقی می ماندند. یک بار دیگر هم در کنار محبوبم نشسته بودم و در اندیشه شعر و شاعری یا افکار دکارت و پاسکال غور می کردم که دوباره آن حاله نور ظاهر شد و از همان راه طلایی خیش به حرکت درآمد و رفت تا به آسمان رسید. آه، که پیدا کردن این راه خدایی در میان این دنیایی که ما داریم، در این عصر بیخبری و ابتذال، عصر کور باطنی، با این معماری ها، کار و کاسبی ها، سیاست ها و انسان هایش چقدر دشوار است. چطور می توانستم وقتی که در هدف های آن شریک نبودم و از لذایذش چیزی نمی فهمیدم، گرگی تنها و گوشه نشینی عجیب و غریب نباشم؟ نمی توانم زیاد در تئاتر یا سینما بمانم. به ندرت می توانم روزنامه یا کتاب تازه‌ای بخوانم. نمی فهمم این چه نوع لذت و خوشی است که مردم را به راه آهن و هتل‌های شلوغ، به کافه‌های پر از جمعیت با آن موسیقی‌های اختناق‌آور و حزن‌انگیزشان، به بارها و واریته‌ها و به نمایشگاه‌های جهانی می‌کشاند. من نه از این خوشی‌هایی که هزارها هزار برای رسیدن به آنها تلاش می‌کنند سر در می‌آورم و نه از آنها، اگرچه دسترسم هستند، سهمی دارم. به عبارت دیگر، آنچه که برای من سعادت است و زندگی و جذبه و جلال، اکثر دنیا در خواب و خیال می جوید و در زندگی واقعی آن را مطرود می داند. در واقع اگر حق با دنیا است، اگر حق با این موزیک کافه‌ای، این لذت جویی دست جمعی و این آدم‌های آمریکایی معاب شده قانع می باشد، پس من در اشتباهم. من احمقم و واقعاً گرگ بیابانی هستم که خود نامگذاری کردم. همان حیوان وحشی سرگردانی که در این دنیایی که برایش عجیب و غیر قابل فهم است، نه لانه‌ای دارد و نه لذتی و نه قوت و غذایی پیدا می کند. با این افکار آشنا از خیابان‌های خیس و از آرامترین و قدیمی‌ترین مناطق مسکونی شهر گذشتم. روبروی من در تاریکی دیوار سنگی کهنی قرار داشت که من همیشه با لذت به آن نگاه می کردم. این دیوار کهنه و ساکت بین کلیسای کوچک و بیمارستانی قدیمی بود و اغلب در ساعات روز من به سطح ناهموار آن چشم می دوختم و دیدگانم را تسکین می بخشیدم. مکان‌های اینچنین خلوت و آرام، آن هم در مرکز شهر، جایی که در هر قدم آن تابلو یک تاجر، یک وکیل دعاوی، یک آدم شارلاتان، یک دکتر، یک سلمانی و یک شکسته بند جلوه می فروشد، خیلی کم است. این بار هم دیوار آرام و ساکت بود، اما تغییری در آن به چشم می خورد. با تعجب دریافتم که یک در کوچک قوسی شکل
در وسط دیوار کار گذاشتند. در این باب تردید داشتم که آیا این در همیشه آنجا بوده و یا همین تازگی آن را ساختند. بدون شک کهنه بود، خیلی کهنه. ظاهراً این در بسته با لنگ درهای سیاهش صدها سال قبل به حیات یک صومعه باز میشد. هنوز هم همینطور. بگذاریم که دیگر در آنجا صومعه‌ای وجود نداشت. شاید من صدها بار آن را دیده و خیلی ساده توجهی به آن ننموده بودم. شاید به تازگی رنگش زده بودند و همین سبب شده بود که نظر مرا جلب کند. مکسی کردم تا از همان جایی که ایستاده بودم قبل از گذشتن از خیابان امتحانش کنم. انتهای خیابان بین من و آن دیوار پر از گل و لای بود. از پیاده رو از همان جا که به تماشا ایستاده بودم نوری ضعیف نظرم را جلب کرد. دور سردر دروازه ای را با تاج گل یا چیز دیگری که رنگی زنده داشت آرایش کرده بودند و چون بیشتر دقت کردم بر بالای در لوحه‌ای دیدم که انگار رویش چیزی نوشته بودند. به چشمایم فشار آوردم و بالاخره با وجود گلولای و باطلاقی که سر راهم بود از آنجا گذشتم. روی در لکه‌ای دیدم که در روی رنگ سبز مایل به خاکستری دیوار نور ضعیفی از آن ساطع بود و روی لکه حروف براق رقص کنان ظاهر شده و بعد از نظر ناپدید می گشتند. مجددا خودنمایی کردند و باز محو شدند. به خود گفتم که اینطور، پس این دیوار قشنگ را هم با این تابلو برقی از ریخت انداختند. در این حیث و بیس به فاصله یک لحظه کلید رمز یکی دو تا از حروف را به محض آنکه این بار ظاهر شدند پیدا کردم. اما خواندن آنها حتی به صورت حدس زدن دشوار می نمود. زیرا وقتی ظاهر می شدن ضمن داشتن فواصل نامساوی کم نور بودند و فوری هم محو می شدند. هر کس که از نمایشی این چنین انتظار داشت نفعی عایدش شود آدم کمهوشی بود. گرگ بیابانی بود، آدم بیچاره‌ای بود. آخر چرا این آدم باید حروفی را روی این دیوار کهنه در تاریک‌ترین محله شهر قدیمی در شبی بارانی، شبی که پرنده‌ای پر نمی‌زد، نمایش دهد؟ و راستی این حروف چرا اینقدر گذرا، نامنظم و اینقدر ناخوانا بودند؟ اما صبر کنید. لااقل موفق شدم که چند کلمه پشت سر هم به ذهن بسپارم. این چند کلمه اینها بودند: تماشاخانه جادو، نه برای ورود عموم. سعی کردم در را باز کنم اما چفت سنگین کهنه تکان نمیخورد. نمایش هم به پایان رسید. با حالتی حزن‌انگیز خود را متقاعد کردم که کاری از من ساخته نیست. چند قدم به عقب برداشتم، بعد جوری در گل و لای فرو رفتم، اما دیگر از حروف خبری نشد. نمایش به پایان رسیده بود. مدتی طولانی در گل و لای به انتظار ایستادم، اما بیفایده. بعد وقتی که ناامید به کوچه برگشتم، چند حرف رنگی اینجا و آنجا ریختند و جلوی من روی آسفالت منعکس گردیدند. آنچه که خواندم این بود: فقط برای دیوانگان. پاهایم خیس بود و تا مغز استخوانم سرما نفوذ کرده بود. با این وجود منتظر ماندم، اما هیچ خبری نشد. همانطور که منتظر بودم و در این فکر که آن حروف چگونه شبحوار و زیبا بر روی دیوار خیس و براق و سیاه آسفالت رقصیده بودند، قسمتی از افکار قبلی در خاطرم زنده شدند. انگار که شباهتی به آن راه زرین خدایی داشت که چون این حروف ناگهان محو می شد و پیدا کردنش ممکن نبود. با اینکه داشتم از سرما یخ می زدم به رفتن ادامه دادم. راه زرین رویاهایم را دنبال کردم. اشتیاقی بی حد برای رسیدن به آن دری داشتم که به تماشاخانه جادو باز می شد. همان تماشاخانه‌ای که فقط برای دیوانگان بود. در این اثنا به محل داد و ستد رسیده بودم، همان جایی که از نظر تفریحات شبانه هیچ وقت چیزی کم نداشت.
در فاصله هر دو قدم یک تابلو، یک پوستر با جاذبه‌های خاص نظرها را جلب می‌کرد. ارکستر زنان، واریته، سینما، رقص، اما هیچ کدام از آنها به درد من نمی‌خورد. آنها برای عموم بودند، برای عموم آدم‌های معمولی که جلوی آن درها ازدحام می‌کردند. با این وجود قدری غمم سبک شد. دنیای دیگری مرا به سوی خود خوانده و چند حرف رنگین و متحرک روحم را نوازش کرده و تارهای پنهانش را به صدا درآورده بود. دوباره برق آن راه زرین قابل رؤیت شده بود. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. میخانه کوچک قدیمی را پیدا کردم. از 25 سال پیش به این طرف، یعنی از اولین دیدار من از این شهر تا کنون تغییری نکرده بود. حتی صاحب میخانه همان زن بود و بسیاری از مشتریانش که آن روزها آنجا می آمدند هنوز هم روی همان صندلی ها نشسته و همان گیلاس ها جلوشان بود. من به آنجا پناه آوردم. حقیقت همین است. آنجا فقط پناهگاهی بود. مأمنی بود شبیه همان جایی که روی پله ها مقابل کاج مطبق داشتم. اینجا هم من نه خانه‌ای داشتم و نه مصاحبی. چیزی که داشتم همین یک گل جا بود که می نشستم و به بازی‌های نقش‌های عجیب و غریب مردم خیره می شدم. همین و همین. با این وجود آرامش این مکان چیزی با ارزش بود. در این محل نه جمعیتی بود و نه موزیکی. فقط چند نفری از مردم آرامش طلب شهر پشت میزهای چوبی لخت، نه مرمری، نه رنگ و روغنی، نه ابریشمی یا برنجی، در حالی که جلو هر کدامشان یک لیوان شراب ناب کهنه قرار گرفته بود، می نشستند و وقت می گذراندند. شاید این عده مشتریان پروپا قرص، این عده‌ای که قیافه های همه آنها برایم آشنا بود، همه از همین آدم‌های کوتاه فکری بودند که در زیر 4 دیواری ساده خیش محراب‌های خانگی برای خود دارند که آن را وقف بت‌های رضایت نفس می‌کنند و شاید هم آدم‌های تنهای به بیراه کشیده و میخارگان اندیشمند و آرام از آرمان تهی شده ای بودند. و ای بسا که گرگ‌های بیار و یاور و آدم‌های فلک زده مثل خود من بودند. این که درد غربت یا ناامیدی، تنوع طلبی یا درد ازدواج و احتیاج به یادآوری حال و هوای روزهای تجرد یا رنج کارمندی و تجدید خاطرات روزهای نوآموزی آنها را به آنجا کشانده بود یا چیز دیگر، من که نفهمیدم. اما همه آنها میخارگان ساکتی بودند که نشستن جلوی نیم بوت شراب آلزاسی را به گوش دادن به ارکستر زنها ترجیح می‌دادند. 1 ساعت، شاید هم 2 ساعت آنجا خوش کردم. با نوشیدن اولین جرعه شراب متوجه شدم که آن روز به جز نان صبحانه دیگر هیچ چیز لب نزده بودم. راستی پرخوری آدم هم مسئله عجیبی است. 10 دقیقه تمام نشستم و روزنامه خواندم و اجازه دادم که روح آدم بی‌مسئولیتی که گفتار دیگران را در دهان خیش می‌جود و زیر و رویشان می‌کنند و مجدداً آنها را بدون اینکه هضمشان کرده باشد بیرون می‌ریزد، از راه چشم در وجودم راه پیدا نماید. 1 ستون تمام از روزنامه را خوب خواندم و بعد یک تکه بزرگ جگر گوساله تکه تکه شده را با حرص و ولع بلعیدم. واقعاً عجیب است. بهتر از همه شراب آلزاسی بود.
من زیاد تمایلی به شراب‌های اصل و گیرنده، شراب‌هایی که نشأه‌ای قوی و مؤثر دارند و طعم به خصوص ندارم. آنچه که بیش از همه دوست دارم همان شراب انگور زلال و شفاف و ملایم روستایی است که اسم خاصی هم ندارد. می توان مقدار زیادی از این شراب را تحمل کرد. مزه آن همان مزه ساده زمین و خاک و آسمان و جنگل است. نیم بطر شراب آلزاسی و یک تکه نان از هر غذایی بهتر است. البته تا آن موقع من تمام سهم جگرم را خورده بودم و نیم بطر دیگر شراب در مقابلم قرار گرفته بود. و این نیز عجیب بود که مردمی شریف و قوی در دره‌ای سرسبز درخت انگور پرورش دهند و شراب بگیرند تا اینجا و آنجا، و هر جا که در دنیا آدم‌های نومید یا شهرنشینان و گرگ‌های بیابانی مأیوس پیدا شوند، بنشینند و آرام جام‌هایشان را بنوشند تا با سر کشیدن آنها دل و جرأتی به دست آورند. البته برای من عجیب بودن یا نبودنش اهمیتی نداشت. به هر صورت کمکی کرد و عالی شد. دل و دماغی یافتم. وقتی که دوباره یاد آن مقاله روزنامه و کلمات در هم و بر همش افتادم، خنده‌ای شادی بخش در درونم به پا خاست و ناگهان ملودی فراموش شده مضراب‌های آن پیانو دوباره در خاطرم زنده شد. مثل یک حباب صابون به بالا صعود کرد و بر قوس و قزح آن تصویر مینیاتور دنیا نقش گرفت و بعد آرام از هم پاشید. اگر آن ملودی مختصر آن موقع در وجود من پنهانی ریشه می‌دوانید و اکنون گلهای آن با زیبایی و لطافت رنگهایشان شکوفان می‌شدند، آیا باز هم سراپا شکست می‌شدم؟ کسی چه می‌داند؟ شاید در رنده‌ای در به در می‌شدم که از اوضاع و احوال حول و حوش خویش چیزی نمی‌فهمد. اما به هر حال آن زندگی احمقانه هم برای خود معنایی می‌داشت. به چیزی در درون من پاسخ می‌گفت و نداهای غیبی عالم بالا را دریافت می‌داشت. در ذهنم هزارها تصویر انباشته شده بود. گروه فرشتگان جیوتو را دیدم در گنبد آبی رنگ کلیسای کوچکی در پادوا و در کنار آنها هملت و اوفلیا تاج گل بر سر و جیانوزی هوانورد را در بالونی آتش گرفته که تا آنجا که نفس داشت در بوقش می‌دمید و آتیلا را که کلاه خود تازه‌اش را به دست گرفته و می‌برد و بوربودور که مجسمه سر به فلک کشیده‌اش را در دل آسمان برافراشته بود. و اگرچه این اشکال در دلهای هزارها نفر دیگر نیز جا داشت، ده‌ها هزار تصویر ناشناخته و آهنگ‌های دیگر بودند که جز در دل من هیچ مسکن و مأوای دیگری نداشتند و به جز چشم و گوش من نه چشمی آنها را می‌دید نه گوشی آنها را می‌شنید. مثلا از دیدن این دیوار قدیمی بیمارستان با آن رنگ سبز مایل به خاکستریش که دائم در معرض باد و باران بود، با آن شکاف‌هایی که داشت و لکه‌هایی که تصویر هزارها نقاشی آبرنگ را در آدم زنده می‌کرد، چه کسی متأثر شده بود؟ چه کسی به ماهیت آن پی برده بود؟ چه کسی آن را دوست داشته بود؟ چه کسی دریافته بود که جذابیت رنگهایش آرام آرام رو به زوال می‌گذاشت؟ کتاب‌های قدیمی راهبان با مینیاتورهایشان آرام نورباران شدند و کتاب‌های شعرای آلمانی 100-200 سال قبل، همانهایی را که هموطنان خودشان فراموش کرده اند، تمامی کتاب‌های جلد شده‌ای که از فرط برق زدن علامت رطوبت شست دست روی آنها مانده بود و کارهای چاپی و خطی آهنگسازان قدیمی، برگه‌های ستبر نوت‌های موسیقی که رو به زردی گذاشته بودند و در تمام مدت خواب زمستانی خود خواب نغمه‌های خیش را می‌دیدند. چه کسی آهنگ‌های با روح سرگردان و مشتاق آنها را که از دیوار قرون و اعصار
قرون و اعصاری که با آنها بیگانه بودند و قلب‌های لبریز از نشاط و نشأه گذشته و به دنیای ما راه یافته بودند شنیده بود. چه کسی هنوز هم آن درخت صنوبر کشیده را بر روی تپه‌ای در گوبیو به یاد می آورد؟ همان درختی را می گویم که اگرچه در اثر ریزش سنگ شکاف برداشته و ترک خورده بود، معهازا قرص و محکم به زندگی چسبیده بود و با آخرین توشه‌ای که ذخیره داشت به چند جوانه جدا از هم در نوک شاخه‌هایشان جان داده بود. چه کسی داد آن کدبانوی سخت کوش طبقه اول و آن درخت کاج تمیزش را خواهد داد؟ چه کسی شب هنگام خط نوشته ابر مانند مه را بر فراز رون می‌خواند؟ این کس گرگ بیابان بود. و چه کسی بر روی خرابه های حیاتش به جستجوی معنا و مفهوم درگذر و لرزان زندگی بود، در حالی که از بی‌معنی بودن نمایان آن رنج می‌برد و زندگیش دیوانگی آشکار بود. و چه کسی در آخرین خم این مسیر پیچ پیچ بلوا و آشوب در خفا به امید رستگاری یا قرب پروردگار نشسته بود. وقتی خانم صاحب میخانه میخواست باز هم گیلاس مرا پر کند، دستم را روی آن نگه داشتم و بلند شدم. دیگر احتیاجی به شراب نداشتم. آن راه زرین نورانی شد و مرا به یاد فناناپذیران، به یاد موتسارت و ستاره ها انداخت. بار دیگر توانستم ساعتی را نفس بکشم، زنده بمانم و با مسئله وجود روی در روی شوم، بدون آنکه دیگر مجبور باشم زجری، ترسی یا شرمندگی را تحمل نمایم. وقتی بیرون رفتم و وارد خیابان شدم، باد سردی در میان باران ریز می‌وزید. قطرات باران تپ تپ کنان به چراغ‌های خیابان می‌کوفت و در زیر روشنایی آنها به صورت جرقه‌های بلورین می‌درخشیدند. خب حالا کجا بروم؟ اگر در این لحظه عصای جادو می داشتم، اتاق کوچک زیبای موسیقی لویی 16 را با افسون حاضر می کردم تا چند نفر موسیقیدان در آنجا قطعاتی چند از هندل و موتسارت بنوازند. چقدر دلم می خواست این کار را می کردم و این موسیقی آرام و اصیل را چون شرابی که خدایان می نوشند سر می کشیدم. آه، چه میشد اگر من در این لحظه دوستی می داشتم، دوستی در اتاق زیر شیروانی که در پناه روشنایی شمع ویولون به دست و حاضر و آماده می نشست و به خیال بافی می گذراند. آن وقت من هم آرام و بی سر و صدا در همان زمانی که با خود خلوت کرده بود از پله های پرپیچ بالا می رفتم و غافلگیرش می کردم. بعد می نشستیم و حرف می زدیم و موسیقی گوش می کردیم و سراسر شب را جشنی بهشتی می گرفتیم. سالهای قبل گاه این خوشبختی به سراغم می آمد، اما این را هم دیگر زمانه از من گرفته بود. بین آن روزهای خوشبختی و حال سالهایی بی روح و مرده قرار داشت. در راه رفتن به خانه وقت گذرانی می کردم. یقه‌ام را به طرف بالا برگرداندم و عصایم را به پیاده رو خیس می زدم. آخر هر چقدر هم بیرون معطل می کردم، باز هم خیلی زود به اتاقم می رسیدم. اتاقی که خانه موقتیم بود. خانه‌ای که نه دوستش داشتم نه بدون آن می توانستم سر کنم. آخر دوره آن روزهایی که من می توانستم یک شب بارانی زمستان را بیرون بگذرانم سر رسیده بود و حالا دعا می کردم که هیچ چیز حالی را که از امروز عصر پیدا کرده بودم خراب نکند. نه باران، نه نقرس و نه درخت کاج. و با آنکه نه خبری از موسیقی مجلسی بود و نه از دوستی تنها با ویولون، باز هم آن ملودی زیبا در ذهنم طنین داشت و من می توانستم آن را از سر تا ته به صورتی برای خود بزنم
و آهنگ آن را در حین نفس کشیدن برای خود زمزمه کنم. همینطور که غرق تفکر بودم به راه خیش می رفتم. بله، حتی بدون موسیقی مجلسی و دوست. چه احمقانه است که آدم بی خود و بی جهت به اشتیاق رسیدن به گرما خودش را خسته و کوفته کند. انزوا همان استقلال است. این آرزوی من بوده است و آن را پس از سالها به دست آورده بودم. چه سرد و بیروح بود. وای، سردتر از این نمی شود. اما در ضمن چه آرامشی داشت. آرامشی حیرت آور و عظیم، مثل آرامش سرد فضایی که ستاره ها در آن در گردشند. وقتی که از کنار سالن رقصی می گذشتم، آهنگ شاد و زنده موسیقی جاز گرم و خام مثل بخاری که از روی گوشت خام برمیخیزد مرا به سوی خیش کشید. یک لحظه متوقف شدم. به همان اندازه که از این موسیقی بدم می آمد برایم گیرا و جذاب بود و با وجودی که از آن متنفر بودم به نظرم 10 مرتبه به این موسیقی های آکادمیک روز سر داشت. شادی خام و وحشیانش به دنیای پست غرایز راه می یافت و حکایت از خواهش نفس بیریا و بیقلقش می کرد. لحظه ای ایستادم و بو کشیدم. این موسیقی خام خونالود و پرفریاد را بوییدم. هوای راهرو را با عصبانیت استشمام نمودم و کمی هم دلم هوایش را کرد. نیمی از این موسیقی بخش ملودیش چون مرهم، چون شکر بود و از احساسات و عواطف سخن می گفت. نیمه دیگر وحشیانه، هیجان انگیز و پرقدرت بود. معهازا این هر دو جزء خیلی ساده با هم جور شده و یک کل تشکیل داده بودند. این موسیقی سقوط بود. به طور حتم در زمان حکومت‌های آخری روم نیز چنین موسیقی‌هایی وجود داشته است. در مقام مقایسه با باخ و موتسارت و موسیقی واقعی این به طبع کاری پیش پا افتاده بود. اما همه فرهنگ‌های متداول و همه هنرهای ما نیز در مقایسه با فرهنگ واقعی همینطور است. لااقل در این موسیقی صداقتی عظیم بود و حالتی دلنشین و زنگی معابانه و سربلند و ابتدایی و شادمانه چون حالت شادمانه کودکان. چیزی از سیاهان در آن بود و چیزی از آمریکاییان که به نظر ما اروپایی ها با تمام قدرتش تراوتی بچگانه داشت و چیزی کودکانه می نمود. آیا قسمت چنین بود که اروپا هم به چنین سرنوشتی دچار شود؟ آیا تقدیر همان زمان در راه بود؟ آیا ما خبرگان قدیمی و ستایشگران آن زمان اروپا و موسیقی و شعری که روزگاری واقعاً شعر و موسیقی بود چیزی به جز آن اقلیت کل شقی نبودیم که از عقده اختلالات عصبی رنج می برد و نسل فردا به فراموشیش خواهد سپرد و به مسخره‌اش خواهد گرفت؟ آیا همه آن چیزهایی که ما فرهنگ، روح، روان، زیبایی یا تقدس می نامیم همان شبحی نیست که مدتها قبل مرده است و تنها عده‌ای احمق مثل ما آن را حقیقی و زنده می پندارند؟ آیا احتمال ندارد که اینها به راستی نه حقیقت داشته باشند و نه زندگی؟ آیا آنچه را که ما احمقهای فلک زده به خاطر آنها سر خود را به درد آورده ایم اموری خیالی نبوده اند؟ اکنون به بخش قدیمی نشین شهر رسیده بودم. کلیسای کوچک کم نور با رنگ خاکستری و حالتی غیر واقعی بر پای ایستاده بود. ناگهان تجربه آن روز عصر به خاطرم آمد. آن سردر اسرارآمیز قوسی شکل با آن لوحه جادویی بالای سردر و حروف نورانی که با حالتی ریشخندآمیز بالا و پایین می شدند. راستی مضمون آن نوشته چه بود؟ نه برای ورود عموم و فقط برای دیوانگان. دیوار مقابل را دقیقاً بررسی کردم. در دل آرزوی آن داشتم که آن شب سحرآمیز
دوباره آغاز گردد، یا آن نوشته من دیوانه را پذیرا گردد و یا آن در کوچک به من اجازه ورود دهد. یا از کجا معلوم که آرزوی من در آنجا خفته نباشد و موسیقی باب میلم را آنجا ننوازم. دیوار تیره رنگ سنگی با آرامش خاطر به نگاهم پاسخ داد و در تاریکی و روشن عمیق شفق از نظر پنهان گشت و در رویای خیش فرو شد. نه دری پیدا بود و نه سردری قوسی شکل. آنچه که به چشم می‌خورد بنایی بود تاریک و بدون شکست و دیگر هیچ. لبخند زنان پیش رفتم و با صمیمیت سری به آن تکان دادم. خوب بخواب، تو را بیدار نخواهم کرد. زمانی خواهد رسید که یا خوابت خواهند کرد و یا با آگهی‌های آزمندانه سطح تو را خواهند پوشاند. ولی حالا همانجا زیبا و آرام برپا باش و بدان که من به خاطر همین دوستت دارم. از دهانه تاریک یک کوچه مردی با حالتی چنان ناگهانی کنار دست من ظاهر شد که لرزه بر اندامم انداخت. مردی تنها بود که با قدم‌های خسته راه خانه در پیش داشت. کلاه کپی بر سر و بلوز آبی بر تن داشت و روی شانه‌اش تابلویی را که روی میله‌ای نصب شده بود حمل می‌کرد و جلوی سینه‌اش طبقی سرباز از آن طبق‌هایی که دورگردها در بازار مکاره با خود می‌چرخانند با 2 تکه تسمه آویزان کرده بود. جلوی پای من با گام‌های خسته به راه ادامه داد بدون آنکه سرش را برگرداند. اگر این کار را نمی‌کرد یک عصر بخیر به او می‌گفتم و سیگاری تعارفش می‌کردم. سعی کردم که اختراعش را که به پایه‌ای وصل کرده بود در روشنایی چراغ بعدی بخوانم. اما این طرف و آن طرف میشد و من نتوانستم از آن چیزی سر در بیاورم. بعد صدایش کردم و از او خواهش کردم بگذارد تابلویش را بخوانم. او ایستاد و میله‌اش را کمی محکمتر گرفت. بعد من توانستم حروف رقصان و غلطان آن را بخوانم. سرگرمی شبانه آنارشیستی تماشاخانه جادو، نه برای ورود عموم. خوشحال فریاد زدم من سراغ تو را می گرفتم. این تفریح شبانه چیست؟ کجاست؟ چه موقع؟ در همین موقع راه افتاده بود. با صدای خواب‌آلود گرفته گفت نه برای ورود عموم. او به اندازه کافی حرف زده بود. در راه رفتن به خانه بود و به راه خیش ادامه داد. فریاد زدم بمان و به دنبالش به راه افتادم. ببینم تو این طبقت چه داری؟ میخواهی از تو چیزی بخرم؟ بدون اینکه توقفی کند در درون جعبه‌اش به جستجو پرداخت. کتاب کوچکی بیرون آورد و آن را به من نشان داد. سریع آن را گرفتم و در جیبم گذاشتم. وقتی که دستم برای دکمه کتم رفت که پولی در بیاورم، وارد آن در کذایی شد و در را پشت سر خود بست و غیبش زد. قدم‌های سنگین او بر روی سنگ فرش حیاط طنین انداخت. بعد بر روی پله‌های چوبی و دیگر هم صدایش نیامد. و ناگهان من احساس خستگی بسیار کردم. به نظرم آمد که باید خیلی دیر شده باشد. وقت رفتن به خانه بود. تندتر به راه افتادم و در همان مسیر روانه حومه شهر شدم. به زودی به حول و حوش خانه خود و به میان باغ‌های خوب، جایی که در پشت پیچک و چمن در خانه‌های کوچک آپارتمانی کارمندان اداری و مردم کم بضاعت سکنا دارند رسیدم. از چمنکاری و عشقه‌ها و درخت صنوبر گذشتم و خود را به در خانه رساندم. سوراخ کلید و سویچ برق را پیدا کردم. از کنار در شیشه‌دار و اشکاف‌های تمیز و پرداخت شده و گلدان‌های گل گذشتم و قفل در اتاقم را باز کردم. این اتاق البته فقط شباهتی به اتاق داشت. جایی بود که صندلی راحت و بخاری، دوات و جعبه رنگ نووالیس و داستایوفسکی انتظارم را می‌کشیدند. درست همانطور که در مورد آدم‌های معقول‌تر مادر، همسر،
یا بچه ها، خدمتکاران و سگ و گربه هایشان انتظارشان را میکشند. به محض آنکه کت خیسم را به کناری انداختم، چشمم به آن کتاب کوچک افتاد. آن را بیرون آوردم. از آن کتاب‌های کوچک بود که چاپ و کاغذ فلاکتباری دارند و در بازارهای مکاره می‌فروشند. نظیر آیا شما در ژانویه متولد شده اید؟ یا چطور می‌توان در یک هفته 20 سال جوان‌تر شد؟ به هر حال وقتی خود را در صندلی مستقر نمودم و عینکم را زدم، یک مرتبه با تعجب بسیار و احساسی غیر مترقبه از سرنوشتی تهدیدآمیز متوجه عنوان این کتاب که شبیه عنوان کتاب فالگیرها بود شدم. رساله گرگ بیابان، نه برای مطالعه عموم. تمام محتوای آن را در یک جلسه با شوری وافر که در هر صفحه ازدیاد می‌یافت خواندم. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. رساله گرگ بیابان. یکی بود، یکی نبود. مردی بود به نام هاری، ملقب به گرگ بیابان. روی دو پا راه می رفت، لباس می پوشید و انسان بود. اما با این وجود و در واقع یک گرگ بیابان بود. از چیزهایی که مردمان فهمیده می توانند بیاموزند، چیزها آموخته بود و آدمی به نسبت باهوش بود. آنچه را که فقط او یاد نگرفته بود این بود که رضایت خاطر را در وجود خیش و زندگی خیش جستجو نماید. علت این امر ظاهراً این بود که او همیشه از ته قلب می‌دانست یا فکر می‌کرد که می‌دانست که او در واقع آدم نیست، بلکه گرگ بیابان است. آدم‌های هوشمند روی این نکته ممکن است بگو مگو داشته باشند که آیا این آدم حقیقتاً گرگ بود یا مثلا او را قبل از تولد عوض کرده بودند و از گرگی به آدمی برگردانده، یا روح گرگی را به این آدم دمیده بودند. بگذاریم که به هیئت آدم زاده شده بود، یا شاید هم به عبارت دیگر عقیده به گرگ بودنش فقط نوعی تصور یا بیماری خاص خودش بوده است. فی‌المثل این احتمال وجود دارد که در کودکی به علت آنکه کمی خودسر و نافرمان و بی‌نظم بوده است، مسئولان پرورش او را به جنگ با حیوان درنده درون او برخاسته باشند و او از همین موضوع به خصوص این گونه برداشت کرده باشد که بالنفس و بالفعل جانوری است که فقط پوششی سطحی و لطیف از انسانیت بر رویش کشیده اند و دیگر هیچ. در این مورد میشد گفتنی‌های سرگرم کننده بسیار گفت یا واقعاً کتابی درباره‌اش نوشت. اما در هر صورت برای گرگ بیابان چه فایده‌ای میتوانست داشته باشد؟ زیرا برای او همه‌اش یکی بود. چه گرگی را با سحر و جادو و یا با زور و ضرب در وجود او جای داده باشند و چه صرفاً حاصل فکر بکر خودش باشد. اندیشه دیگران درباره او و تصور خودش از خویشتن در حال او چه اثری میتوانست داشته باشد؟ این کارها به گرگ درون او کاری نمی‌کرد. و بدین ترتیب گرگ بیابان دو طبیعت داشت، یک طبیعت انسانی و یک طبیعت گرگی. این مقدر او بود و با دلیل و برهان میتوان گفت که این مورد آنقدرها هم استثنایی نبود. در دنیا مطمئناً خیلی از آدم‌ها بودند که خیلی از حالات درونیشان به حالتهای سگ، ماهی، روباه یا مار شبیه بوده است و برایشان هیچ مشکل غیر مترقبه‌ای هم از این بابت پیش نیامده است.
در چنین مواردی آدم و ماهی با هم سر کرده‌اند و هیچ کدام به دیگری آزاری نرسانده، حتی به همدیگر کمک هم کرده‌اند. بسیاری از آدم‌ها با حالتی حسرت‌آمیز خوشبختی خود را مرهون جزء روباهی یا میمونی خیش دانسته‌اند، نه جزء انسانی خود. آنچه که گفتیم در مورد مردم عادی صدق می‌کند، اما در مورد هاری وضع طور دیگری بود. در وجود او گرگ و آدمیزاد با همدیگر به یک راه نمی‌رفتند، بلکه دشمن دائمی و خونی همدیگر بودند. وجود هر یک از آنها صرفاً به خاطر آزار دیگری بود و وقتی که دو موجود، دو دشمن خونی از یک خون و از یک روح باشند، آن وقت است که زندگی زهر می شود. بنابراین هر کدام را باید به تقدیر خود سپرد و هیچ کدام را نباید سبک گرفت. بله، در مورد هاری وضع بدین منوال بود که در زندگی آگاهانه‌اش گاه چون یک گرگ زندگی می‌کرد و گاه چون یک آدم. همانطور که واقعاً وضع موجودات مخلوط می باشد. وقتی که گرگ بود، وجود انسانی او کمین می کرد و همیشه مراقب بود که چیزی برای دخالت کردن یا محکوم کردن پیدا کند و همینطور وقتی که انسان بود، گرگ درون او درست همین کار را می کرد. فی‌المثل اگر هاری آدمیزاد فکری عالی یا احساسی مطبوع و اصیل به نظرش می آمد یا کاری به اصطلاح خوب ارائه می نمود، آن وقت بود که هاری گرگ به او دندان قروچه می رفت و می خندید و با طنزی زننده به او نشان می داد که تمامی این بازی های نجیبانه از نظر یک گرگی که فی‌المثل دوست دارد تنها در بیابانها یورتمه رود و گاه و بیگاه خود را از خون سیر و پر نماید و به دنبال ماده گرگی بیفتد، مسخره است. در حالی که از دید گرگی او تمام اعمال انسانی بی‌معنی و بیجا، احمقانه و بیهوده تلقی می‌شد. اما زمانی هم که هاری رفتار یک گرگ را داشت و به دیگران دندان قروچه می رفت و دشمن همه آدم‌ها و دروغگویی‌ها و رفتار و رسوم فاسدشان بود و از همه آنها نفرت داشت، دارای همین احساس و همین گونه رفتار بود. زیرا آن موقع جزء انسانی او کمین کرده بود و مواظب جزء گرگیش بود. او را وحشی و درنده می‌نامید و تمام خوشی‌های موجود در وجود ساده و سالم و وحشی گرگی او را به او زهر می‌کرد. این بود حال و روز گرگ بیابان و هر کس به خوبی می‌تواند تصور نماید که هاری 100% هم از اوضاع زندگیش راضی و خوشحال نبود. البته معنای این حرف این نیست که او دیگر خارج از حد معمول ناخشنود بود، هرچند که ممکن است از نظر خودش اینطور بوده باشد، زیرا ابتلا به هر رنج برای شخص مبتلی به آن بزرگترین رنج است. راجع به هیچ آدمی نمی شود اینطور صحبت کرد، حتی آن آدمی که به تمام معنا از گرگی مبرا است. ممکن است بدین خاطر سر سوزنی از دیگران خوشنودتر نباشد و حتی در غم‌انگیزترین زندگی ها نیز به لحظاتی تابان برمیخوریم و حتی در میان شن و سنگ هم گلهای کوچک شادی میروید. وضع گرگ بیابان هم همینطور بود. البته منکر این نمیتوان شد که او معمولاً خیلی ناخشنود بود و میتوانست در دیگران هم همین اثر را داشته باشد. منظورم وقتی است که او به دیگران یا دیگران به او مهر می‌ورزیدند. همیشه درباره او یک طرفه قضاوت می‌کردند. خیلی ها به عنوان یک انسان مهذب و فهمیده و حیرت انگیز به او علاقمند بودند و هر وقت که به گرگ درون او برمیخوردند وحشت زده و مایوس میگشتند. در عین حال خود را موظف به این کار می‌دانستند، زیرا آرزوی هاری مثل همه موجودات
مدرک این بود که به هر حال دوستش داشته باشند و به همین دلیل برای افرادی که به دوستی آنها بیش از دوستی دیگران ارج می‌گذاشتند کمتر در مورد گرگ درون اختفا و پرده پوشی می‌کرد. افرادی هم بودند که گرگ درون او را به این گرگ آزاده، وحشی و رام نشده، خطرناک و قوی را به صراحه دوست داشتند و این مردم وقتی که یک مرتبه متوجه می شدند که این گرگ وحشی و شریر انسان هم هست و دلش هوای نیکی و شر هم دارد و می خواهد موسیقی موزارت را هم بشنود، شعر هم بخواند و ایدئال‌های انسانی را نیز ارج بگذارد، آن وقت واقعاً دچار نومیدی و ترحم می شدند. و معمولاً سرخوردگی و خشم این افراد از دیگران بیشتر بود و از این رو گرگ بیابان وجود دوگانه و تقسیم شده خود را هرگاه که با دیگران تماس می گرفت در سرنوشت آنان علاوه بر سرنوشت خیش دخالت می داد. معهازا هر کس خیال می کند اکنون گرگ بیابان را می شناسد و می تواند پیش خود تصوری از زندگی اسفناک و پاشیده او داشته باشد در اشتباه است. آنچه درباره او گفتنی است نمیداند که همانطور که هیچ قانونی بدون استثناء وجود ندارد و همانطور که ممکن است یک آدم گناهکار تحت شرایطی در نزد خدا عزیزتر از 99% مردم صالح و درستکار باشد، در مورد هاری هالر هم استثناءهایی وجود داشت و شانس و اقبال همگاهی دست نوازشی به سر و روی او می‌کشید و او می‌توانست گاهی چون یک گرگ نفس بکشد و فکر کند و گاهی هم مثل یک آدمیزاد با دو شخصیت جدا از هم آزاد و بدون هیچ نوع آمیختگی زندگی کند. حتی در موارد بسیار نادر این دو با هم از در آشتی در می آمدند و چنان به خاطر هم زندگی می کردند که نه تنها یکی از آنها وقتی دیگری به خواب می رفت واقعا مواظبش بود، بلکه هر یک به دیگری قوت قلب می بخشید و تأییدش می نمود. در زندگی این مرد هم همانطور که در همه امور دیگر دنیا اینطور است، چنین می نمود که امور و دانش روزمره مورد قبول عامه گاه هدفشان فقط این می شد که لحظاتی متوقف گردند و راه را برای رسیدن امور استثنایی و معجزه آمیز به سکوی افتخار باز نمایند. و این مطلب که آیا این لحظات کوتاه و اتفاقی می توانست سرنوشت گرگ بیابان را طوری تعدیل و تنظیم نماید که در حاصل بین خوشی و رنج توازن و تعادل برقرار شود، یا اینکه احتمالاً خوشی کوتاه ولی زاید الوصف آن ساعت اندک به تمام رنجهایش بچربد یا خیر نیز خود مطلبی است که آدم‌های فارغ البال می توانند روی آن به دلخواه خیش امعان نظر کنند. البته خود گرگ هم روی این موضوع در روزهای بیکاری و بی‌ثمری‌اش کراراً تعمق و تفکر کرده بود. یک چیز دیگر را هم در این مقوله باید گفت. آدم‌های مثل هاری بسیارند. بسیاری از هنرمندان از این نمونه‌اند. همه این آدم‌ها دارای دو روح می باشند. دو هستی در درون آنهاست. روح اهورایی و اهرمنی، خلق و خوی مادرانه و پدرانه، قدرت تحمل شادی و رنج دو به دو در وجود این افراد مأوا دارند و چون گرگ و انسان درون وجود هاری سخت درگیر همند و با هم بر سر هم خصومت دارند. و این انسان‌ها که زندگی برایشان هیچ آرامشی به همراه ندارد، آن لحظات شادی را که به ندرت پیش می آید با چنان قدرت و زیبایی زائد الوصفی توأم می کنند که رشحه خوشی یک لحظه‌ای آنها مرتفع و خیره کننده بر روی دریای پهناور رنجها صعود می نماید و روشنایی آن با تشعشع جادویی خیش دیگران را نیز مسحور می کند.
و بدین ترتیب تمام کارهای هنری مانند کفی در گذر ولی با ارزش بر روی دریای رنجها به پا می‌خیزند که از آن میانه فقط یکی از آنها ساعتی خود را بالا می‌کشد، آنقدر بالا که سعادت او بر فراز بام سرنوشت خیش مثل ستاره‌ای میتابد و به همه آنهایی که او را میبینند چنین مینماید که او جاودانه است و چون رویای سعادت خود آنهاست. تمامی این مردان فرق نمی کند که چه اعمال و آثاری داشته باشند، واقعا زندگی ندارند. منظور این که زندگی آنها نه قائم به ذات است، نه ترتیبی دارد و نه به خودشان متعلق می باشد. آنها قهرمانان نامی نیستند، هنرمندند و متفکر، همانطور که دیگران قاضی، دکتر، کفاش و معلم مدرسه‌اند. زندگی آنها نوعی زندگی لبریز از تلاطم دائم است که از دست درد و رنج غمزده و از هم پاشیده شده و چیزی است وحشتناک و بی‌معنی، مگر آنکه افراد حاضر باشند در همان تجارب نادر، در همان اعمال و اندیشه ها و کردارهایی که بر فراز آشوب و بلوای این زندگی می درخشند برای آنها معنایی بیابند. این خیال هراسناک و آسی کننده در ذهن این گونه افراد راه پیدا کرده است که نکند تمام زندگی بشر چیزی جز یک لطیفه زشت، یک جنین سقط شده بدطالع غیر طبیعی مادر نخستین یا یک مصیبت وحشیانه و اسفناک طبیعی نباشد. ضمناً از این فکر هم غافل نشدند که انسان احتمالاً نه فقط حیوان نیمه معقولی نیست، بلکه فرزند خدایان است و در طالعش فنا ناپذیری ثبت شده است. هر نوع آدمی وجوه امتیاز و صفات مشخصه‌ای دارد و انواع فضائل و رذائل و معاصی کبیره در او جمع است. پرسه زدن به این طرف و آن طرف در شب از جمله تمایلاتی بود که گرگ بیابان سخت هوادارش بود. صبحها برای او جزء نکبتبار روز بود. از آن وحشت داشت و هیچ وقت هم به حالش مفید نیفتاده بود. هیچ صبحی در عمرش سراغ نداشت که شاد و سرحال بوده باشد، یا قبل از نیمروز کاری خیر انجام دهد یا فکری بکر به ذهنش برسد و یا نوعی خوشی و لذت برای خودش یا دیگران دست و پا کند. بعد از ظهرها اندک اندک گرم می شد و جان می گرفت و تازه نزدیکهای غروب که می شد، آن هم در روزهای خوب و خوش آدمی مثمر و فعال می شد و گاهی هم از شادی و شعف سیمایش می درخشید و به همین مناسبت به تنهایی و استقلال خیش محکوم و محتاج بود. احدی از آحاد تا این درجه عمیق و پرشور نسبت به آزادی و استقلال اشتیاق نشان نداده بود. از زمان جوانی آنگاه که فقیر بود و در آوردن نان شب برایش مشکلی به حساب می آمد، ترجیح می داد که گرسنه بماند و لباسهای ژنده بپوشد، ولی حد و مرز مختصر استقلال خیش را حفظ نماید. هرگز خود را با پول یا زندگی راحت یا زن یا صاحبان قدرت نفروخت و صدها بار آنچه را که از چشم دنیا برای او خوشبختی و فایده به حساب می آمد به خاطر حفاظت از آزادیش به دور انداخته بود. مجبور شدن به رفتن به یک اداره و خود را تطابق دادن به کارهای متداول روزانه و سالانه و اطاعت از دیگران منفورترین و کریهترین چشماندازها بود. او از همه ادارات دولتی یا تجارتی بیزار بود، همانطور که از مرگ نفرت داشت و بدترین کابوسش زندانی شدن در سربازخانه ها بود. اغلب برای فرار از دست این چنین اوضاع ناگواری حاضر می شد به فداکاری های بزرگ دست بزند. قدرت و فضیلتش در این چیزها نهفته بود. به این نقطه که می رسید دیگر نه انعطاف داشت و نه رشوه قبول می کرد. در اینجا سجیه‌ای ثابت قدم و غیر قابل انعطاف از خود نشان می داد.
فقط به واسطه فضیلتی که داشت محکوم به نزدیکتر بودن هرچه بیشتر با سرنوشت زجرکش خیش بود. برای او هم همانطور که برای همه پیش می آید پیش آمده بود که آنچه را که به ندای درونی و غریزی خیش با سرسختی تمام و از اعماق وجود خیش در طلبش کوشیده بود نصیب خیش نماید. اما آنچه که قسمتش شده بود آنقدرها هم به درد آدمیان نمیخورد. در ابتدا جلوه رویا و خوشبختی داشت و دست آخر همان سرنوشت تلخ از کار در می آمد. صاحبان قدرت را قدرت، پول پرستان را پول، فرمان برداران را تملق و جویندگان لذت را لذت ضایع می کند. او هم به هدفش رسید. بیش از پیش به آزادی دست یافت. نه از هیچ انسانی فرمانی گرفت و نه روش‌های خود را طوری تنظیم می‌کرد که مطابق سلیقه دیگران باشد. آزاد و تنها تصمیم می‌گرفت چه کاری را انجام دهد و چه کاری را انجام ندهد. زیرا هر انسان قدرتمندی به آن چیزی دسترسی پیدا می‌کند که یک انگیزه واقعی و درونی او را به دنبال آن بفرستد. اما هاری یک مرتبه در گرماگرم آزادی که به آن نیل یافته بود متوجه شد که این آزادی اجل او بوده است و تنها مانده است. دنیا به صورتی عجیب و غریب او را راحت گذاشته بود. انسانهای دیگر برایش دیگر اهمیتی نداشتند. حتی برای خودش اهمیتی قائل نبود. اندک اندک در هوای رقیق‌تر شده عزلت‌گزینی و انزواجویی احساس خفقان به او دست داد. زیرا اکنون دیگر نه هوای تنهایی و آزادی را داشت و نه هدفش این بود، بلکه مقدر چنین می‌خواست و حکم بر این بود. آن آرزوی جادویی جامه عمل پوشیده بود و خنثی کردنش امکان نداشت و دیگر اکنون اگر حتی با خوشنیتی و اشتیاق هم به استقبال قیود اجتماعی می رفت و آغوش خیش را به روی آنها می گشود دردی درمان نمی شد. مردم دیگر تنهایش گذاشته بودند. البته این به آن معنا نبود که او مورد نفرت و بیزاری باشد، بلکه برعکس دوستان بسیاری داشت. افراد بسیاری او را دوست داشتند، اما از این دوستی ها چیزی جز دوستی و دلسوزی نصیب نمی برد. دعوتش می کردن، هدیه‌اش می دادن، نامه های خوشایند برایش می نوشتن و دیگر هیچ کس به او نزدیک نمی شد. حلقه اتصالی باقی نمانده بود و هیچ کس نمی توانست در زندگیش سهمی داشته باشد. حتی اگر انجام این کار آرزوی او بود. دیگر اکنون هوای انسانهای تنها، هوای خاموش و بی حرکتی که دنیای حول و حوش او در آن فروکش کرده و توانایی هر نوع ارتباطی را از او گرفته بود، هوایی که در مقابل آن نه اراده و نه اشتیاق هیچ کدام به کاری نمی آمدن دور و برش را گرفته بود. این یکی از نشانه‌های هویت مهم حیات اوست. نشانه دیگر این بود که او نیز در گروه انتحار کنندگان قرار داشت. و اینجا باید این را هم بگویم که اطلاق انتحار کننده به کسی که فقط خود را نابود می کند درست نیست. در میان این مردم افرادی وجود دارند که به تعبیری بر حسب تصادف نام انتحار کننده به خود گرفتند و در هستی و ذات آنها انتحار یقیناً جای نداشته است. در بین عوام افراد کم شخصیت بیشماری وجود دارند که مهر تقدیر نشانه‌های عمیق بر سرنوشتشان نزده است و همینها هستند که با خودکشی به زندگی خیش خاتمه می‌دهند بدون آنکه به دلیل کاری که کرده‌اند به گروه انتحار کنندگانی که با میل و رغبت انتحار می‌کنند تعلق داشته باشند.
در حالی که از طرف دیگر از افرادی که ذاتاً و طبیعتاً میتوان آنها را در ردیف انتحار کنندگان به شمار آورد و تعدادشان کم نیست و شاید در اکثریت هم قرار بگیرند، افرادی پیدا میشوند که در حقیقت از گل نازکتر هم به خود نمیگویند. انتحار کننده که هاری هم یکی از آنها بود، یقیناً احتیاجی به این که در زندگی با مرگ ارتباطی بسیار نزدیک داشته باشد ندارد. آدم میتواند به این کار دست بزند بدون آنکه انتحار کننده باشد. آنچه که به یک انتحار کننده تخصیص دارد این است که از قرار معلوم وجود این فرد به حق یا ناحق نطفه بسیار خطرناک و مشکوک و محکوم به زوال طبیعت است. موجودی است که علل دوام به چشم خیش می‌بیند که در معرض مخاطره‌ای شگفت‌آور قرار گرفته. می‌بیند که در قله یک سراشیبی تند ایستاده و جای پایی بس نااستوار دارد و تنها یک ضربه از بیرون یا مختصر ضعفی از درون برای سرنگون نمودنش به دره نیستی کفایت می‌کند. این افراد مسیر سرنوشت خیش را با عقیده به اینکه محتمل ترین روش مردن خودکشی است مشخص نموده‌اند. ممکن است احتمالاً این تصور پیش آید که این چنین حالاتی که معمولاً در اوایل جوانی بروز می‌کنند و در سراسر زندگی دست بردار آدم نیستند، نشان دهنده یک نوع نقص در نیروی زندگی باشد. برعکس در میان انتحار کنندگان میتوان افرادی عجیب و غریب، سرسخت و مشتاق و همچنین طبایعی متحول پیدا کرد. ولی درست همان گونه که افرادی هستند که به کوچکترین به هم خوردگی مزاج تب میکنند، افرادی نیز وجود دارند که ما اسمشان را انتحار کننده گذاشته ایم و اتفاقاً خیلی هم احساساتی و حساس هستند و با کوچکترین شوک هوس خودکشی به سرشان میزند. اگر ما علمی داشتیم که با شهامت و قدرت هم و غمش را مصروف موجود انسانی میکرد، به جای آن که صرفاً به مکانیزم نمودهای حیات بپردازد، اگر ما یک چیزی شبیه مردم شناسی یا روانشناسی می داشتیم، همه مردم با این حقایق آشنا می شدند. آنچه درباره انتحار کنندگان گفته شد به طور وضوح اثری جز در ظاهر امور ندارد. علن نفس است و بنابراین تا حدودی به فیزیک مربوط است. از جنبه متافیزیکی مطلب وضعی بس روشن‌تر دارد. از این نظر انتحار کنندگان خودشان را افرادی می‌دانند که اسیر پنجه حس گناهکاری بودن ذاتی فرد شده‌اند. افرادی که هدف زندگی را در کامل کردن و ساختن خویشتن خود نمی‌دانند، بلکه آن را در رهایی خویش می‌بینند. در رهایی خویش و برگشت به سوی مادر، برگشت به سوی خدا، برگشت به سوی آن که همه چیز است. بسیاری از این مخلوقات از توسل جستن به خودکشی کاملا عاجزند، زیرا از گناه انجام آن عمیقاً با اطلاعند. به هر حال از نظر ما آنها انتحار کنندند، زیرا آنها مرگ را رهایی بخش می دانند، نه زندگی را. آنها حاضرند خود را به علامت تسلیم دور بیندازند، نابود شوند و به اصل خیش مراجعت نمایند. همانطور که هر قدرتی ممکن است تبدیل به ضعفی شود و در تحت شرایطی باید بشود، بنابراین انتحار کننده واقعی نیز ممکن است برعکس معمول از ضعف ظاهر خیش قدرت و حمایت کسب کند. در واقع این کار خیلی زیاد اتفاق می افتد. مورد هاری گرگ بیابان یکی از این هاست. برای او هم مثل هزارها نفر از افراد نوع خیش تصور این که در مرگ هر لحظه به سوی آدمی باز است، یک نمایش مالی خولیایی از خیالات باهی جوانی نبوده، بلکه خود نوعی تسلی بخشی و حمایت به حساب می آید.
در مورد او همانطور که در مورد هر آدمی از نوع او این حقیقت وجود داشت که هر صدمه‌ای، هر رنجی، هر وضع بد و ناگواری ابتدا او را به سوی این میل می‌کشاند که راه فرار را در مرگ پیدا کند. در هر صورت به مرور از این میل برای خود فلسفه‌ای به وجود آورد که واقعاً خدمتگزار زندگیش باشد. از آشنایی با این فکر که در خروجی اضطراری همیشه باز است، هم قوت قلبی گرفت و هم حس کنجکاویش را برای آنکه مصائب را تا آخرین ذره بچشد برانگیخت. اگر اوضاع بیش از حد سر ناسازگاری را با او باز می کرد، گاهی با لذتی دردآلود و بدخواهانه به خود می گفت: راستش من می خواهم بدانم که یک آدم تا چه اندازه می تواند تحمل داشته باشد. اگر من به آن حد نهایی که قابل تحمل است برسم، تنها کاری که باید بکنم این است که در خروج اضطراری را بگشایم. بسیارند انتحار کنندگانی که این فکر به آنها قدرتی غیر معمول بخشیده است. از طرف دیگر تمام انتحار کنندگان مسئولیت دارند که بر علیه وسوسه خودکشی بجنگند. تک تک آنان در گوشه‌ای از روحشان به خوبی می‌دانند که خودکشی اگرچه راه گریزی است، ولی راه گریزی پست و فرومایه میباشد. و نیز این را می‌دانند که شرافتمندانه‌تر و شایسته‌تر آن است که آدم مغلوب زندگی شود، نه اینکه به دست خودش ریشه حیات خود را قطع کند. دانستن این مطلب و داشتن وجدانی ناسالم که بیشتر از همان جایی مایه می‌گیرد که وجدان مبارز افراد به اصطلاح راضی اکثر انتحار کنندگان را به پهنه مبارزه‌ای طولانی بر علیه وسوسه درونیشان کشانده است. آنها آنچنان می‌جنگند که دزد بالفطره با شرارت خیش می‌جنگد. گرگ بیابان با این مبارزه بیگانه نبود. او با سلاح‌های مختلف به نبرد پرداخته بود. بالاخره در سن 47 یا همان حدود فکری شادی بخش که از هزل هم بی نصیب نبود به سرش زد که تا حدودی باعث سرگرمیش شد. 50مین سالگرد تولدش را برای گرفتن جان خیش در نظر گرفت. در این روز بسته به این که چه حال و وضعی می داشت و طبق قرار منعقده با خیشتن مختار بود که آن در خروج اضطراری را باز کند یا نه، بگذار هر چه که می خواهد به سراغش بیاید، بیماری، فقر، عذاب و تلخی، بالاخره یک حد زمانی که وجود دارد، بالاخره که از این سالها و ماهها و روزهای اندک که شمارهشان هر روز رو به نقصان می رود تجاوز نخواهد کرد. و راستی هم که این روزها فلاکت‌هایی را که قبلا به قیمت عذابهای شدیدتر و طولانیتر برایش تمام می شد و احتمالاً بند وجودش را به لرزه در می آورد، بیشتر و بس آسانتر متحمل می شد. و گاه که به دلیلی مخصوص زمانه با او روی دنده کج می افتاد، وقتی که دردها و مکافاتهای خاص به درد بیکسی و تنهایی و درنده‌خویی زندگیش اضافه می شد، می توانست به آن عذاب آفرینان بگوید: صبر کنید، فقط 2 سال و آن وقت من ارباب شما خواهم شد. و با این فکر و خیال به صبح 50مین سالگرد تولدش امید بسته بود. آن روز چه نامه‌ها و تبریک‌هایی که به سویش سرازیر می شود، در حالی که او به اتکاء تیغ صورت تراشیش با تمام رنج‌ها خداحافظی می کند و در خروج اضطراری را پشت سر خیش خواهد بست. آن وقت نقرس مفاصل، افسردگی روح و همه دردهای سر و بدن آزاد خواهند بود تا به جستجوی قربانی دیگری بپردازند. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما.
تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. هنوز هم یک چیز باقی مانده است و آن روشن نمودن وضع گرگ بیابان به عنوان یک پدیده منزوی در ارتباط با مثلا دنیای بورژوازی، تا شاید بتوان به ریشه های آثار و علائمی که در او دیده می شود پی برد. بیایید برای شروع به کار، حالا که خودش عنوان کرده است، همین مسئله ارتباط او را با بورژوازی مورد امعان نظر قرار دهیم. گرگ بیابان که می‌خواست نظر خود را درباره امور داشته باشد، کاملاً از دنیای عادی کناره گرفته بود. زیرا نه پایبند خانواده و فامیل بود و نه جاه طلبی‌های اجتماعی داشت و چه در شکل و شمایل آدمی عجیب و گوشه‌نشینی بیمار و چه در هیئت آدمی طرد شده از مردم کوچه و بازار. با وجود امتیازی که از نظر استعداد داشت، استعدادی که نشانه از نبوغ در آن یافت میشد، احساس میکرد که تنها و بیکس است. تعمداً به آدمهای عادی با نظر تحقیر نگاه میکرد و مفتخر بود که به آن گروه تعلق ندارد. با این وجود زندگیش از بسیاری جنبه‌ها کاملاً عادی بود. پول در بانک داشت و به نزدیکان فقیرش کمک میکرد. محترمانه و طوری که توی چشم نزند لباس میپوشید. ناگفته نماند که قید و بند خاصی در این مورد نداشت. خوشحال میشد که با پلیس و مالیات بگیران و صاحبان قدرت دیگر میانه خوبی داشته باشد. علاوه بر این، او به صورتی مرموز و با سرسختی تمام به دنیای کوچک بورژوازی، به خانه‌های آرام و آبرومند با باغچه‌های منظم و راه پله‌های بی‌عیب و نقص و حالت فروتنی کامل و نظم و ترتیب و آرامش آنها کشیده می‌شد. از اینکه می‌دید بعضی شرارت‌های کوچک و افراط‌کاری‌ها در وجودش است و از این دنیای بورژوازی به کنار مانده و مثل یک آدم عجیب و غریب، مثل یک نابغه زندگی می‌کند، احساس رضایت خاطر می‌کرد. اما هرگز در طول عمر خویش در نقاطی که بورژوازی از آن رخت بربسته باشد مسکن نکرده بود. از بودن با آدم‌های زورگو و استثنایی یا جنایتکاران و قانون شکنان احساس راحتی نمی‌کرد و همیشه اوقات در بین طبقه متوسط که با عادات و رفتار و معیارها و حال و هوایشان در ارتباط دائم بود سکنا می‌کرد. اگرچه ممکن بود این وضع ناموافق و عصیان برانگیز باشد. از این گذشته او در یک خانواده روستایی و با رسم و رسوم سنتی پرورش یافته بود و بسیاری از عقاید و سرمشق‌های آن روزها دست از سرش بر نداشته بودند. از نظر تئوری هیچ نوع مخالفتی با طبقه فواحش نداشت. معهازا در عمل هرگز میل نداشت یک فاحشه را به عنوان کسی همتراز خیش جدی بگیرد. می توانست جنایتکاران سیاسی و منحرف کنندگان انقلابی و روشنفکر و قانون شکنان کشوری و اجتماع را مثل برادر دوست داشته باشد. اما در مورد دزدان و غارتگران، آدمکشها و هتک ناموس کنندگان، جز آن که به طریق کاملا بورژوایی خیش بر آنها دل بسوزاند، کار دیگری از او ساخته نبود. بدین ترتیب همیشه نیمی از وجودش آنچه را که نیم دیگر چه در رفتار و چه در پندار قبول نداشت و با آن در ستیز بود، تصدیق و تأیید می‌نمود. از آنجا که در یک خانواده با فرهنگ به روشی قابل قبول پرورش یافته بود، همیشه جزئی از روحش با آیین و رسوم قراردادی بستگی داشت. حتی با اینکه از مدتها پیش از حد و مرز آن نوع زندگی دور شده و تنهایی گزیده و خود را از دام ایدئالها و اعتقاداتش رهانیده بود. اکنون آنچه را که ما بورژوازی می‌نامیم وقتی به عنوان یک عنصر در نظر گرفته شود، عنصری که همیشه در زندگی آدم پیدا می شود، چیزی نیست مگر به دنبال موازنه بودن.
تلاشی است برای رسیدن به حد وسطی بین افراط‌های بیشمار و آنچه که نقطه مقابل این افراط‌ها در رفتار آدمی مشاهده می شود. اگر یکی از این جمع اضداد نظیر پرهیزکاری و هرزگی را مقایسه نماییم، نتیجه کار فوری قابل درک خواهد بود. هر آدمی مختار است که خودش را در بست در اختیار منظورهای معنوی در جستجوی خدا و یا ایدئالهای پاک و منزه بگذارد، یا به عبارت دیگر میتواند سراپا اسیر و بنده غریزه و شهوات جسمانی شده و بدین ترتیب تمامی هم و غم خویش را به سوی رسیدن به لذات آنی متوجه نماید. یک راه به تقدس، فداکاری روح و تسلیم شدن به پروردگار میرسد و راه دیگر به هرزگی، فداکاری جسم و تسلیم به تباهی منتهی میگردد و بورژوا بین این دو حد وسط و این دو راه را به عنوان طریق زندگی خیش انتخاب میکند. او هرگز نه خود را تسلیم شهوت میکند و نه تسلیم زهد، نه هرگز سرسپرده فدایی خواهد شد و نه به فنای خیش تن در خواهد داد. غایت آرزوی او تسلیم شدن نیست، بلکه هستی و وجود خیش را حفظ نمودن است. نه تلاش و کوشش برای پاک و منزه بودن می کند و نه عکس آن. بی قید و شرطی مورد تنفر اوست. ممکن است آماده خدمتگزاری به خدا باشد، اما نه آن که از زندگی خوب و خوشش دست بردارد. حاضر است پارسا باشد، ولی دلش هم می‌خواهد در این دنیا راحت و آسوده باشد. خلاصه هدفش آن است که در بین این افراط و تفریط‌ها در منطقه معتدل، در منطقه بدون طوفان و تند باد شدید خانه کند و در این کار توفیق همدیارش خواهد بود. اگرچه به قیمت سختی کشیدن و ناراحتی خیال تمام شود که دستاورد یک زندگی افراط و تفریطی است، آدم نمیتواند با سختی زندگی کند مگر آنکه از وجودش مایه بگذارد. طبقه بورژوا چیزی را نفیستر از وجودش نمیشناسد، گویی این که احتمال دارد این وجود ابتدایی بر رشد نکرده باشد. همینطور هم به قیمت سختی و بدبختی به ایمنی و اطمینان خاطر دست می‌یابد. حاصل کارش آرامش خیال است که او به مجذوب خداوند شدن ترجیح می‌دهد. همانطور که آسودگی را به لذت، راحتی را به آزادی و هوای مطبوع را به آن آتش کشنده و کاهنده درونی ترجیح می‌دهد. با این ترتیب بورژوا طبیعتاً موجودی است که تمایلات و کشش‌های تند و تیز ندارد. مضطرب است و از این که خود را تسلیم نماید وحشت دارد و آسان می شود بر او حکومت کرد. بنابراین او اکثریت را جانشین قدرت، قانون را جانشین زور و مراجعه به آرا را جانشین مسئولیت کرده است. واضح است که موجوداتی ضعیف و نگران چون او به هر تعدادی که باشند نمیتوانند از خویشتن حمایت کنند. آدم‌هایی با این صفات در دنیا فقط نقش گله گوسفندی در میان گرگ‌های آزاد و سرگردان را دارند و دیگر هیچ. معهازا راست است که گاهی که طبایع حاکم در اوج قدرت هستند، بورژوا تن به شکست می‌دهد، ولی هرگز سقوط نمی‌نماید. و چه بسا اتفاق می‌افتد که ظاهراً بر دنیا هم حکومت می‌کند. چطور چنین چیزی ممکن می‌شود؟ نه تعداد زیاد این گله، نه پرهیزکاری، نه عقل سلیم، نه تشکیلات آن، هیچ کدام نمی‌تواند از خطر انهدام نجاتش دهد. هیچ دارویی در دنیا نمی‌تواند نبضی را که از روز اول ضعیف بوده است به تپش وادارد. با این وجود بورژوا کامیاب است. چرا؟ جواب این است: به دلیل داشتن گرگ‌های بیابان. حقیقتش را بخواهید، نیروی حیاتی بورژوا به طور حتم در صفات اعضای عادی آن نیست، بلکه در تعداد بیشمار حامیان آن است.
همان افرادی که به اتکای جامعیت و قابل انعطاف بودن آرمانهایشان میتوانند جزء بورژواها به حساب آیند. همیشه تعداد بسیاری تبایع زورمند و پرشور و چر وجود دارند که در حیات این گله سهیمند. هاری گرگ بیابان ما نیز یک نمونه بارز است. آن کس که چنان برق‌آسا پیش می رود که بورژوا به خواب هم نمی بیند. آن کس که از شعف اندیشیدن به همان اندازه که از لذت اسفناک نفرت از خویشتن و دیگران با خبر است. آن کس که قانون، فضیلت و عقل سلیم را تحقیر می نماید به هر حال اسیر بورژوازی می باشد و راه فرار به روی او مسدود است. و بدین ترتیب لابلای جماعات واقعاً بورژوا طبقات مختلف مردم با هزارها هزار فکر و زندگی مختلف وجود دارند. طبقاتی که تک تک افراد آن در صورتی که احساسات کودکیشان آنها را به آن نوع زندگی متصل نمی داشت از حد و مرز بورژوازی پا فراتر می نهادند و به ندای زندگی بی قید و شرط لبیک می گفتند و آلوده آن زندگی راحت‌تر نمی شدند. با این وجود باز هم آنها را سرگردان کردند. یوغ اطاعت به گردنشان زدند و اسیر خدمت و وظیفهشان نمودند. زیرا در مورد بورژوا قانون این است: هر کس با من مخالف نیست موافق من است و این چیزی است خلاف آیین بزرگان. حالا اگر لمحه‌ای درنگ کرده و روح گرگ بیابان را بیازماییم می‌بینیم که به مناسبت فردیت‌گرایی پیشرفته ترش در میان بورژواها شخیص‌تر و برجسته تر است. زیرا هر آدم فردیت‌گرا بر علیه خیش به پا می‌خیزد و کمر به نابودی خود می‌بندد. گرگ بیابان در وجود خیش از دو کشش برخوردار بود: یکی میل به تقدس و دیگری میل به هرزگی و فساد، و با این وجود به علت نوعی ضعف یا بیحالی نمیتوانست در قلمرو فضای بیمانع و آزاد خود را رها کند. او بسته زنجیر دنیای بورژوازی اجدادی خیش است. اسارت او در همین است و جایگاه او در عالم نیز همین. بسیاری از روشنفکران و هنرمندان هم از همین گروهند. فقط نیرومندترین آنها با زور و قدرت از فضای سرزمین بورژوازی ره می‌گشایند و به نظام عالم دست می‌یابند. دیگران با اینکه کلاً خود را کنار می‌کشند یا به صورتی مصالحه می‌کنند و بورژوازی را تحقیر می‌کنند، ولی با وجود این خود را متعلق به آن می‌دانند و به قدرت و شکوه آن می‌افزایند. زیرا پس از آن که دستشان از همه جا کوتاه شد، بالاخره برای زندگی کردن هم که شده مجبور به تأیید اعتقادات آنها می شوند. زندگی این تعداد بیشمار مردم آنقدر مصیبتبار است که زبانشان از وصف آن عاجز مانده است. آنها آخر در زیر ستاره نحس زندگی می کنند و وضعی بس اسفناک دارند و عجیب اینجاست که در این جهنم استعداد آنها رسیده و بارور می شود. عده کمی از آنها که از این وضع خلاصی می یابند آن وقت می خواهند از زندگی بی قید و شرط تقاص بگیرند و در شکوه و جلال آن سقوط می کنند. تاجی از خار بر سر می گذارند و تعدادی بس کم دارند. آنهایی که به هر حال در گله میمانند و بورژوازی از قبل آنها باز هم استفاده ها می کند، در جلو خیش دنیای سومی گشوده می بینند. دنیای خیالی اما نیرومند، دنیایی که نامش طنز است، دنیایی برای گرگ‌های تنها، گرگ‌هایی که با آرامش بیگانه اند. دنیایی برای قربانیان رنج‌های بی انتها که بدبختی و مصیبت را هرگز پذیرا نمی‌شوند. دنیایی برای کسانی که هرگز قدرت گسستن بندها و راه پیدا کردن فضای پرستاره را ندارند. دنیایی برای آنها که احساس می‌کنند به اینجا دعوت شده‌اند و با این وجود در این هوا امکان زنده ماندنشان نیست. آری، این دنیا برای آنها حفظ شده است تا به شرط آنکه رنج و عذاب روح آنها را به اندازه کافی پرطاقت و قابل انعطاف ساخته باشد. از آنجا راه فراری به سوی آشتی و طنز بیابند.
در طنز همیشه جنبه بورژوازی وجود دارد. بگذاریم که بورژوازی واقعی توانایی فهم این مطلب را ندارد. در این قلمرو خیالی آرزوهای پیچیده و چند جانبه تمام گرگ‌های بیابان واقعیت پیدا می‌کنند. اینجاست که نه تنها امکان تمجید و تکریم از قدیسین و هرزگان و نزدیک کردن قطب‌ها به همدیگر در آن واحد ممکن می شود، بلکه می توان بورژواها را نیز در این تأیید شرکت داد. امکان آن که آدمی که وجودش لبریز از خداست گناهکاران را مورد تأیید قرار دهد و یا بالعکس وجود دارد. ولی امکان آن که این هر دو گروه این حد وسط متعادل را که اسمش بورژوازی است تأیید نمایند وجود ندارد. تنها طنز، این اختراع با شکوه که به احتمال ذاتی ترین و درخشان ترین موفقیت روح انسانی است، این اختراع با شکوه آنهایی که در نیمه راه توسل به عالی ترین وظایف و خدمات درمانده اند، این اختراع آنهایی که با وجود سرخوردگی از رنج و مصیبت و پر بودن از محنت و بیچارگی باز هم لبریز از استعدادند، این غیر ممکن را ممکن می کند و تمامی جنبه های حیات بشری را در زیر تشعشع این منشور گرد می آورد. زندگی کردن در دنیایی که انگار دنیایی نیست، احترام گذاشتن به قانون و در عین حال بی‌اعتنا بودن به آن، دارایی و تملک داشتن و در عین حال اندیشیدن که تملکی در بین نیست، پرهیز کردن و پنداشتن که پرهیزی وجود ندارد، همه خواسته های متداول و فرمول شده عقل و درایت عالی دنیای خاکی است که فقط در قالب طنز جامعه تحقق می پوشد و بس. و با توجه به اینکه گرگ بیابان از جهت استعداد و کاردانی کم و کسری نداشت، در صورتی که تقدیر می‌خواست که او در گرفتن شیره این معجون سحرآمیز در این جهنم پرپیچ و خم و دمدار و خفه خیش توفیق حاصل نماید، توفیق می‌یافت و نجاتش حتمی می‌شد. اگرچه هنوز خیلی چیزها کم و کسر داشت، ولی امیدواری و امکان که از دست نرفته بود. هر کس که به او علاقمند باشد از او طرفداری می کند و برای او آرزوی رهایی دارد. این کار در واقع او را برای همیشه بسته دنیای بورژوازی می کند، ولی رنج و عذابش را قابل تحمل و نتیجه بخش می نماید. ارتباط او به دنیای بورژوازی از هر دو جنبه عشق و نفرت حساسیت خود را از دست می دهد و بسته بودن به زنجیر آن دیگر باعث عذاب و شرمندگی دائم نمی شود. برای تحقق بخشیدن به همه این امور، یا شاید هم برای آنکه بتوان بالاخره جرأت و جسارتی به خرج داد و به دنیای ناشناخته یا راه یافت، باید گرگ بیابانی پیدا شود و یک مرتبه هم نظری کامل به خویش بیندازد. این گرگ بیابان باید در ژرفای آشوب زده روح خویش دقیق شود و عمق آن را بیازماید. آنگاه معمای روح او با تمام جنبه‌های لا تغییر وجودش فی‌الفور در مقابل چشمانش ظاهر خواهد شد و از آن پس دیگر برایش نه فرار از جهنم جسم به آرامش بخشی‌های فلسفی احساسات امکان خواهد داشت و نه بازگشت به عالم مستی و بیخبری گرگی. آن وقت گرگ و انسان مجبور خواهند شد همدیگر را بدون نقاب احساسات دروغین به رسمیت بشناسند و روی در چشم هم خیره شوند. بعد یا اینکه متلاشی شده و برای همیشه از هم جدا می شوند و دیگر گرگ بیابانی وجود نخواهد داشت، یا اینکه در پناه روشنی صبح صادق طنز با هم کنار می آیند. امکان آن که هاری روزی به این شق آخری کشیده شود وجود دارد. این امکان هم هست که روزی شیوه خودشناسی را یاد بگیرد. شاید هم یکی از این آینه‌های کوچک به دستش بیفتد یا اتفاقاً با فناناپذیران مواجه گردد و چه بسا که در یکی از تماشاخانه‌های جادو همان چیزی را که او برای نجات بخشیدن روح فراموش شدهش احتیاج دارد بیابد.
هزارها امکان شبیه این در انتظار اوست. سرنوشت او هم این امکانات را پیش پایش خواهد گذاشت و راه انتخابی هم برایش معین نخواهد کرد. زیرا آنهایی که بیرون از مرزهای بورژوازی هستند در محیطی با این امکانات جادویی زندگی می کنند و یک چیز بی اهمیت کافی است که بلوا راه بیاندازند. و همه اینها برای گرگ بیابان کاملا شناخته شده است. حتی اگر هرگز چشمش به این بخش از شرح احوال درونی خیش نیفتد، او نسبت به وضع خاص خیش در دنیا و نیز درباره فنا ناپذیران دچار تردید است و از اینکه احتمالاً خودش را هم روی در روی ببیند شک دارد. همچنین از وجود آینه‌ای که او چنان سخت محتاج به نگاه کردن در آن است و از آن با چنان هراسی مرگبار خود را کنار می کشد با اطلاع است. برای پایان بخشیدن به تحقیق خیش یک داستان خیالی دیگر، یک پندار واهی اساسی باقی مانده است که باید روشن شود. تمامی تفسیرها، تمامی معرفت النفس، تمامی کوشش‌هایی که برای قابل فهم کردن امور به کار می‌روند، احتیاج به واسطه‌هایی چون تئوری، داستان‌های اساطیری و دروغ دارند و نویسنده‌ای که برای خود احترام قائل است نباید فراموش نماید که در موقع نتیجه گیری هر مطلب ارائه شده تا آنجا که دستش می‌رسد دروغ‌ها را مرتفع نماید. اگر بگویم بالا یا پایین، خود بیانی است که احتیاج به تعبیر و تفسیر دارد. زیرا همین یک بالا و پایین چیزی است فقط و فقط ذهنی و مجرد، وگرنه خود دنیا چیزی به اسم بالا و پایین نمی‌شناسد. و بنابراین برای آنکه به اصل مطلب بپردازیم میگوییم که گرگ بیابان داستانی خیالی است. وقتی هاری احساس می کند که آدم گرگ نمایی است و به ناچار می پذیرد که از دو وجود دشمن و مخالف هم به وجود آمده، خود پناه بردن به دامن یک اسطوره ساده است. او اصلاً آدم گرگ نمایی نیست و اگر ما به ظاهر و بدون اطمینان خاطر این دروغ را که خود او برای خیشتن اختراع کرده و خودش قبولش دارد قبول نموده و کوشش کردیم که او را واقعاً یک موجود دولایه و یک گرگ بیابان به حساب آوریم و چنین نامی رویش گذاشتیم، صرفاً برای این بود که به کمک یک پندار واهی آسانتر بیان مفهوم کنیم، که البته اکنون باید این موضوع کاملا روشن شود. این تقسیم میان گرگ و آدم یا جسم و روح که هاری سعی دارد به وسیله آن سرنوشت خیش را برای خود قابل فهمتر نماید، مسئله است که برای او بسیار ساده شده است. این گرگ و آدم بودن عاملی واقعی بوده است تا از تضادی که این مرد در درون خیش کشف نموده و به نظر او سرچشمه حتمی تمام مصیبت‌های اوست، تعبیری ظاهر الصلاح ولی به نفع خیش بسازد. هاری در وجود خود یک موجود انسانی می‌بیند، یعنی دنیایی از اندیشه‌ها و احساسات، دنیایی از فرهنگ و طبیعت بالا و رام نشده و در کنار این آدم گرگی را با دنیای ظلمانی از غرایز، از درندگی، از ظلم و از طبیعت زبون. علی رغم این تقسیم ظاهراً روشن و قرار گرفتن او بین دو دنیای خصم همدیگر، گاه در مواقعی که گرگ و آدم لحظه‌ای چند با هم آشتی کرده اند، او هم لحظات خوشی داشته است. به فرض اگر می‌خواست در هر لحظه زندگیش، در هر کار واحد مطمئن شود که چه اندازه جزء انسانی و چه اندازه گرگی در آن دخالت دارد، ناگهان خود را بر سر دوراهی می‌دید و تمام تئوری زیبای گرگی او از هم می‌پاشید. زیرا هیچ فرد انسانی، حتی یک انسان سیاه ابتدایی، حتی یک آدم مخبط آنچنان ساده هم نیست که بتوان وجود او را به عنوان حاصل جمع 2 یا 3 عنصر اصلی تشریح نمود.
و تشریح ترکیبی این چنین پیچیده و در هم مثل هاری با تقسیم کردن ساده آن به گرگ و آدمیزاد یک کار بیهوده و بچگانه است. هاری از صدها یا هزارها وجود تشکیل یافته است، نه از دو وجود. زندگی او چون زندگی آحاد مردم تنها بین دو قطب جسم و روح، دو قطب تقدس و گناهکاری در نوسان نیست، بلکه بین هزارها هزار قطب، بین قطب‌های بیشمار در نوسان است. از اینکه حتی آدمی اینقدر باهوش و تحصیل کرده چون هاری خودش را جای گرگ بیابان میگیرد و ترکیب زندگی شکوهمند و پیچیده خیش را تا حد فرمولی این چنین ساده، این چنین پیش پا افتاده و ابتدایی پایین میآورد، نباید تعجب کرد. آدم توانایی تفکر در هیچ کدام از درجات عالی را ندارد. حتی انسان‌هایی که در حد کمال معنویت و رشد فکری می باشند، از روی عادت از پشت عینک فرمول‌های موهوم و بیرنگ و ریای خود و دنیا را می بینند. البته بیش از همه خود را، زیرا چنین به نظر می آید که در نظر گرفتن وجود خود به عنوان یک واحد در همه آدم‌ها یک احتیاج جبلی و الزامی است. حالا هر اندازه اسفناکتر و هر چند بار بیشتر این توهم در هم شکسته شود، باز هم اصلاح می‌پذیرد. قاضی که بر بالای سر قاتلی نشسته و به صورتش خیره نگاه می‌کند، به یک لحظه می‌بیند که تمامی آن هیجانات، توانایی‌ها و امکانات شخص قاتل در روح و قلب خود او نیز یافت می‌شود. تا آنجا که صدای قاتل را در صدای خود میشنود، اما درست یک لحظه بعد همان قاضی واحدی لا یتجزا می شود که به لاک خیشتن دانا و مهذب خیش باز می گردد و به انجام وظیفه می پردازد و آن آدمکش را به مرگ محکوم می کند. و اگر روزگاری در وجود انسان‌هایی که دارای توانایی‌های فوق معمول و طبایعی بسیار ضعیفند، مسئله تردید درباره وجود چندگانه‌شان روشن شود، آنچنان که دیوار توهم وحدت شخصیت را در هم بشکنند و قبول کنند که هر وجود واحدی از گروهی از وجودها تشکیل شده است. آن وقت به محض آنکه لب باز کرده و مطلب را افشا کنند، گروهی که اکثریت دارند آنها را به غل و زنجیر می‌کشند، به کمک علم می‌شتابند، عارضه جنون داشتن آنها را تصریح می‌کند و انسانیت را از احتیاج به شنیدن فریاد حق از دهان این افراد فلک زده محروم می‌نماید. پس چرا پرگویی کنیم؟ چرا چیزی را به لب بیاوریم که برای هیچ آدم متفکری به اثبات نیاز ندارد و اظهار آن فقط تجاوز به ذوق و سلیقه می باشد؟ آخر وقتی یک آدم تا این حد پیش می رود که به وحدت تصوری وجود خیش دوگانگی می دهد، خودش نابغه است، شخصی است به هر حال کاملا استثنایی و قابل توجه. به هر حال در حقیقت هر منی جدا از واحد بودن در عالی ترین درجات، دنیایی چند لایه است، آسمانی است با کهکشان‌ها، گره کوری است از اشکال، از کیفیات و مراحل مختلف از چیزهایی که به ارث برده و استعدادهای نهانی. انگار که واداشتن مردم به در نظر گرفتن این گره کور به عنوان یک واحد و صحبت کردن از من خیشتن به صورتی که گویی یک پدیده ثابت و یک لایه و متنزع می باشد، مثل خوردن و نفس کشیدن ضروری و الزامی می نماید. حتی بهترین افراد از این تصور باهی غافل نیستند. این تصور باهی صرفاً بر اساس یک مقایسه غلط است. جسماً همه مفردند، ولی روحاً هرگز. در ادبیات هم، حتی در ادبیات بسیار پیش رفته و موفق نیز می‌بینیم که طبق روش معمول توجه ظاهراً به سوی شخصیت‌های کامل و
انفرادی معطوف است. از تمامی انواع ادبیاتی که به عصر ما رسیده، نویسندگان و منتقدان بیش از همه درام را ارج نهاده‌اند و حق هم داشته‌اند. زیرا این نوع کار ادبی بزرگترین امکانات نشان دادن من آدمی را در قالب هستی چند لایه در اختیارشان می‌گذارد. اما خطای باصره ما را وامی دارد که همیشه و در هر حال باور کنیم که هر بازیگر نمایشنامه دارای جسمی است واحد، مجزا، تنها و وجودی است یگانه. منتقدین ساده زیباشناسی برای درام‌هایی که تکیه بر شخصیت افراد دارد ارزش فراوانی قائلند، زیرا در این گونه درام‌ها هر بازیگری خیلی واضح به صورت یک وجود منفرد و مجزا در صحنه ظاهر می‌شود. فقط گاهی دورادور تردید در وجود آدم سایه می اندازد که نکند همه اینها نوعی فلسفه بی ارزش و سطحی زیباشناسی باشد، یا نکند در این افکار باشکوه و زیبا که از عهد باستان به ما رسیده و به دراماتیست های بزرگ خود نسبت می دهیم دچار اشتباه شده باشیم. این افکار برای ما ناآشنا هستند و فقط می‌دانیم که از دست دیگران به دست ما رسیدند و نیز می‌دانیم که برای این افسانه من و فرد بر پایه همین افکار که منشأ آنها نیز جسم معمولی و مرئی میباشد بنا شده است. در اشعار هند باستان اثری از چنین افکاری دیده نمی‌شود. قهرمانان حماسه های هند افراد نیستند، بلکه تجمعی کامل از شخصیت های منفردی هستند که هر کدام نمایانگر افرادی دیگر می باشند. و در عصر جدید هم آثار شاعرانه‌ای وجود دارد که در آنها در پس پرده توجه به فردیت و صفات اختصاصی که در حقیقت زیاد مورد نظر گویندگان شعر نیستند، انگیزه اصلی نمایاندن چند لایه بودن اعمال روح به چشم می‌خورد. هر کس که بخواهد متوجه این مطلب شود بایستی یک مرتبه و برای همیشه تصمیم بگیرد که به بازیگران این آثار به چشم موجودات مجزا و منفرد ننگرد، بلکه آنها را جنبه‌ها و وجوه وحدتی برتر به حساب آورد. اگر در مورد فاست هم عقیده بر این باشد، آن وقت فاست، مفیستوفل و واگنر و بقیه تشکیل یک واحد و یک وجود مستقل برتر را می‌دهند و تنها در همین وحدت برتر است که چیزی از طبیعت واقعی روح تجلی می‌یابد. وقتی فاست در جمله‌ای که معلمین مدرسه آن را جاودانه کرده‌اند و مردم بی‌فرهنگ از شنیدنش به خود می‌لرزند و با اعجاب و تحسین به آن می‌نگرند، می‌گوید: افسوس که در درون سینه من دو روح آشیانه کرده است. مفیستوفل و تمامی آن ارواح دیگری را که به همراه آن دو روح در سینه دارد فراموش کرده است. گرگ بیابان نیز معتقد است که دو روح در سینه دارد، گرگی و آدمی، و با این وجود به خاطر همین دو روح سینه اش را سخت تنگ می‌بیند. سینه و بدن در واقع یکی هستند، اما ارواحی که در سینه آشیانه کرده دو روح یا 5 روح نیستند، بلکه تعدادشان بی حد و شمار است. انسان چون پیازی است که از صدها لایه و پوسته تشکیل شده، بافتی است که از تارهای بیشمار درست شده است. آسیایی‌های قدیم از این مطلب به خوبی با اطلاع بودند و در بودایی یوگا این فن بسیار دقیق برای پرده برداشتن از توهم شخصیت ابداع گردید. این چرخ و فلک انسانی با چه تغییر و تبدیل‌هایی که روبرو نمی‌شود. آن توهمی که پرده برداشتن از ماهیت آن برای هند به قیمت هزارها سال تلاش تمام شد، همان توهمی است که غربیان با همان شدت و حدت در تقویت نمودن و حمایت کردن از آن می‌کوشند. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی
از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com اگر گرگ بیابان را از این نقطه نظر مورد توجه قرار دهیم، برایمان روشن خواهد شد که چرا او با داشتن شخصیت دوگانه مسخره اینچنین دچار عذاب بود. او هم مثل فاست عقیده دارد که دو روح برای یک سینه تک و تنها خیلی زیاد است. اینچنین سینه ای را باید چاک چاک کرد، در حالی که مسئله عکس آن است و دو روح تعدادی بس اندک می باشد. و آنگاه که هاری تلاش می کند با تصوری اینچنین ابتدایی روح خیش را درک نماید، در حق این فلک زده ستمی بس موحش روا می دارد. با اینکه او یکی از روشنفکرترین آدم هاست، رفتارش شبیه درنده‌ای است که بیش از دو را نمی تواند بشمارد. او پاره‌ای از وجودش را گرگ و پاره‌ای را آدم می داند و خیال می کند که با این کار به پایان مسئله رسیده و آن را تمام و کمال تحلیل نموده است. هرچه که روحانی و والا و حتی روشنفکرانه در وجود خیش می‌یابد، در جزء آدمی خیش جمع می‌آورد و آنچه را که غریزی، وحشیانه و بی‌نظم و بی‌ترتیب در جزء گرگیش. نه امور آنقدر که در خیال آسانند در زندگی آسان هستند و نه چون زبان مخبط و بیچاره ما اجمالی و سرهمبندی شده. هر وقت هم که هاری این تئوری لئیم گرگی را درباره خیش به کار می‌گیرد، دو برابر بیشتر درباره خود دروغ می‌گوید. می‌ترسیم او تمام نقاط روحش را که با انسان بودن فاصله بسیار گرفته، به جزء آدمیش و بعضی اجزا را هم که از مدت‌ها پیش گرگی را پشت سر گذاشته، به جزء گرگیش اسناد دهد. هاری هم مثل همه مردم اعتقاد دارد که معنای انسان بودن را خوب می‌داند، در حالی که به هیچ وجه نمی‌داند. بگذاریم که رویا و حالات دیگر که تحت فرمان و نظارت ما نیستند، به چیزهای مظنون و مبهم از این مفهوم رسیده است. ولی ای کاش آنچه را که در این حالات دستگیرش می‌شد فراموش نمی‌کرد و لااقل برای خودش هم که شده به یک صورتی آنها را به خاطر می‌سپرد. انسان به هیچ وجه موجودی ثابت قدم و بردبار نیست. داخل پرانتز این عقیده با آنکه برخلاف عقیده حکمای عصر است، با این وجود آرزوی قدما بوده است. او بیش از هر چیز حکم یک آزمایش، حکم یک برزخ را دارد. پل باریک و خطرناکی است بین طبیعت و روح. سرنوشت وجودیش او را به طرف روح و خدا میبرد و اشتیاقی درونی او را به سوی طبیعت، به سوی مادر باز میگرداند. زندگی او در میان این دو نیرو لرزان و بی تصمیم معلق مانده است. آنچه که معمولاً از لغت انسان مستفاد می شود، چیزی جز یک موافقت موقتی و یک مصالحه بورژوازی نیست. این پیمان توافق بعضی از شهوات تند و زننده را تحریم نموده و حق دخالت به آنها نداده است. در عوض دست به دامن اخلاقیات و کشتن خوی حیوانی شده و معنویتی اندک نه تنها مجاز می باشد، بلکه ضروری اعلام شده است. آدم مورد نظر این توافق مثل همه آرمان‌های بورژوازی یک مصالحه است، یک آزمایش بسیار زیرکانه و همراه با ترس و لرز است که هدفش آن است که با هر دوز و کلکی شده به حقوق حقی این مادر بداخم طبیعت و پدر مزاحم روحانیت خیانت کند و برای خود در میان این دو در منطقه معتدل جایی پیدا کند. به خاطر همین است که انسان طبقه متوسط آنچه را که شخصیت می نامد جایز می شمارد
اما در مقابل این شخصیت را به حکومت، وحشت و آدمکشی تسلیم می نماید و دائم به خاطر مصالح خیش یکی را بر ضد دیگری علم می کند و به همین دلیل بورژوا آنهایی را که فردا برایشان بنای یادبود برپا می کند امروز مانند بدعتگزاران در دین می سوزاند و چون جنایتکاران به دار می زند. انسان یک خلقت کامل نیست، بلکه هنوز در مبارزه برای رسیدن به معنا است. امکان بعیدی است که به همان اندازه که وحشتناک است خواستنی نیز باشد. از این جاده دور و دراز فقط راه کوتاهی را پیموده است و طی این طریق با چه زجر و مصیبت و با چه نشأه و جذبه همراه بوده است. برای همه همینطور بوده است. حتی برای انگشت شمار رهروانی که امروز برایشان چوبه دار بپا کرده اند و فردا برایشان بنای یادبود برپا می کنند. گرگ بیابان هم نسبت به همه این امور زنین بود. به هر حال آنچه که او در مقایسه با وجود گرگی وجود آدمی خیش می‌داند تا حد زیادی به همین آدم طبقه متوسط اجتماع بورژوازی شباهت دارد. در مورد طریقی که به انسانیت واقعی و به فناناپذیری منتهی می شود، حقیقت آن است که او از اشاراتی برخوردار است و گاه گاه نیز با قدم‌های لرزان در این راه گام برمی دارد و با درد و رنج بسیار و غم جانکاه تنهایی کیفر عمل خیش را پس می دهد. اما در تلاشی که با اطمینان خاطر در راه اجرای آن خواسته والای درونی، در راه رسیدن به انسانیت واقعی که منظور نظر معنویت می باشد و در راه پیمودن آن راه باریک که به فناناپذیری می رسد باید متحمل شود، عمیقاً در هراس است. او خیلی خوب می داند که این راه به عذابهای باز هم دردناکتر، به محرومیت و به چشم پوشی از همه لذات، شاید هم به چوبه دار منتهی می شود. و با اینکه طعمه هوس‌انگیز فناناپذیری در پایان این سفر انتظارش را می کشد، باز هم حاضر نیست زیر بار این همه مصائب برود و این همه بمیرد و زنده شود. و اگرچه او بهتر از بورژواها به پایان آدمیت آگاهی دارد، با این وجود باز هم به روی خودش نمی آورد و به این نتیجه رسیده که فراموش نماید که دستیازی نومیدانه به دامن خیشتن و به دامن حیات مطمئن ترین راه رسیدن به مرگ ابدی است. در حالی که توانایی مردن داشتن و قادر بودن به پس زدن حجاب جان و تسلیم کردن دائمی خیشتن چیزهایی هستند که فناناپذیری می آورند. و وقتی که او از بین فناناپذیران به پرستش فرد محبوب خیش فی‌المثل کسی چون موتسارت می پردازد، همیشه دست آخر بورژوازی برنده می شود. دلش می‌خواهد که چون یک معلم موتسارت را تشریح نماید و به جای آنکه از استعداد خاص و بالای او حرف بزند، از قدرت بی حد و حصرش به تسلیم و تحمل مصیبت و از بی‌اعتنایی‌اش به آرمان‌های بورژوازی و از صبر و استقامتش در مقابل نهایی‌ترین درجه تنهایی که هوای دنیای بورژوازی را رقیق‌تر و رقیق‌تر می‌کند و به هوای اسیری سرد و یخزده بدل می نماید و از تنهایی باغ گستمانه سخن به میان می آورد. این گرگ بیابان همیشه لااقل از طبیعت دوگانه فاستگونه درون خیش آگاه بوده است و دریافته است که تقسیم این دوگانگی در جسم و روح به آن صورت متساوی که او می خواهد صورت نپذیرفته و تازه در آغاز رهپیمایی در طریقی است که او را به این هماهنگی ایدئال می‌رساند. او میل دارد که یا بر گرگیش غلبه کند و آدم کامل عیاری شود یا آدمیت را تخطئه نماید و بالاخره زندگی تمام گرگی داشته باشد. تصور می رود که او هرگز یک گرگ حقیقی را ندیده باشد
زیرا اگر میدید شاید این را هم میدید که حتی حیوانات هم روحاً تقسیم نشده نیستند. در آنها نیز وجودی با حالات متعدد و تلاش‌های گوناگون در زیر جسمی خوشبافت مخفی شده است. برای گرگ هم ورطه‌هایی وجود دارد. گرگ هم عذاب می‌کشد. نه، برگشت به طبیعت پیمودن راهی نادرست است که به هیچ جا جز به عذاب و نومیدی منتهی نمی‌شود. هاری هرگز نمی‌تواند دوباره به آن وضع برگردد و گرگ کامل شود. و اگر بتواند این کار را بکند متوجه خواهد شد که حتی گرگ نیز آن سادگی ابتدایی خیش را ندارد، بلکه مخلوقی شده است با ترکیبی چند لایه. حتی گرگ هم 2 و بیش از 2 روح در سینه گرگیش دارد و هر کس که آرزوی گرگ شدن داشته باشد در همان ورطه فراموشی می‌افتد که آن مرد افتاد. همان کسی که این آواز را می‌خواند: ای کاش بار دیگر به کودکی باز می‌گشتم. آن کس که با احساسات به خاطر کودکی سعادتبار آواز می‌خواند به بازگشت به طبیعت، به معصومیت و به مبدأ می‌اندیشد و کاملا فراموش کرده است که مناقشات و معضلات این کودکان خوشبخت را هم احاطه کرده و توانایی تحمل هر نوع درد و رنجی به آنها نیز داده است. در واقع نه راه بازگشتی به گرگی وجود دارد و نه به کودکی. از همان آغاز کار نه معصومیتی وجود دارد و نه فردیتی. هر آفریده‌ای، حتی ساده ترین آن، خود به خود گناهکار است، خود به خود چندگانه است. او را در این رود گلالود وجود انداخته‌اند و امکان آن هست که دیگر هرگز هم نتواند خود را به سرچشمه خیش بازگرداند. راه رسیدن به معصومیت، به وجود لم یلد و به خدا راهی است که فقط به پیش می رود. برگشت ندارد، نه برگشت به کودکی و نه به گرگی، بلکه هرچه بیشتر به گناه کشیده می شود و عمیق‌تر به زندگی انسانی راه پیدا می کند. ای گرگ بیابان بدبخت، خودکشی هم برای تو کاری نخواهد کرد. اگر چنین کاری کنی از طریقی بس طولانی‌تر، خستگی آورتر و مشکلتر به مسیر زندگی انسانی گام نهاده ای و مشکلات خودت را باز هم پیچیده تر نموده ای. مجبور خواهی شد چند بار وجود دوگانه خیش را در هم ضرب کنی و مشکلات خودت را باز هم پیچیده تر نمایی. به جای آن که دنیای خود را تنگتر و روحت را ساده تر کنی، باید کم کم و بالاخره روزی به هر قیمتی که شده، پیش از آن که کار به پایان برسد و به آرامش دستیابی، تمامی این دنیا را در روح دردناک و پهناور خیش جای دهی. این راهی است که بودا و انسان‌های بزرگ دیگر دانسته یا ندانسته تا آنجا که بخت پای طلبشان یاری کرده است رفته‌اند. هر تولدی به معنای منفک شدن از کمال هستی است. زایشی است مقید به شرایطی خاص. جدا شدن از پروردگار است و درد جانکاه از نو به دنیا آمدن و بازگشت به کمال هستی. ریاضت کشیدن، خود را مستحیل کردن و با خدا یکی شدن و وسعت بخشیدن به روح است، آنچنان که بتواند یک بار دیگر کمال مطلوب را در آغوش گیرد. در اینجا سر و کار ما نه با انسانی است که اقتصادیات و آمار میشناسد، نه انسانی که میلیون ها میلیون از آنها خیابانها را شلوغ کرده اند و کسی هم بیش از سنگ ریزه های دریا یا ترشحات امواج رویشان حساب نمی کند. البته 1 یا چند میلیون یا کم و بیش مورد نظر ما نیست. این چیزها از نظر کسب و تجارت مهم است. نه، ما از انسان به مفهوم والای آن، از نقطه پایان راه طولانی که به انسانیت باقی ختم می شود، از انسانهای شاهوار و از فناناپذیران صحبت می کنیم. نبوغ نه آنچنان که ما گاه فکر می کنیم کمیاب است و نه واقعا آنچنان که در کتابهای تاریخ و روزنامه ها صحبت می شود فراوان.
باید بگوییم که هاری این اندازه نبوغ دارد که به جای آنکه هر بار که با مشکلی مواجه می شود با حالتی اسفبار به لفاظی درباره گرگ بیابان احمقش بپردازد، در راه رسیدن به انسانیت واقعی بکوشد. همانقدر که پناهنده شدن آدم‌هایی با چنین امکانات به گرگ‌های بیابان و دوروح باعث تعجب و تأسف است، همانقدر هم مسئله ابراز مکرر این عشق رقت‌انگیز به بورژوازی جای تعجب و تأسف دارد. مردی که بودا را می‌فهمد و از نوع اشراق در مورد بهشت و دوزخ و انسانیت برخوردار است، نباید در دنیایی که عقل سلیم و دموکراسی و معیارهای بورژوازی بر آن حکومت می‌کند زندگی نماید. فقط از روی ترس است که در آن زندگی می‌کند و وقتی که عرصه بر او سخت تنگ شود و این سلول بورژوازی او را بفشارد، آن وقت گناه را به گردن گرگ می اندازد و دیگر حاضر نیست بداند که این گرگ بیشتر اوقات بهترین پاره وجود او بوده است و به نظرش هرچه که در درون خود وحشی بیابد گرگ است و شریر و خطرناک و در برابر تمام مظاهر زندگی شرافتمندانه حکم مترسک را دارد. با اینکه او خود را هنرمند و صاحب ادراکات لطیف می‌داند، حاضر نیست بداند که در زیر این لفافه گرگی و علاوه بر آن خصائص بسیار دیگر هم وجود دارد. او حاضر نیست بداند که هرچه که گاز می‌گیرد گرگ نیست. روباه، اژدها، ببر، میمون و پرنده بهشتی هم در درون او لانه دارند. او نمیتواند ببیند که تمامی این دنیا، این بهشت عدن با مظاهری چون زیبایی و وحشت، عظمت و کوچکی، زور و نرمش اسیر این افسانه گرگ باشد و به دست آن خرد و در هم شکند. همانطور که پاره انسانی او زندانی این هستی کاذب بورژوازی می باشد و خرد و در هم شکسته است. باغی را تصور کنید با صدها نوع درخت و هزارها نوع گل و گیاه و انواع میوه‌ها و سبزیجات. آن وقت باغبان این باغ را مجسم کنید که تنها مقیاسی که برای تشخیص این گیاهان دارد معقول بودن یا نبودن آنها باشد. آن وقت 9/10 این باغ برای او بی مصرف می شود. بسیاری از گلهای دلربا را از ریشه بیرون می آورد. بهترین درختها را قلع و قم می نماید و به آنها حتی به چشم نفرت و کینه نظر می کند. این بلایی است که گرگ بیابان به سر هزارها گل روحش می آورد. او هرچه را که در یکی از این دو جزء آدمی یا گرگی نگنجد اصلا نمی بیند. خوب دقت کنید، چیزهایی را که او به پاره آدمی خیش نسبت می دهد اینها است: بزدلی، میمون صفتی، حماقت و پستی. و آن وقت به پاره گرگی خیش فقط به خاطر آنکه هنوز توفیق تسلط بر آن را نیافته است، فقط چیزهایی را اسناد می دهد که نمودار قدرت و نجابت باشد و بس. حالا با هاری خداحافظی می کنیم و می گذاریم تنها به راه خیش برود. اگر اکنون در میان فنا ناپذیران باشد، اگر اکنون به همان مقصدی که ظاهراً این راه پرمشقت به آن نقطه او را راهنمون شده است رسیده باشد، راستی با چه حیرتی به همه این آمد و رفتها، این بی تصمیمی ها و این راه رفته پر از کجروی نظر خواهد کرد. با کدام مخلوطی از کینه و تحقیر، دلسوزی و شادی به این گرگ بیابان خواهد خندید. وقتی که خواندن رساله را به پایان رساندم، یادم آمد که چند هفته قبل یک شب شعر تقریباً عجیب و غریبی ساخته بودم که آن هم درباره گرگ بیابان بود. در میان انبوه کاغذها که میزم را شلوغ کرده بودند آن را پیدا کردم و چنین خواندم: گرگم و این سو و آن سو یورتمه میروم. دنیا در زیر برف سنگین فرو رفته است. زاغ از درخت قان به پرواز در آمده است، اما هیچ جا خرگوشی یا گوزن کوچکی دیده نمی شود. گوزن چه موجود عزیز و لذیذی است.
ای کاش می توانستم یکی از آنها را به چنگ آورده در آغوش گیرم و زیر دندانهایم بفشارم. آخر چه چیزی بهتر از این دنیا وجود دارد؟ عجیب این مخلوق زیبا برای من گرامی است. دلم می‌خواهد بر سرین نرمش برای خود بزمی مفصل بپا کنم و از خون سرخش جام‌های لبالب بگیرم. بعد تمام شب را زوزه کشان به پایان رسانم. حتی بیمیل نیستم که خرگوشی به چنگ بیاورم. گوشت گرم آن در شب حلاوتی کامل دارد. آیا می شود از چیزی که بتواند به زندگیم روشنی بخشد روگردان بود؟ موهای دمم دارد سفید می شود و سوی چشمم به ضعف می گراید. سالهای قبل همسر عزیزم مرد و اکنون یورتمه می روم و خواب گوزن می بینم. یورتمه می روم و خواب خرگوش می بینم. صدای زوزه باد را در نیمه های شب می شنوم. آرواره آتش گرفته‌ام را با مالش به برف خنک می کنم و روح فلک زده‌ام را در اختیار شیطان می گذارم. بنابراین حالا 2 پورتره از خیش پیش رو داشتم. یک پورتره به صورت شعری سست و بیمایه و مثل خودم حزن‌انگیز و یک پورتره دیگر که از روی واقع بینی و علو طبع ترسیم شده و کار آدمی بی‌طرف بود که درباره من بیش از خودم و در عین حال کمتر از خودم می‌دانست. و این هر 2 تصویر از شخص خودم، آن شعر بیروح و معیوب و آن تحقیق هوشمندانه آن دست ناشناس، هر 2 به یک اندازه برایم مصیبت بار بودند و هر 2 هم حق داشتند. هر 2 آنها حقایق بی‌پیرایه و وجود بی‌کفایت مرا نشان می‌دادند. هر 2 به وضوح نشان می‌دادند که وضع من چقدر غیر قابل تحمل و غیر منطقی بود. برای این گرگ بیابان فرمان مرگ صادر شده بود. او میبایست با دستهای خودش به هستی منفور خیش خاتمه میداد، مگر آنکه در آتش معرفت و نفس تازه‌ای گداخته میشد. به تغییری تن میداد و به وجودی تبدیل میشد تازه و بی تلبیس. ای دریغ که این تغییر حالت برای من ناشناخته نبود. من کراراً آن را آزموده بودم، همه‌اش هم در مواقعی که به منتهی درجه ناامیدی می رسیدم. هر بار که دچار این تجربه وحشتناک منقلب شدن می شدم، وجودم در هر شکلی که بود خرد و خمیر می شد. هر بار نیروهایی پاگیر و محکم بنای این وجود را لرزانده و خراب می کرد و هر بار پاره از حیات نازپرورده و واقعا محبوب من وفاداریش را از دست می داد و به دنبال این خرابی از دستم می رفت. یک مرتبه سرزندگی و اعتبار خود را از دست دادم و وادار شدم که از احترام آنهایی که با دیدن من کلاه از سر بر می داشتن صرف نظر کنم. بعد یک شبه زندگی خانوادگیم خراب شد. زنم که دچار اختلال حواس شده بود مرا از خانه و کاشانه بیرون انداخت. عشق و اعتماد ناگهان به نفرت و خصومتی هلاکتبار بدل شد و هر جا که می رفتم با نگاه‌های تحقیرآمیز و رقتبار اطرافیان روبرو می شدم. آن وقت بود که تنهایی و انزوای من آغاز شد و بعد از سالهای تلخ و مشقتبار به تدریج با الهام از ریاضت کشی، قوه تعقل و انزوای مطلق خیش، چیزی را که در زندگی غایت منظور می نامند دست و پا نمودم. بار دیگر به آرامش و تعالی در زندگی دست یافتم و خود را تسلیم کاربردهای افکار مجرد و نوعی قانون خشک اندیشه نمودم. اما این قالب بیدوام هم با یک ضربه شکسته شد و تمام هدفهای عالی و والای خود را از دست داد. با یک دور مسافرت مرا که نشاطی تازه یافته بودم به دور دنیا کشاند. رنجها و گناهان تازه روی هم انباشته شد و هر بار پیش از آن که حجابی دریده شود و آرمانی در هم شکند،
سر و کله سکوت و خلأ نفرت انگیز پیدا شد و فشار مرگبار بی کس و کار بودن و این جهنم خالی و بی حاصل بی علاقگی و یأس، چیزی که آن موقع دوباره مجبور به سر کردن با آن شده بودم. حقیقت این است که هر بار که زندگی من بدین طریق در هم شکسته می شد، دست آخر چیزی نصیب می بردم و آن چیز بدون انکار قدری افزایش در آزادی، رشد معنوی و ژرف نگری بود و پا به پای اینها تنهایی بی حساب و سردی مفارقت و بیگانگی روزافزون. وقتی با دید بورژوازی به زندگیم نگاه می کردم، می دیدم که در حال سقوط دائمی از یک شکست به شکست دیگر است و در هر قدم مرا از آنچه که طبیعی، عادی، مجاز و سالم است دورتر می کند. گذشت سالها شغل، خانواده و کاشانم را از من گرفت. از همه گروه‌های اجتماعی بیرون رفتم و تنها شدم. هیچ کس دوستم نداشت. بسیاری به من اعتماد نمی کردن. لاینقطع در زد و خورد سخت با ایدئال و اصول اخلاقی عموم بودم و با اینکه در چهارچوب بورژوازی زندگی می کردم، همه احساسات و افکارم با این دنیا کاملا بیگانه بود. مذهب، مملکت، دوست، خانواده، همه ارزش خود را از دست دادند و دیگر برایم هیچ معنا و مفهومی نداشتند. عظمت و شوکت علوم، اجتماعات و هنر همه برایم تنفرآور شده بودند. نظریات و سلیقه ها و همه افکاری که روزی زیب و زینت مردی مستعد بود که هواخواهانی هم داشت، در اثر اهمال بی‌حاصلی به بار آورد و مورد شک و تردید قرار گرفت. با قبول به این که در مسیر این دگرگونی‌های دردناک خود چیزهای نامرئی و بی حساب کسب می کردم، در عوض نیز مجبور می شدم که حسابی تقاص پس بدهم و هر بار زندگی مشقتبار و پرمضیقه‌تر و تنهاتر و مخاطره آمیزتری داشته باشم. در واقع من زیاد مایل به ادامه این طریق که به هوایی به مراتب رقیقتر مثل دودی که در ترانه پاییزی نیچه وجود دارد منتهی می شد نبودم. بله، من تمامی این تغییرات و دگرگونی‌ها را که سرنوشت مختص بچه‌های پردردسر و فوق‌العاده حساس خود می‌داند تجربه کرده بودم. آنها را خوب می شناختم. آنقدر خوب که یک شکارچی بازوق ولی ناموفق تمامی درجات شکارچی بودن را می داند. یا مثل بورس بازی کهنکار که از تمام مراحل قمار تجاری، سود بردن از این راه و از بی‌رونقی و رکود بازار و یا ورشکستگی خبر دارد. آیا باز هم می بایست از تمام این مراحل عذاب، احتیاجات ضروری، تمام این تصورات مبهم از پستی و بی‌ارزشی وجود خیش و وحشتها و دلهره‌های تسلیم شدن احتمالی و هراس از مرگ می گذشتم؟ آیا بهتر و آسانتر نبود که از تکرار این همه عذاب جلوگیری می کردم و صحنه را ترک می نمودم؟ به طور حتم این کار آسانتر و بهتر بود تا چه اندازه آنچه که در رساله گرگ بیابان در مورد انتحار گفته شد صحیح باشد بماند. هیچ کس نمی توانست مرا از این رضایت خاطر محروم نماید که به چراغ گاز، تیغ صورت تراشی یا هفتیر پناه نبرم و بدین ترتیب خودم را از دست این تکرار رویدادی که بالاجبار بارها و بارها شراب تلخ درد جانکاه آن را تا آخرین جرعه سر کشیده بودم خلاص ننمایم. نه، وجداناً هیچ قدرتی در دنیا وجود نداشت که بتواند مرا وادار نماید که وحشت مرگاور روبرو شدن دوباره با خویشتن را تحمل نمایم یا بتوانم با سازمان بخشی و تجسمی مجدد روبرو گردم. آخر و عاقبت هم به نقطه پایان راه میرسم، نقطه‌ای که در آن به جای صلح و آرامش فنا وجود دارد، فنا برای رسیدن به هستی مجدد.
فرض کنیم خودکشی کاری باشد همراه با حماقت، بزدلی و پستی، تا آن حد که شما دلتان می‌خواهد اسمش را بگذارید یک فرار رسوایی آور و شنی، یا هر اسم دیگری که می‌خواهید، حتی بدنامترین آنها را انتخاب کنید. از زیر بار این آسیاب شکنجه، با این حال باز هم تنها چیزی بود که میشد آرزویش را داشت. مرحله و منزل دیگری برای این قلب نجیب و متحور باقی نمانده بود. هیچ چیز باقی نمانده بود مگر انتخاب ساده بین این دو چیز: درد مختصر و زودگذر و عذاب بی انتها، نابود کننده و غیر قابل تصور. در زندگی شوریده و پرمضیقه خیش من بارها رول دون کیوشت را بازی کرده بودم و شرافت را مقدم بر آسایش و شجاعت اخلاقی را مقدم بر عقل دانسته بودم. وقتی به رخت خواب رفتم، نور روز از میان جامهای شیشه پنجره به داخل میتابید. نور سربی جهنمی یک روز بارانی زمستان بود. اراده و تصمیم خود را نیز با خود به رخت خواب بردم. به هر حال در آخرین لحظه به خواب رفتن و در مرز بین هوشیاری و بیخبری، جمله‌ای برجسته از جزوه گرگ بیابان که در مورد فناناپذیران بود در ذهنم درخشیدن آغاز کرد و به همراه آن این خاطره سحرآمیز نیز زنده شد که همین اواخر چندین بار آنچنان خود را به فناناپذیران نزدیک دیده بودم که با یک پنجه موسیقی کهن احساس می کردم که در تمام حکمت عمیق مشعشع، خشک و در عین حال شادی آفرینشان سهیم شده بودم. این خاطره اوج گرفت، درخشید و بعد زائل شد و خواب چون کوهی سنگین بر افکارم فرود آمد. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. نزدیکی های ظهر بیدار شدم و فی‌الفور همان وضع سابق که من گره کورش را باز کرده بودم به سراغم آمد. آن جزوه کوچک و شعری که گفته بودم روی پاتختی افتاده بودند. اراده‌ام هم سر جایش بود. بعد از خواب شب شکل گرفته بود و با لبخندی صمیمی و آرام از درون آشوب مرحله اخیر زندگیم به من زل زده بود. عجله باعث سرعت در کار نمی شود. تصمیم من برای مردن هوسی زودگذر 1 ساعته‌ای نبود. میوه‌ای بود رسیده و سالم که به تدریج رشد کرده و به کمال رسیده بود. در مقابل وزش بادهای سرنوشت که مختصر وزش دیگری آن را به زمین خواهد افکند، آرام به این سو و آن سو تکان می‌خورد. در جعبه داروهایم یک داروی عالی برای آرام کردن درد داشتم. محلول فوق‌العاده قوی لودانوم. من به ندرت به سراغ این دارو می رفتم. اغلب حتی چند ماه یک بار هم آن را مصرف نمی کردم. فقط زمانی که دردهای جسمی سراسر وجودم را می گرفت و طاقتم را طاق می کرد بدان پناه می آوردم. بدبختانه پایان دادن به هستی خیش دردی از دردهایم را دوا نمی کرد. من این را سالها قبل آزموده بودم. یک وقت که یأس بر من غلبه کرده بود، یک خوراک مفصل از آن را بلعیده بودم. آنقدر زیاد که قادر بود 6 نفر را هلاک کند. ولی با این وجود مرا نکشت. به خواب رفتم. حقیقت دارد و چندین ساعت کاملا گیج دراز کشیدم. بعد کاملا نومید و هراسناک از آشوب شدید معده نیمه بیدار شدم و تمام سمی را که خورده بودم بالا آوردم. بعد هم دوباره خوابم برد. وقتی راستی با نوعی هوشیاری ملال‌انگیز از خواب برخاستم، نیمه های روز بود. مغز خالیم میسوخت و حافظه‌ام تقریباً از دست رفته بود.
گذشته از طلسم بیخوابی و درد طاقت فرسا، کوچکترین اثری از سم در شکمم باقی نمانده بود. پس این تدبیر هم کاری نکرد. با خود اینطور شرط کردم: اگر بار دیگر محتاج به افیون شدم، خود را مجاز خواهم دانست تا از وسیله بزرگتر به جای این دستاویز کوچک استفاده نمایم. منظورم این است که بروم به سراغ مرگ حتمی و مطمئن با گلوله یا تیغ ریش تراشی. آن وقت است که خیالم راحت می شود از آنجا که صبر کردن تا 50مین سالگرد تولدم، آنطور که آن جزوه به شوخی تجویز کرده بود، به نظرم تأخیری بسیار طولانی می آمد. تا آن روز 2 سال دیگر فاصله بود. تازه چه 1 ماه، چه 1 سال، حتی اگر 1 روز هم فاصله بود فرق نمی کرد. آن در به رویم باز شده بود. این را نمی توانم بگویم که آن تصمیم زندگی مرا عمیقاً تغییر داد. خیر، مرا نسبت به مصیبت‌هایم کمی بی‌تفاوت کرد. همچنین برای استعمال افیون و شراب آزادی بیشتری به من داد. کمی هم در مورد دانستن حد و حدود بردباری کنجکاوترم نمود. همین. دیگر تجربه‌های آن شب اثرهای قوی بعدی داشتند. رساله گرگ بیابان را چند بار از اول تا آخر خواندم. گاهی مثل آدمی که با خضوع و خشوع تسلیم افسونگری نامرئی می شود که سرنوشت او را حکیمانه رهبری می کند و گاه به خاطر بیهودگی و پوچیش با ریشخند و تحقیر نشان می داد که از وضع ناگوار و طبیعت واقعی من چیزی سر در نمی آورد. آنچه که در مورد گرگ‌های بیابان و خودکشی در آن نوشته شده بود بدون شک عالی و خیلی هوشمندانه بود، اما احتمالاً فقط برای همان طبقات و گروه‌ها مناسب است و بس. شبکه‌های این تور برای به دام انداختن روح والای من یا سرنوشت بی‌نظیر و مانند من خیلی گشادند. آنچه که بیش از هر چیز دیگری ذهن مرا به خود مشغول داشت توهم یا تصوری بود که در مقابل دیوار کلیسا به من دست داد. آنچه که از آن حروف رقصنده درخشان استنباط میشد از چیزهای خبر میداد که به بیشتر آنها در رساله اشارت رفته بود و نواهایی که از آن دنیای عجیب به گوش می رسید با قدرت تمام حس کنجکاوی مرا برانگیخته بود. ساعتها روی آنها به تعمق پرداختم. در این موقعیت‌ها من بیشتر از هر وقت تحت تأثیر اعلان خطر آن نوشته قرار می‌گرفتم. نه برای ورود عموم، فقط برای دیوانگان. پس اگر قرار باشد که من این نواها را بشنوم و آن دنیا با من سخن گوید، به طور حتم باید دیوانه‌ای باشم. خمیره‌ای متفاوت از خمیره عموم. وای خدای من! مگر نه آنکه از مدتها پیش از من این دنیا، از این زندگی، عموم و هستی عادی دور شده بودم. مگر نه آنکه مدتها قبل من به انزوا و دیوانگی این همه میدان داده بودم. به هر حال من این دعوتها را کاملا میفهمیدم و در ته قلب خیش احساسشان میکردم. بله، من معنی این دعوتها را به دنیای دیوانگی و دور ریختن منطق و فرار از موانع رسوم پیش پا افتاده و تسلیم به جزر و مد بیلجام روح و تخیل می دانستم. یک روز پس از آن که بیهوده به دنبال مردی که آن تابلوی کذایی را حمل می کرد گشتم و چندین بار پرسه زنان از کنار آن دیواری که دری نامرئی داشت گذشتم و دقیق به آن نگاه کردم، در محله سن مارتین به مراسم تشییع جنازه‌ای برخوردم. همانطور که به چهره‌های سوگوارانی که لنگ لنگان به دنبال نعشکش راه می رفتن دقت می کردم، به خود گفتم آخر کدام انسانی در تمام این شهر یا تمام این دنیا وجود دارد که مردن او برای من ضایعه‌ای به حساب آید و یا کدام انسانی است که مردن من برایش معنا و مفهومی داشته باشد.
راستش شاید این آدم اریکا بود، اما ما که مدتها بود از هم جدا شده بودیم. به ندرت اتفاق می افتاد که همدیگر را ببینیم و دعوا بکنیم و تازه در آن لحظه به خصوص من آدرس او را نمی دانستم. او گاهی به دیدن من می آمد یا من سفری می کردم و به دیدنش می رفتم. هر دو آدم‌های تنها و سختگیر بودیم، با روحی بیمار که علی‌رغم همه اینها علاقه ای ما را به هم مرتبط می کرد. ناگفته نماند که ما روحاً با همدیگر مناسباتی داشتیم، ولی آیا اگر او خبر مرگ مرا بشنود آزادتر نفس نخواهد کشید؟ نمیدانستم. این را هم نمیدانستم که تمایل من نسبت به او تا چه حد و اندازه‌ای بود که لااقل به آن استناد کنم. برای دانستن اینطور مطالب انسان باید در دنیای امکانات عملی زندگی کند. در این اثنا به پیروی از هوس‌هایم خود را به میان تشییع کنندگان انداختم و در پشت سر عزاداران با قدم‌های سنگینی به طرف قبرستان به راه افتادم. این قبرستان تشکیلات جدیدی بود، تماماً سیمانکاری شده، با کوره‌های آدمسوزی که هیچ کم و کسری در آن دیده نمی‌شد. اما جنازه مورد صحبت را قرار نبود بسوزانند. تابوتش را در مقابل یک حفره ساده به زمین گذاشتند. بعد کشیش و دیگر لاشخوران و گماشتگان اداره متوفیات دست به کار اجرای نقش‌های خود شدند. تمام کوشششان این بود که به این کار جلوه تشریفاتی و عزایی بزرگ بدهند و کارشان چنان اثری در مردم کرد که خودشان هم اصلا انتظارش را نداشتند و همین نقش بازی کردن صرف آنها را به دام دروغ‌های خود انداخت و آخرش هم وسیله مضحکه شدند. می دیدم که چطور عبای سیاه آنها که وسیله کسب و کارشان بود چین بر می داشت و با چه عذابی آرام آرام عزاداران را به همراهی با خویش ترغیب می نمودند و چطور می خواستند آنها را مجبور کنند که در مقابل عظمت مرگ زانو بزنند. چه کار عبثی! هیچ کس گریه نکرد، گویا هیچ کدام آنها در این خیال نبودند که دیگر کسی جای او را نمیتواند برایشان بگیرد. همچنین انگار که نمیشد با حرف کسی را به قالب تقدس فکری درآورد و وقتی که کشیش چندین بار جمع حاضران را با عبارت یاران عزیز مسیحی مورد خطاب قرار داد، چهره‌های آرام این کاسبکارها و نانواها و زنهایشان به زیر افکنده شد و دیگر هیچ آرزویی به جز آرزوی به پایان رسیدن این تشریفات پردردسر در چهره‌هایشان خوانده نمی‌شد. وقتی مراسم به پایان رسید، 2 نفر یار مسیحی که در صف اول بودند با کشیش دست دادند و خاک رس نمناکی را که با پا از قبر متوفا برداشته بودند با نزدیکترین کفش پاک کن از کفش‌هایشان پاک کردند و چهره‌هایشان که هیچ نوع نشانه‌ای از تردید نداشت به چهره‌های عادی و طبیعی بدل گشت و همان وقت بود که ناگهان یکی از آنها به نظرم آشنا آمد. به نظرم آمد که آن شخص همان آدمی بود که تابلو را حمل می کرد و آن جزوه کوچک را در دستم گذاشته بود. در لحظه‌ای که در این فکر بودم او ایستاد و در حالی که خم می شد با دقت شلوار سیاهش را بالا زد و آن وقت همانطور که چترش را زیر بغلش زده بود با قدم‌های تند دور شد. به دنبالش به راه افتادم، ولی وقتی که به او رسیدم و به او سر تکان دادم انگار که مرا نشناخت. پرسیدم امشب نمایش خبری نیست؟ و همانطور که 2 توطئه‌گر به همدیگر چشمک میزنند سعی کردم من هم به او چشمک بزنم، غافل از آن که از آن زمانی که من با این آداب و اصولها آشنا بودم خیلی گذشته بود و در واقع با وضعی که من داشتم عادت صحبت کردن هم تقریبا فراموشم شده بود و تازه متوجه شدم که فقط شکلکی احمقانه درآورده بودم. او غرولند کنان پرسید نمایش امشب؟
و طوری به من نگاه کرد که انگار قبلا هرگز چشمش به من نیفتاده بود. ای مرد، اگر خواستار چنین چیزی هستی بایستی بروی به عقاب سیاه. و در واقع دیگر زیاد مطمئن نبودم که این آدم همان آدم باشد. مایوس شدم و به همراه این احساس یأس بی هدف به قدم زدن ادامه دادم. نه محرکی داشتم، نه انگیزه‌ای و نه وظیفه‌ای که خودم را به زحمت بیندازم. زندگی مزه‌ای وحشتناک تلخ داشت. احساس می کردم که این نفرت پایدار در وجود من به نقطه اوج خیش نزدیک می شود. زندگی به من فشار می آورد، طردم می کند و دورم می اندازد. با خشم و غضب از خیابانهای خفه و تاریک می گذشتم و همه چیزی بوی زمین مرطوب و مراسم به خاک سپاری می داد. سوگند یاد کردم که هیچ یک از این لاشخورها را اجازه نخواهم داد که با ردای بلند گشاد خود بر سر قبر من بایستد و از آن آوازهای یک نواخت احساسات برانگیز مذهبی بخواند. که به هر کجا که میشد نگاه کردم و به هر چه که میشد اندیشیدم. چیزی که شادی ببخشد نیافتم و هیچ چیز مرا به سوی خیش نخواند. چیزی نیافتم که افسونم نماید و یا به وسوسه‌ام بیندازد. آنچه که دیدم کهنه، پژمرده، خفه و تاریک، معیوب و دستخورده بود و بوی نا و پوسیدگی میداد. پروردگار محبوب، این چطور امکان داشت؟ چطور منی که پرواز جوانی و شاعری داشتم کارم به اینجا کشیده بود؟ آن سیر و سیاحت و هنرمندی و تب و تاب آرزوها عاقبتی این چنین داشت. چگونه این ناتوانی و عجز، این بیزاری از خود و دیگران، این خشم و غضب ریشه‌دار، این محرومیت از تمام عواطف و این جهنم لجنزار تهی بودن و یأس این چنین آرام و آهسته به وجود من راه یافته بود. وقتی از پهلوی کتابخانه می‌گذشتم استاد جوانی را دیدم که سالها قبل گاه می‌دیدمش. چند سال قبل وقتی برای آخرین بار در آن شهر اقامت داشتم حتی چندین بار به خانه‌اش رفتم که درباره اساطیر شرق، همان مبحثی که خیلی به آن علاقه‌مند بودم، با او صحبت کنم. به طرف من می آمد، شق و رق قدم می زد و حالت آدم‌های نزدیک بین را داشت. فقط در آخرین لحظه‌ای که نزدیک بود از کنارش بگذرم مرا شناخت. برای من که وضعی آنچنان مصیبت بار داشتم، صمیمیتی که او نشان داد تا حدی قابل ستایش بود. خوشحالی او از دیدن من وقتی که به یاد گفتگوهایی که با هم داشتیم افتاد، حالتی کاملا جاندار به خود گرفت و به من اطمینان خاطر داد که آن گفتگوها که باعث بیداری او شده بودند به گردن او بسیار حق داشتند و او کراراً از من یاد کرده بود. به ندرت پیش آمده بود که پس از آن گفتگوهای با من، گفتگوهای آنچنان بیدار کننده و سازنده با همکارانش داشته باشد. از من پرسید که چند وقت است به شهر آمدم. من دروغ گفتم چند روزی است. و چرا به سراغ او نرفتم؟ آن مرد دانشمند واقعا مرا با چشمان محبتبارش جذب کرد. اگرچه همه این چیزها برای من مضحک بود، ولی بی اختیار از این ذره‌های گرمی و مهربانی لذت بردم و مثل سگی گرسنه آنها را با حرص و ولع بلعیدم. هاری، گرگ بیابان، چنان تحت تأثیر قرار گرفت که خندید. بزاق دهان در گلوی خشک شدهش جمع شد و بدون اینکه بخواهد در مقابل عواطف سر تسلیم فرود آورد و با شور و شوق، با شور و شوق دروغ روی دروغ می بافت. به او گفتم که فقط از این شهر رد می شدم، البته به خاطر تحقیق، و حق این بود که به او سری می زدم، ولی حالم زیاد خوب نبود. و وقتی که صمیمانه از من دعوت به عمل آورد که شب را با او بگذرانم، قبول کردم و ممنون شدم و گفتم که سلامم را به همسرش ابلاغ نماید، تا اینکه از فرط این همه خنده های زورکی و وراجی هایی که به آنها عادت نداشتم، در گونه هایم دردی مختصر حس کردم. و همان موقع که من
هاری هالر متعجب در خیابان ایستاده و به چاپلوسی مشغول بودم و خیلی مؤدبانه به صورت خوشرو و مهربان به این آدم نزدیکبین لبخند می زدم. کنار من هاری دیگری ایستاده بود و مثل من لبخند تمسخر بر لب داشت. آنجا ایستاده بود و وقتی می دید که من آدمی آنقدر مسخره، احمق و نادرست بودم که یک آن دندان قروچه می رفتم و تمام دنیا را به باد فحش و ناسزا می گرفتم و لحظه دیگر در مقابل جواب به اولین سلام محبت آمیز اولین موجود شرافتمندی که سر راه هم سبز می شد خود را گم می کردم و مثل بچه خوکی می شدم که اگر روی خوش به او نشان دهند و یا توجهی محبت آمیز به او بنمایند از شعف غلط و واقعت می زند. و بدین ترتیب این دو هاری، بگذاریم که هیچ کدام از این دو صداقت چندانی نداشتند، در مقابل آن استاد با ارزش ایستاده بودند، همدیگر را مسخره می کردند، همدیگر را زیر نظر داشتند و به صورت همدیگر تف می انداختند. در حالی که در همین حیث و بیس آن سؤال همیشگی که مخصوص اوضاع ناگوار است در فکرم جان گرفته بود که آیا همه این چیزها حماقت و ضعف بشری و فساد عمومی است یا اینکه این خودخواهی احساسات برانگیز و تباهی و شلختگی و دو پهلو بودن احساسات خاص گرگ‌های بیابان است؟ اگر ضعف بشری و فساد عمومی بود پس من می توانستم نیروی تازه نفس را به کار بگیرم و خود را از آن دور نگه دارم. و اگر ضعف شخصی بود پس فرصت خوبی بود که بساط نفرت از خیشتن را راه بیندازم. در حالی که دو وجود من گرفتار کشمکش با هم بودند، استاد تقریباً فراموش شده بود و وقتی که سربار بودن حضور او را ناگهان حس کردم با حالتی دست و پاچه خواستم از شرش خلاص شوم. مدتی طولانی چشمهایم دور شدنش را تعقیب نمودند. در فاصله روز در خیابانی که درختانی بیبرگ داشتند از نظر ناپدید شدند. طرز راه رفتن خوشحالانه و کمی خنده‌دار یک آدم ایدئالیست و یک آدم معتقد بود. در درونم جنگ به پا شده بود. بی اختیار انگشتان چوب شده دستم را خم و راست کردم. گویی بدین وسیله می‌خواستم باز هری مرموز که وجودم را به ویرانی می‌کشید بجنگم و ضمناً در همان حال بایستی متوجه این نکته می‌شدم که سخت گیر افتاده بودم. دعوت ساعت 8:30 با کلیه قید و بندهای شبیه رعایت نزاکت به صحبتهای بازاری پرداختن و غور و بررسی نمودن در مورد سعادت خانوادگی دیگران هوار گردنم شده بود. با این حال به خانه رفتم. سراپا خشم و غضب بودم. مخلوطی از برندی و آب درست کردم. چند تا قرص نقرس را با آب قورت دادم و همینطور که در کاناپه دراز کشیده بودم سعی کردم کتاب بخوانم. هنوز لحظه خود را با خواندن کتاب سفر صوفی از ممل به ساکسون که کتاب نشاط‌آور و کهنه‌ای مربوط به قرن 18 بود فراموش نکرده بودم که ناگهان دوباره به یاد آن دعوت کذایی افتادم و دیدم که نه اصلاح کرده و نه لباس پوشیدم. وای خدای من، چرا این همه گرفتاری برای خود درست کرده بودم؟ به هر حال به خودم گفتم بسیار خوب، برخیز صورتت را صابون مالی کن و آنقدر آن را بتراش تا خون بیاید. لباست را بپوش و به هم نوعان خود مهربانی و مناعت طبع نشان بده. و وقتی که صورتم را صابون مالی کردم به فکر آن حفره کثیف در گورستان افتادم. همان حفره‌ای که آن آدم ناشناس را آن روز در آن انداخته بودند. به فکر صورتهای چنگ زده و یاران غمناک مسیحی افتادم و حتی توانایی خندیدن را هم در خود ندیدم. با خود گفتم در آن حفره کثیف در میان گلولای و شفاخواهی های احمقانه و دروغین و به همراه کارهای احمقانه تر و دروغین تر
گروه سوگواران در میان منظره ناراحت کننده صلیب‌های فلزی و سنگ قبرهای مرمرین و گلهای مصنوعی سیمی و شیشه‌ای نه تنها آن مرد ناشناس زندگیش پایان گرفت، بلکه فردا یا پس فردا مرا هم با این تظاهرات ریاکارانه به خاک خواهند سپرد. آری، پایان همه عمرها، همه کوششها و تلاشها، همه فرهنگها، همه اعتقادات، همه لذات و خوشیهای زندگی ما نیز که همکنون به بستر بیماری افتاده‌اند همین است و به زودی به خاکشان خواهند سپرد. تمام تمدن ما قبرستانی است که در این قبرستان عیسی مسیح، سقراط، موتسارت، هایدن، دانته و گوته فقط نام‌های نامشخص بر روی تخت سنگ‌های قبر شده‌اند. سنگ‌هایی که در حال متلاشی شدن میباشند و عزادارانی که دوروبر آنها را گرفته و چنان خود را سوگوار نشان میدهند که حاضرند به هر قیمتی که شده به این سنگ نوشته ها که روزگاری مقدس بودند اعتقاد پیدا کنند، یا لااقل کلامی که نشانه غم و غصه و ناامیدی عمیق از این دنیای از دست رفته است از دل برآورند. اما به جز حلقه زدن بر گرد قبر و با دستپاچگی ادا و اصول درآوردن دیگر چیزی برایشان نمانده است. همانطور که به خشم آمده بودم چانه‌ام را در همان نقطه معمول بریدم و مجبور شدم کمی تیزاب به محل بریدگی بزنم. با اینکه این کار را کردم مجبور شدم یقه سفیدم را که جخت زده بودم مجدداً عوض کنم. همه اینها را برای دعوتی که کوچکترین لذتی هم به من نمی بخشید. در عین حال جزء دیگر من شروع به بازی کردن نقش خود نموده بود. پروفسور را آدمی دلسوز می دانست. آرزوی بحث و گفتگوی کوتاه با دوستان را داشت. مرا به یاد همسر زیبای استاد انداخت و ترغیبم نمود که شبی را با میزبانی خوشمشرب گذراندن به طور یقین باعث مسرت خاطر می شود و به من کمک کرد که مشمعی روی بریدگی هایم بچسبانم، لباس بپوشم، کراواتم را خوب گره بزنم و آرام آرام آرزوی واقعی خانه ماندن را از دل بیرون کنم. آنچه که بر من گذشت برای همه پیش می آید. همانطور که من لباس می پوشم و بیرون می روم و استاد را ملاقات می کنم و چند تا راه کم و بیش دروغ رد و بدل می نمایم بدون اینکه واقعا دلم بخواهد این کار را بکنم. اکثر مردم در زندگی و کارهای روزمرهشان هر روز و هر ساعت می کنند. بدون اینکه واقعا بخواهند به هم تلفن می زنند. با هم بحث و گفتگو می کنند. ساعتها پشت میز ادارهشان می گذرانند و همهش هم اجباری و برخلاف میل و خواسته. این کارها را می توان به همین خوبی به وسیله ماشین هم انجام داد یا از انجامشان صرف نظر نمود. و فی الواقع همین امور به هم پیوسته ماشینی است که مانع می شود آنها هم مثل من از زندگی خود انتقاد کنند و حماقت و کم مایگی و مصیبت بار بودن آن را که ناامیدی نیز به همراه دارد بشناسند و بدانند که زندگی چیزی نیست جز همین اتلاف وقت و ابهام وحشتناکی که آن هم به سرتاپای همین زندگی خنده تمسخر می‌زند. و حق با آنهاست. واقعا حق با آنهاست که زندگی را اینطور گرفتند. حق با آنهاست که به سرگرمی های خود میپردازند و کسب و کاری را که دارند تعقیب مینمایند. نه آنان که در مقابل ماشین وحشتناک مقاومت به خرج میدهند و مثل من که از مسیر خارج شدم به خلأ چشم میدوزم. دلم نمیخواهد کسی خیال کند که من دیگران را سرزنش میکنم، اگرچه گاه در این صفحات آنها را سرزنش نموده و حتی ریشخندشان میکنم، یا اینکه فکر کنند که من آنها را مسئول بیچارگی شخص خود میدانم.
اما حالا که کار من به اینجا کشیده است و در انتهایی ترین حاشیه این زندگی، جایی که زمین از زیر پای من کشیده می شود و به قعر ژرفای بی انتهای ظلمت فرو می رود، اگر بخواهم به خود و دیگران این طور وانمود کنم که این ماشین هنوز هم به خاطر من می گردد و من هنوز هم مطیع این دنیای فریبنده و این بازی بی انتهای کودکانه می باشم، کاری ناصواب نموده و دروغ گفتم. شبی را که در پیش داشتم تفسیری جالب بر همه این امور تدارک دیده بود. لحظه ای جلوی خانه توقف کردم و نگاهم را به بالا به سوی پنجره ها دوختم. با خود گفتم این محل زندگی اوست، همانجا که سالهای آزگار از کار می کند، کتاب می خواند و بر متون تفسیر می نویسد و در جستجوی شباهت بین اساطیر آسیای نزدیک و هند می باشد. و این کار به او رضایت خاطر می دهد، زیرا او به مطالعاتی که خود کمر به خدمت آنها بسته اعتقاد دارد و همچنین به ارزش خود و دانش و فراگیری آن. علتش هم این است که به پیشرفت و تکامل معتقد می باشد، نه به جنگ رفته است و نه با در هم کوبیدن جهان فکری به وسیله انشتین آشنایی دارد. او از این همه تهیه و تدارکی که در دوروبر او برای جنگ آینده میگیرند اصلاً چیزی نمیبیند. او از یهودی ها و کمونیست ها متنفر است. او بچه‌ای سر به راه، بی فکر و شاداب است که خودش را جدی گرفته و در واقع باید خیلی به او رشک برد. خود را جمع جور کردم و وارد خانه شدم. خدمتکاری کلاه بر سر و پیشبند به گردن در را به رویم باز کرد. نوعی دلواپسی به من اخطار کرد که دقیقاً بدانم کلاهم را کجا می‌گذارد. آن وقت مرا به اتاقی گرم و پرنور راهنمایی کرد و از من خواهش کرد منتظر بمانم. من به جای چرت زدن یا دعا خواندن به تأسی از انگیزه‌ای از خودسر اولین چیزی را که دیدم برداشتم. اتفاقاً عکس قاب کرده کوچکی بود که روی میز مدور به پایه مقوایی خود تکیه کرده بود. قابی حکاکی شده بود که تصویر گوته را نشان می‌داد، در هیئت پیرمردی پر از صفات برجسته اخلاقی که صورت ظریف و تراشیده‌ای داشت و موهای بلند شبیه موی نوابغ. در این نقاشی هم آتش چشمهای شاعر و هم حالت تنهایی و مصیبت او که در زیر ظرافت قلم نقاش مخفی شده بود نمودار بود. به این تصویر هنرمند توجه خاصی کرده بود و موفق شده بود که از ترکیب چهره طبیعی این پیرمرد با چهره‌ای که نمودار تأدیب نفس و تقوا بود و ساخته و پرداخته دست هنرمند نقاش، تصویر پیرمردی موقر و جذاب بسازد که روی هم رفته برای تزیین اتاق پذیرایی مناسب بود. جای تردید نیست که این تصویر از هیچ کدام از تصاویر نوع خود بدتر نبود. خیلی زیاد شبیه تصاویر ارائه شده نقاشان دقیق حرفه‌ای از عیسی مسیح، حواریون، قهرمانان، متفکرین و سیاستمداران بود. شاید علت آن که مرا به خشم می آورد این بود که نوعی تظاهر به هنرنمایی در آن به چشم می خورد. به هر حال علتش هرچه که می‌خواست باشد، این تصویر تهی و از خودرازی گوته ناگهان با همان خشم و غضبی که در وجود من هم بود، طوری که انگار من وصله ناجور تقدیر بودم، به سرم فریاد کشید. به من گفت که نمی‌بایست آنجا آمده باشم. آنجا جای استادان کهنکار لطیف طبع بود و بزرگان قوم، نه گرگ‌های بیابان. اگر در همان لحظه صاحب خانه نمی آمد، من فرصتی مناسب به دست می آوردم و از آنجا بیرون می آمدم. اما اتفاقاً همسرش داخل شد و من اگرچه بوی خطر را استشمام می کردم ولی تسلیم تقدیر شدم. با هم دست دادیم و به دنبال آن ناجوری قبلی ناجوری های تازه‌ای آمد. خانم پروفسور از قیافه من تعریف کرد.
بگذاریم که خودم خیلی خوب می‌دانستم که مرور ایام از آخرین بار که همدیگر را دیده بودیم تا به آن موقع چه پریشان حال و پیرم کرده بود. فشار دست او در انگشتان مبتلا به نقرس من مرا متوجه این مطلب کرد. بعد احوال زن عزیزم را گرفت و مجبور شدم به او بگویم که زنم مرا ترک کرده و از هم جدا شده بودیم. وقتی که پروفسور وارد شد سخت خوشحال شدیم. او هم خوش آمدی صمیمانه گفت و این کمدی ناهنجار به اوج هیجان زیبای خود رسید. روزنامه ای را که آبونه بود در دست داشت که ارگان حزب طرفدار نظامیان و میهن پرستان هواخواه جنگ بود و پس از آن که دست داد به آن اشاره کرد و شروع کرد به اظهار نظر در مورد مقاله‌ای که درباره آدمی همنام من بود. روزنامه نگاری به نام هالر، آدمی رذل و وطن پرستی فاسد که قیصر را دست انداخته بود و نظر داده بود که کشور خودش همچون کشورهای دیگر و ملتهای دشمن در اشاعه جنگ مسئول بوده است. این آدم واقعا شجاعت به خرج داده بود. ناگفته نماند که سردبیر روزنامه هم مزدش را کف دستش گذاشته و حسابی آزارش داده بود. و وقتی استاد فهمید که من علاقه‌مند نیستم موضوع را عوض کردیم. امکان آن که این آدم وحشت‌آور جلوی چشمشان نشسته باشد حتی از خیال هیچ کدامشان هم نمی‌گذشت. با این وجود واقعیت داشت. این آدم وحشت‌آور خود من بودم. بسیار خوب. واقعاً چرا آدم بلوا راه بیاندازد و ذهن مردم را مشوش کند؟ به خودم خندیدم، اما دیگر از داشتن شبی خوش دل شستم. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com لحظه ای را که پروفسور از هالر به عنوان خائن به وطن صحبت می کرد کاملا به خاطر دارم. همان موقع بود که احساس وحشتناک افسردگی و پریشان حالی که از موقع دیدن صحنه تدفین در وجودم دویده بود و مرتب شدت می یافت به نوعی دلتنگی ملال‌انگیز خلاصه شد و کار به آنجا کشید که به دردی جسمانی بدل گشت و در من نفرتی خفقان‌آور و وحشتناک به وجود آورد. احساس می کردم که چیزی در کمین من نشسته و خطری از پشت دزدانه به شکارم می آید. به اتاق ناهارخوری رفتیم و همینطور که در ذهنم دنبال حرفی می گشتم که به کسی بر نخورد بیش از حد معمول غذا خوردم و احساس می کردم که هر لحظه بیچاره تر می شدم. در تمام مدت فکرم این بود که خدای من این همه سختگیری برای چیست؟ به وضوح دریافتم که میزبانان من هم راحت نبودند و سرزندگی آنها هم چیزی تصنعی بود. حالا یا علتش حضور فلج کننده من بود یا چیز دیگر و یا شاید هم ناراحتی های خانوادگی سبب این کار بود، نمیدانم. هیچ سوالی نبود که از من بشود و من بتوانم با صداقت به آن جواب بدهم و به زودی هم در کلاف سردرگم دروغ‌هایم افتادم و با هر کلمه‌ای که به زبان می آوردم می بایست با تنفر خیش نیز ستیز نمایم. بالاخره به خاطر تغییر دادن موضوع شروع کردم به صحبت کردن درباره تشییع جنازه‌ای که امروز شاهد آن بودم، ولی نتوانستم آنچه را که در نظر داشتم بگویم. سعی نمودم خوشمشربی کنم که آن هم اصلا نگرفت و ما باز هم بیشتر با هم اختلاف پیدا کردیم. گرگ بیابان درون من نیشخند زنان دندان قروچه می رفت. وقتی که به دسر رسیدیم هر سه نفر سکوت کرده بودیم. به اتاقی که از آن آمده بودیم برگشتیم تا از کمک قهوه و کنیاک برخوردار شویم. و همانجا بود که چشمان من دوباره به آن رجل برجسته شعر و شاعری افتاد
که آن را روی یک کمد در گوشه‌ای از اتاق گذاشته بودند. از آنجا که نمی توانستم از آن دست بردارم، دوباره به دستش گرفتم و با آنکه صداهای هشیار دهنده را آشکار می شنیدم به او حمله کردم. انگار که احساس این وضعیت غیر قابل تحمل بود و وقت آن رسیده بود که یا میزبانانم را سر شوق بیاورم و کاری کنم که روی پا بند نشوند و با خود همرأیشان نمایم، یا اینکه سبب شوم آخرین انفجار رخ دهد. گفتم انشالله که چهره واقعی گوته این حالت خودبینی بزرگمنشانه، این حالت غمزده‌ای که این مرد بزرگ اکنون در مقابل این جماعت برجسته به خود گرفته نداشته است. در زیر ظاهر مردانه او عجب دنیایی از احساسات و شیفتگی نهفته است. واقعا خیلی چیزها می شود بر علیه او گفت. خود من خیلی چیزها دارم که بر علیه وجود معزز و پر باد و بروت این آقا نثار نمایم. اما نمایاندن او به مردم به این صورت هم دیگر واقعا مبالغه است. خانم خانه با حالتی که نشان میداد سخت رنجیده از ریختن قهوه فارغ شد و بعد با عجله اتاق را ترک کرد و شوهرش با حالتی مخلوط از آشفتگی و خفت توضیح داد که تصویر گوته متعلق به همسرش می باشد و یکی از عزیزترین دارایی های اوست. حتی اگر واقعا حق هم با شما بود، گو این که من موافق با شما نیستم. باز هم نمی بایست اینقدر رک حرف می زدید. حرفهایش را تصدیق کردم. حق با شماست. بدبختانه این عادت است. نوعی شرارت مخصوص خودم می باشد. همیشه آنچه را که در ذهن دارم با صراحت تمام ابراز می کنم. همان کاری که گوته هم در روزهای خوب زندگیش کرده بود. اما گوته در چنین اتاق پذیرایی مقدسی هرگز به خود اجازه نمیداد که عبارتی غضب‌آلود، بی‌ریا و ناشایست به کار برد. من جدا از خانمتان و از خود شما معذرت می‌خواهم. خواهش می‌کنم لطفاً به ایشان بفرمایید که من مبتلا به اختلال حواس هستم و حالا اگر اجازه دهید از خدمت مرخص می‌شوم. میزبان که حاجبات شده بود با این کار من مخالفت کرد. حتی به موضوعهای مورد بحث قبلی برگشت و بار دیگر از جالب بودن و مهیج بودن آن گفتگوها صحبت به میان آورد و اظهار داشت که نظرات من درباره میترا و کریشنا در او اثری عمیق داشته است. امیدوار بود که از فرصتی که به دست آمده بود برای از سر گرفتن بحث‌های قبلی استفاده کنیم. از اینکه آنطور با من سخن گفته بود تشکر کردم. بدبختانه ذوق من به کریشنا کور شده بود و دیگر در بحث‌های روشنفکرانه لذتی نمی‌دیدم. تازه آن روز چند تا دروغ هم به او گفته بودم. مثلا گفته بودم که چند روز است در آن شهر اقامت دارم، نه چند ماه. تنها زندگی می‌کنم و دیگر حال و وضع من مناسب اجتماعات شریف و اصیل نیست. زیرا در درجه اول دیگر دارم از کوره در میروم و از درد نقرس به عذاب می آیم. در ثانی بیشتر اوقات را مست هستم و عاقبت الامر هم برای اینکه خودم را از همه گناهان تبرئه کنم و دست آخر مثل یک دروغگو از آنجا بیرون نروم، وظیفه خود دانستم که او را از آنکه آن شب به طرز اسفناکی به من توهین کرده بود بی اطلاع نگذارم. او روش انتخابی یک روزنامه ارتجاعی را در مقابل ایده های هالر تأیید کرده بود. همان روزنامه توخالی که مناسب افسران بازنشسته بود، نه افراد دانشمند. در حالی که باید می‌دانست که هم برای وطن ما و هم برای دنیا بهتر آن خواهد بود که لااقل آنهایی که توانایی فکر کردن را دارند از منطق و عشق به صلح حمایت کنند و سراسیمه و بدون فکر به پیروی از وسوسه‌ای نامفهوم آتش جنگی را دامن نزنند. و آن وقت آماده خداحافظی شدم. از جا برخاستم، از گوته و استاد خداحافظی کردم. کت و کلاهم را از جا لباسی بیرون اتاق برداشتم و خانه را ترک کردم.
گرگ درون من پیروز و شادمان زوزه های بلند می کشید و بین دو وجود من نزاعی دیدنی در گرفت. از همان اول هم برای من روشن بود که این شب نامطبوع برای من بیشتر مفهوم بود تا برای جناب استاد متشخص. برای استاد آن شب واقعی غیر منتظره و عصبانیتی مختصر بود، در حالی که برای من شکست نهایی و هزیمت بود و وداع با دنیای آبرومندی، معنویت و دانش، و برای گرگ بیابان پیروزی کامل. من شکست خورده و فراری از میدان به در شده بودم و با چشم خیش ورشکستگی خیش را می دیدم و می دیدم که بدون ذره اعتبار یا پرتوی از خوشخلقی که به من آرامش بخشد طرد شده بودم. با دنیایی ودا کرده بودم که روزی در آن خانه و کاشانه یافته بودم. دنیای رسم و فرهنگ متداول، مثل آدمی که به علت ضعف کار معده از خوردن گوشت خوک محروم باشد. خشمگین از زیر چراغ‌های خیابان می‌گذشتم و از شدت ناراحتی و غضب به جان آمده بودم. آن روز واقعاً روزی شنی، شرم‌آور و فلاکتبار بود. از صبح تا شام از آن منظره قبرستان گرفته تا دیدار پروفسور. برای چه؟ چرا؟ آیا بار این چنین روزهایی را به دوش کشیدن و یا نشستن و برای چنین شامهایی وقت گذرانی کردن هیچ معنا و مفهومی در بر دارد؟ نه، چه معنا و مفهومی؟ همین امشب به این مسخره بازی خاتمه می دهم، به خانه می روم و گلوی خود را می برم. دیگر تعلل جایز نیست. در خیابان به راه افتادم. پلاکت مرا به هر سوی می برد. طبعاً ضایع کردن وسایل زینت اتاق پذیرایی افراد با ارزش کاری احمقانه و خلاف اتیکت بود. اما خب دست خودم نبود. همین الان هم دست خودم نیست. نمی توانستم این زندگی بیمزه کاذب خوش اطوار را تحمل کنم. همانطور که نمی توانستم انزوای خود را هم به دوش بکشم و مصاحبت با خیشتنم به اعلاترین درجه منفور بودن و متهوع بودن رسیده بود. درست همانطور که نفس کشیدن در آن فضای خالی از هوا و جهنمی برایم با اشکال صورت می گرفت و به حال خفقانم انداخته بود. آخر کدام راه مفری می توانست وجود داشته باشد؟ هیچ راهی. به فکر پدر و مادرم افتادم، به فکر شعله مقدس جوانی که مدتها پیش به خاموشی گراییده بود و به یاد هزارها لذت و تلاش و هدفی که در زندگی داشتم افتادم. هیچگاه تمسک به این زندگی تا این حد و اندازه برایم حزن‌انگیز نشده بود. در میخانه خارج از شهر استراحت کردم و قدری براندی و آب نوشیدم و بار دیگر وارد خیابان شدم. از کوچه های سرازیر و سربالا و پیچاپیچ، از خیابانها و از میدان ایستگاه مثل باد و برق گذشتم. فکر رفتن به جایی مرا به ایستگاه کشاند. نگاهی دقیق به ساعات حرکت قطارهای روی دیوارها انداختم. قدری شراب خوردم و سعی کردم حواسم را جمع کنم. بعد شبحی که من وحشتش را داشتم به من نزدیکتر شد تا اینکه درست حسابی آن را دیدم. این وحشت بازگشت به خانه بود. بر جای ایستادم و با نومیدی خیش روی در روی شدم. گیریم که ساعتها خیابان را زیر پا گذاشتم. به هر حال امکان فرار از آن لحظه کذایی نبود. دیر یا زود باید خود را به خانه می رساندم. پشت میز جلوی کتابهایم و یا روی کاناپه‌ای که عکس‌های اریکا بالای آن بود می نشستم. دیر یا زود لحظه خواهد رسید که تیغ صورت تراشیم را بردارم و گلوی خیش را ببرم. تصویر آن صحنه با وضوح و روشنی تمام در پیش چشمم و در مقابل قلبی که وحشیانه می‌تپید به پا خاست. من وحشت همه وحشت‌ها یعنی مرگ را حس می‌کردم. بله، به طرز وحشتناکی از مرگ می‌ترسیدم. اگرچه راه مفر دیگری نداشتم و اگرچه بیزاری، عذاب و ناامیدی تهدیدم می‌کردند که مرا در کام خود فرو خواهند برد.
و با اینکه زندگی دیگر نه چیزی برای اقبای من داشت و نه خوشی و لذت و امیدی به همراه، با این وجود با وحشت وصف ناپذیری از آن کار و آن زخم کاری که در گوشت بدن محکوم به مرگ دهانم باز خواهد کرد به خود می لرزیدم. راه دیگری برای فرار از دست این شبح هراسناک نداشتم. گیریم که امروز هم ترس بر ناامیدی غلبه کرد. فردا و روزهای بعد که به دنبال این فردا خواهد آمد، من باز هم با یأسی که تحقیر از خیشتن بر شدت آن هر لحظه خواهد افزود مواجه خواهم شد. مگر نه این که تنها کاری که باید بکنم برداشتن و گذاشتن تیغ است، تا آنکه بالاخره کار را یکسره کنم. پس چه بهتر که همین امروز بشود. برای خودم دلیل و برهان می آورم. گویی با کودکی وحشت زده طرف معامله بودم. کودکی که گوشش به این حرفها بدهکار نبود. کودکی که می گریخت. کودکی که نمی خواست زنده بماند. پرسه زدنهای منظم خیش را در شهر از سر گرفتم. همش خانه را دور می زدم و نمی خواستم به آنجا برگردم. با اینکه خیالش دائم در سرم بود، ولی در انجامش تعلل می ورزیدم. گله به گله می ایستادم و درنگ می کردم و یکی دو گیلاس مشروب می خوردم و بعد انگار که دنبالم کرده باشند دایره‌وار به گرد هدف، به گرد تیغ صورت تراشی، به گرد مرگ دوان دوان می گشتم. گاهی از زور خستگی بی حد و حصر روی نیمکتی یا لبه چشمه‌ای یا جدولی می نشستم و عرق پیشانیم را پاک می کردم و به صدای تپش قلبم گوش می دادم. بعد دوباره لبریز از وحشت مرگ و آتش اشتیاق به زندگی به دویدن ادامه می دادم. و بدین نحو بود که پاسی از شب گذشته خود را در فاصله‌ای دور و در ناحیه‌ای ناآشنا از شهر یافتم و به میخانه‌ای رفتم که از داخل آن صدای شاد موسیقی رقص می آمد. همینطور که وارد می شدم بر سردر آن تابلوی کهنه با این عنوان جلب نظرم را نمود: عقاب سیاه. در درون میخانه جمعیت، دود، بوی شراب و جیغ و فریاد و رقص در اتاق عقب میخانه که از آن هم صدای جنون‌آور موسیقی به گوش می رسید، حکایت از شبی پر از خوشگذرانی می نمود. در اتاق جلویی ایستادم. در آن اتاق فقط عده‌ای مردم ساده بودند که بعضی از آنها لباسهایی فقیرانه بر تن داشتند، در حالی که در اتاق عقبی در سالن رقص اشخاص بسیار شیک پوشی هم جلب نظر می کردند. همینطور که ازدحام جمعیت مرا با خود می برد، یک مرتبه خود را بین بار و نیمکتی دیدم که روی آن دختری رنگ پریده و زیبا کنار دیوار نشسته بود. لباس رقص نازک بسیار کوتاهی بر تن داشت و گلی پژمرده به موهایش زده بود. همین که دید به طرف او می آیم، نگاهی مهربان و ارزیابانه به من انداخت و خودش را کنار کشید تا به من جا بدهد. پرسیدم: اجازه می فرمایید؟ و کنارش نشستم. او گفت: البته که اجازه می دهم، اما شما کی هستید؟ جواب دادم: متشکرم. ممکن است نتوانم به خانه بروم. نه، نمیتوانم. اگر به من اجازه دهید پیش شما میمانم. نه، نمیتوانم به خانه برگردم. طوری که انگار مقصود مرا فهمیده باشد سرش را تکان داد و با انجام این کار دیدم که حلقه ای از موهایش از شقیقه به روی گوشش افتاد و نیز دیدم که گل پژمرده‌ای که به موهایش زده گل کاملیاست. از درون صدای موزیک بیداد می کرد و در بوفه گارسونها با شتاب و عجله سفارشها را بلند بلند بازگو می کردند. با لحنی که مرا آرام می کرد گفت: بسیار خوب، اینجا بمان، اما چرا نمی توانی به خانه برگردی؟ نمی توانم. آخر چیزی در آنجا انتظارم را می کشد. نه، نمی توانم. خیلی وحشتناک است. پس بگذار منتظر باشیم و اینجا بمانیم. اول عینکت را تمیز کن. تو که هیچ چیز و هیچ جا را نمی بینی. دستمالت را به من بده. چی بخوریم؟ بورگونی؟
عینکم را که پاک میکرد برای اولین بار حالت صورت رنگ پریده و متین او را با چشمان شفاف خاکستری و پیشانی صاف و حلقه های کوتاه و پر موهایش را که کنار گوشهایش ریخته بود به وضوح دیدم. با خوشمشربی و کمی ریشخند شروع کرد به توجه کردن از من. شراب سفارش داد و وقتی که گیلاسش را به گیلاس من زد چشمش به کفش‌های من افتاد. خدای من، تو دیگر از کجا آمدی؟ انگار که پای پیاده از پاریس به اینجا آمدی. آدم که با این سر و وضع به مجلس رقص نمی آید. جواب دادم بله و نه. قدری خندیدم و گذاشتم او حرفش را بزند. جای تعجب اینجا بود که این دختر خیلی دلم را گرفته بود. آخر من همیشه از این تیپ دخترها احتراز می کردم و به آنها با چشم بدبینی نگاه می کردم. اما او در آن موقعیت با من رفتاری داشت که بهتر از آن نمی شد و تا حال هم بدون استثناء همان رفتار را با من داشته است. او مرا در زیر پر و بال خیش گرفت، همان چیزی که احتیاجش را داشتم و نیز ریشخندم کرد که آن هم چیزی بود که محتاجش بودم. برایم ساندویچی سفارش داد و به من گفت که آن را بخورم. گیلاسم را پر کرد و از من خواست که آن را مزه کنم، نه آنکه سری آن را سر بکشم. بعد از سربراهی من تعریف کرد. برای اینکه مرا تشویق کند گفت خوب است، تو آدم سختگیری نیستی. شرط می‌بندم که مدت‌های مدید است از هیچ کس حرف شنوی نداشته ای. شما شرط را میبرید. چطور این را فهمیدید؟ این که چیز مهمی نیست. حرف شنوی داشتن مثل خوردن و آشامیدن است. اگر مدتی از آن محروم بوده باشید، وقتی به آن میرسید هیچ چیز جای آن را برایتان نمیگیرد، مگر نه؟ آیا شما خوشحال نیستید که آنچه را که من میگویم اطاعت میکنید؟ خیلی خوشحال. شما از همه چیز خبر دارید. شما کار را بر آدم آسان میکنید. دوست من، شاید به شما هم بتوانم بگویم که آنچه را که در خانه منتظر شماست چیست و از چه چیزی شما اینقدر وحشت دارید. اما این را خودت هم میدانی. احتیاجی نیست درباره آن صحبت کنیم. این کار احمقانه است. یا اینکه آدم می رود و خودش را به دار می زند و راستی این کار را می کند و برای عملی هم که می کند دلیل دارد، یا در غیر این صورت به زندگی ادامه می دهد و بعد هم تنها ناراحتی که دارد این است که چطور زندگی کند. به همین سادگی. فریاد زدم ای کاش که به همین سادگی بود. من خودم را از دست این زندگی به عذاب آوردم. خدا می داند که برای من فایده چندانی نداشته است. خود را به دار زدن احتمالاً کار مشکلی است. من نمیدانم، ولی زندگی کردن به مراتب مشکل تر است. وای خدای من، چقدر مشکل است. خواهی دید که مثل آب خوردن ساده است. همین الان ما شروع کرده ایم. شما عینکتان را پاک کردید، چیزی خوردید و چیزی نوشیدید. حالا می رویم و می دهیم لباس و کفش های شما را یک برس بکشن و بعدش هم شما با من شیمی می رقصید. با آشفتگی فریاد زدم این نشان می دهد که حق با من بود. هیچ چیز حزن‌آورتر از آن نیست که نتوانم دستوری از دستورهای شما را اطاعت کنم. ولی من نه می توانم شیمی برقصم، نه والس، نه پولکا، نه هیچ کدام از این رقص ها را. من هرگز در عمرم نرقصیدم. حالا می بینید که آنقدر آسان هم که شما فکر می کنید نیست. بر لبهای برا و قرمزش لبخندی نقش بست و سرش را که موهای مجعد داشت محکم تکان داد. وقتی که خوب به او نگاه کردم به نظرم آمد که شباهتی با روزا کرایسلر که در بچگی عاشقش بودم دارد. اما او پوستی تیره و موهای مشکی داشت. نه، درست نمیتوانم بگویم که او مرا به یاد چه کسی انداخت. فقط میدانستم که یادآوری کسی از روزهای کودکی و اوایل جوانی من بود. فریاد زد صبر کن، پس رقص که اصلا بلد نیستی، حتی اگر با نصب باشد، و آن وقت میگویی که در زندگی خیلی مرارت کشیده ای؟
اینجایش را که پسرم دروغ فرمودید و در این سن و سال از شما بعید است. آخر چطور می توانید بگویید خیلی دردسر زندگی را کشیده اید در حالی که حتی یک رقص ساده را بلد نیستید؟ آخر چه کنم که بلد نیستم؟ هرگز یاد نگرفتم. دختر خندید. اما خیال می کنم خواندن و نوشتن و حساب را یاد گرفته باشی. همچنین لاتین و فرانسه و خیلی چیزهای دیگر را. اما باهات شرط می‌بندم که 10-12 سالی به مدرسه رفته ای و خیلی چیزهای دیگر را هم آنجا یاد گرفته ای. شاید هم درجه دکترایت را گرفته باشی و چینی و اسپانیایی هم بدانی. راست میگویم؟ پس بسیار خوب. اما دلت نیامده است مختصر وقت و پولی صرف چند درس رقص بکنی؟ نه، واقعا نه. برای اینکه خودم را تبرئه کنم گفتم این پدر و مادر من بودند که گذاشتن من لاتین و یونانی و بقیه آن چیزها را بخوانم، ولی نگذاشتن رقص یاد بگیرم. این کار مورد علاقه ما نبود. پدر و مادرم هم هرگز نمی رقصیدند. نگاهی سرد که واقعا تحقیر از آن میبارید به من انداخت و دوباره چیزی را در صورتش مرا به یاد جوانیم انداخت. بنابراین باید گناه را به گردن والدین شما انداخت. خب حالا از آنها اجازه گرفته ای که امشب را در عقاب سیاه بگذرانی؟ بله. میگویی که آنها مدت هاست مرده اند، پس دیگر با آنها کاری نداریم و حالا گیریم که در جوانی اینقدر حرف شنوی داشته ای که رقص یاد نگرفته ای. این همه سالها را چه می کرده ای؟ اقرار کردم بله. درست نمیدانم. مطالعه کردم، به موسیقی گوش دادم، کتاب خواندم، کتاب نوشتم، مسافرت کردم. نظرات جالبی درباره زندگی داری. همیشه کارهای مشکل و بغرنج را انجام دادی، ولی کارهای آسان را حتی یاد هم نگرفته ای. البته دقت نکرده ای. کارهای جالبتری برای انجام دادن داشته ای. خب خدا را شکر من مادر تو نیستم. اما اینطور کار کردن مثل کار کردن تو و بعدش هم که گفتن که زندگی را تا بیخ و بن آزموده ای و چیزی در آن نیافته ای قدری مبالغه است. التماس کنان گفتم مرا سرزنش نکن. فکر می کنید که من نمیدانم که دیوانه ام؟ خواهش میکنم نن من غریبم در نیاور. استاد تو که دیوانه نیستی، حتی به اندازه نصف آنچه که من دلم میخواهد. به نظر من اینطور میآید که تو آدمی بسیار باهوش هستی، اما به یک صورتی ابلهانه، درست مثل پروفسورها. یک تکه دیگر نان بخور، بعد باز هم برایم حرف بزن. یک نان سفید دیگر برایم گرفت، کمی نمک و خردل به آن زد، یک تکه برای خودش جدا کرد و به من داد که بخورم. هر کاری را که به من میگفت بجز رقصیدن انجام میدادم. مطیع بودن و انجام آنچه را که از من میخواستند در من تأثیری نیکو گذاشت. همینطور وقتی با کسی می نشستم که از من تقاضایی می کرد و مرا به دنبال انجام فرمانهایی می فرستاد و سرزنشم می کرد. اگر پروفسور و همسرش همین 1-2 ساعت پیش این کار را می کردن، خدمت بزرگی در حق من انجام داده بودند. اما نه، همان بهتر که این کار را نکردند. در غیر این صورت خیلی چیزها از دستم می رفت. ناگهان پرسید اسمت چیست؟ هاری. هاری؟ این اسم شبیه اسم پسر بچه هاست و تو آقای هاری، با اینکه چند تار مویت هم سفید شده، بچه‌ای بیش نیستی. بچه‌ای و احتیاج به کسی داری که ازت مواظبت کند. من دیگر حرف رقص را نمیزنم، اما به موهایت نگاه کن. زنی، معشوقه‌ای چیزی نداری؟ نه، دیگر همسری ندارم. ما متارکه کرده ایم. معشوقه؟ چرا؟ اما او اینجا زندگی نمی کند. زیاد نمی بینمش. زیاد با هم سازگاری نداریم. خب اگر کسی تحملت را ندارد پس باید آدمی به نسبه سختگیر باشی. اما برای من بگو که امشب بالاخص چه پیش آمده؟ چه چیزی عقل و هوش از سرت بیرون کرده؟ دعوا کرده ای؟ در ورق بازی باخته ای؟ توضیح این مطلب آسان نبود. اینطور شروع کردم. بله، راستش یک مطلب ساده بود.
مرا استادی به شام دعوت کرده بود. ضمناً این را هم بگویم که خود من استاد نیستم و راستش نمی بایست می رفتم. من عادت مصاحبت با مردم و مباحثه با آنها را از دست دادم. فراموش کردم که این کار چطور انجام می گیرد. به محض آنکه وارد خانه شدم دلم گواهی میداد که یک ناراحتی پیش خواهد آمد و وقتی کلاهم را به گیره آویختم به خودم گفتم که نکند من زودتر از موعد مقرر به آن احتیاج پیدا کنم. بله، در خانه پروفسور عکسی روی میز گذاشته بودند، یک عکس ابلهانه. این عکس مرا ناراحت کرد. توی حرفم پرید و گفت چه جور عکسی بود؟ ناراحتت کرد؟ چرا؟ بله، عکسی بود که گوته را نشان میداد. میدانی گوته شاعر ولی اصلاً کوچکترین شباهتی به او نداشت. البته این را به طور دقیق کسی نمیداند. او 100 سال است که مرده. در هر صورت یک هنرمند امروزی بر اساس تصوری که از او داشته تصویری از او کشیده و بزک دوزکش کرده و این مرا ناراحت کرد. حالم را کاملا به هم زد. نمیدانم منظورم را میفهمی یا نه؟ کاملا میفهمم، نگران نباش، ادامه بده. قبل از این جریان هم من با پروفسور زیاد موافق نبودم. مثل همه پروفسورها او وطن پرست عجیبی است. او هم در خلال جنگ در راه اغفال مردم سهمی کوچک ایفا نمود، هرچند که البته نهایت حسن نیت را داشت. این را هم بگویم که من مخالف جنگ هستم، اما شما در بند این حرفها نباشید. برویم بر سر بقیه داستان. من کوچکترین احتیاجی به نگاه کردن به آن عکس نداشتم. مطمئناً همینطور است. اما در درجه اول آن عکس مرا که به گوته فوق‌العاده علاقه‌مندم به حال او متاسف کرد و بعد هم از طرفی به خودم گفتم خب بهتر آن است که آنچه را که می اندیشیدم و احساس می کردم رک بگویم. به خود گفتم من در کنار مردمی هستم که مرا مثل خودشان می دانند و اعتقادم بر این بود که آنها هم درباره گوته مثل من می اندیشند و در ذهنشان همان تصویری را از او دارند که من دارم. در حالی که آنها این کار بیمزه، قلابی و تهوع آور را آنجا گذاشته بودند و به خیالشان هم که چیزی به درد خور است و هیچ هم در این فکر نبودند که روح گوته و روح این تصویر درست مغایر هم بودند. به خیال آنها آن تصویر چیزی بود با شکوه. من که اهمیت نمی دادم بگذار آنها آنطور فکر کنند، اما از نظر من هر نوع دوستی، احساس بستگی و خویشی که می توانستم به آنها داشته باشم برای همیشه به پایان رسید. تازه دوستی با آنها آنچنان اهمیتی هم نداشت. از این رو وقتی فهمیدم که تنها هستم و هیچ کس نیست که حرف مرا بفهمد به خشم آمدم و متاسف شدم. منظورم را که میفهمید. فهمیدن منظور تو خیلی آسان است. بعد چی؟ عکس را جلویشان انداختی؟ خیر، اما با وضعی تقریباً توهین‌آمیز از خانهشان بیرون آمدم. میخواستم به خانه بروم اما دیدی که مامان جون آنجا نیست که بچه‌اش را به باد سرزنش بگیرد یا ناز و نوازش کند. حالی باید بگویم که حال و وضع تو مرا تقریباً متأثر می کند. من هرگز چنین بچه کوچولویی ندیدم. صلاح دانستم موافقت کنم. 1 گیلاس شراب به من داد. در واقع او برای من مثل یک مادر بود. البته من از مختصر نگاه‌هایی که گاه به او می کردم متوجه زیبایی و جوانی او شده بودم. دوباره به صحبت پرداخت که اینطور گوته 100 سال است مرده و تو هم به ایشان علاقمندی و در ذهنت تصویری جالب از او داری که نشان می دهد آن مرد واقعاً چه شکل و شباهتی داشته است و خیال می کنم که حق این کار را هم داشته باشی. اما در مقابل هنرمند دیگری هست که آن هم گوته را دوست دارد و از او تصویری می سازد که حق ندارد بسازد. البته استاد و دیگران هم حق این کار را ندارند.
تنها به دلیل آنکه موافق طبع سرکار نیست و طاقت تحملش را ندارید و آن وقت توهین کنان خانه را ترک می‌کنید. در حالی که اگر مشاعرت سر جا بود هم به استاد و هم به هنرمند هر دو می‌خندیدی و قضیه را فیصله می‌دادی. و اگر مشاعرت سر جا نبود که تصویر را به صورت آنها می‌زدی و خرد و خمیرش می‌کردی. اما تو چون بچه کوچولویی بیش نبودی به خانه فرار می‌کنی و به فکر دار زدن خود می‌افتی. هاری، من سرگذشت تو را خوب فهمیدم. سرگذشت مضحکی است. تو مرا به خنده می‌اندازی. حالا چرا اینقدر تند شراب می‌خوری؟ بورگاندی را باید مزه کرد وگرنه آدم را می‌گیرد. انگار باید همه چیز را به تو گفت. درست مثل بچه‌های کوچولو می‌مانی. با نگاه یک معلمه سختگیر 60 ساله مرا تأدیب می‌کرد. با رضایت خاطر گفتم آه بله، فقط هر چه که هست و نیست به من بگویید. چه بگویم؟ هر چه که دلتان می‌خواهد به من بگویید.